عنوان با شبها با صدای تو اینجا هستی با آوای بوف، کتاب ها را به صوت در میآوری، ما همراه شبها در همه رویاها، در حس خیالی دنیا را بیشتر میبری. از ورای حجاب، درباره روحانیت، شریعت و دولت، نوشته مهدی خلجی. راوی نوای آزادی. ویراستار رسول محمدی. طرح روی جلد کیوان مهجور. صفحه آرا وحید عباسی. امور فنی و انتشار قاسم قرداغی. تولید صوتی آوای بوف. avayaboof.com. درباره این کتاب از صفحه 13. نخست الهیات خدایگان بندگان. صفحه 15. دانش فقه، بنیاد روش شناختی عقل اسلامی. از صفحه 17. نظام سنت و بحران مبانی. از صفحه 47. ارتداد، اجتهاد و براندازی اصول. صفحه 73. مخاطرات نگاه تاریخی به تشیع. از صفحه 91. تاریخ ظهور مجتهد در ایران. از صفحه 103. فقیه و معمای حل ناشدنی حقوق بشر. صفحه 111. روایت سیاسی کربن از فلسفه اسلامی. صفحه 125. خدای خودکامگی و حکیم حاکم. صفحه 161. الهیات شکنجه، گفتگو با محمد رضا نیکفر. صفحه 177. سرداب سرگردانی، درباره رمان داریوش شایگان. صفحه 229. فردیت فزاینده در دینگردانی و دینداری. صفحه 235. دوم، مدرن سازی مدرن ستیزانه. صفحه 241. علوم انسانی، طعمه تهاجم بیفرهنگی. صفحه 243. زیر خاکستر سنت. صفحه 257. خواب جزمی روحانیت و شوک سکولاریسم. صفحه 281. نظم نوین نهادی کهن. صفحه 289. ولایت فقیه و فقه سلطنت. صفحه 319. سلطنت فقیه بر رعیت فقیهان. صفحه 325. نظریه پرداز ناکام. صفحه 329. روحانیت.com. صفحه 337. زبان فارسی، فتوا و فرمان. صفحه 345. خودهای خوف زده، خلوت حوزوی و امتناع اتوبیوگرافی. صفحه 359. آخرالزمانگرایی و سوداییان سرخورده. 381. میشل فوکو، خماری پست مدرن در بامداد انقلاب. 423. تکفیری ها، تاریخ و تبار فرقه‌ای سیاسی. 431. سوم، قلمرو عمومی، مصاف با تاریکی و تنهایی. صفحه 441. قلمرو عمومی از آن همگان است. صفحه 443. تقدس شیعی و تجدد سعودی. 455. قم، مکان بنیادگرایی و امکان بدن. صفحه 463. ابراهیم زنجانی، ملای منتقد. 473. کسروی، حلاج تاریخ. صفحه 501. جنبش سبز
و سکوت روحانیت 509. اسلام هسته‌ای و هراس روشنفکران 519. رقابت بر سر توده 527. انسانشناسی تقلید و صناعت فتوا 537. منگی بنگ و بانگ بادنوشان 545. مفهوم مدرن لذت در ایران 555. معشوق محمد مادر مؤمنان 559. تنانگی و تقدس کام و اندام در اسلام 567. چهارم، بهایی بیگانه ترین دیگری 375 یا 575. مسئله بهایی مسئله انسان 575. تعصب مذهبی و تفکر انتقادی 583. فرقه ناجیه رستگاری و حقوق شهروندی 589. فتوا قتل و حقوق شهروندی بهاییان 595. 2 قرن نبرد انگیزه های اقلیت هراسی شیعه 601. شهر بهایی ستیزان بهاییان قم 611. و هیچ بشری را نرسد که خدا با او سخن گوید جز از راه وحی یا از ورای حجاب. سوره شورا آیه 51. آتنه بر آستانه کلبه ایستاد. تلماک او را رویاروی خیش ندید و بر هیچ چیز آگاه نشد، زیرا خدایان بر هر چشم آشکار نمی شوند و بر هر کس شناخته نمی آیند. هومر 1392 اودیسه ترجمه میر جلال الدین کزازی تهران نشر مرکز صفحه 278. برای ریحانه مسعود و اباذر. و پیامبر ما میگوید آن که به ما خیانت ورزد از ما نیست و چه خیانتی بالاتر از کار کسی که مسلمانان را میفریبد و روزی دنیا از دین میخورد و خود را به مردم از راستان وامی نماید، در حالی که در باطن آزمند مصاحبت با پادشاهان و سلاطین است. فخر رازی. ده سال طول کشید تا گندی را که الازهر به من زده بود پاک کنم و هنوز هم آنطور که میخواهم پاک نشده است. محمد عبده. کاربرد سیاسی فقه مذهبی و بهره‌گیری از آن در جدال‌های سیاسی خیالی علیه مخالفین یا درآوردن آن به خدمت تحکیم بنای سست مشروعیت سیاسی قدرت. تاریخ قدرت سیاسی شاهد زنجیره‌ای از دگرگونی‌ها در مواضع فقیهان و ارباب مذاهب است. بزرگترین زیانکار همواره خود فقیه بوده است، کسی که هیچگاه از نعمت آزادی و استقلال بهره‌ای نبرده. افزون بر گرایش‌های درونی در مذاهب فقهی در هر دو سطح اصول و فروع دین، فقیه در استوارسازی جای پای خود در جامعه جز از راه میانجی‌های سیاسی و پشتیبانی خارجی ترفندی برای جلب حمایت و کسب مشروعیت نداشته است. و این آن چیزی است که به قول وجیه قانسو سراپای فقه را به بحران سرنوشت و جدالی حیاتی گرفتار نموده و به سقوطش در دام رقابت‌ها بر سر مشروعیت دینی انجامیده و او را به جستجوی پایگاه قدرت و کانون‌های نفوذ و تأثیر واداشته و به سبب فاصله گیری و دوری گزینیش از عموم مردم همپیمانی او با سلطان طبیعی می نمود.
در نتیجه مکتب فقهی به جزئی از تکوین خود قدرت بدل گردید و عنصری از بنپاره‌های تداوم و مشروعیت آن شد. العربی ابن ناصر. پانویس صفحه 9. اولین متن این صفحه آورده شده است از الرازی ف 1986 مناظره فی الرد علی النصارا. تقدیم و تحقیق دکتر عبدالمجید نجار، بیروت، دارالغرب الاسلامی، صفحه 46. متن دوم آورده شده است از عبده میم 1991 الاعمال الکامله، تقدیم و تحقیق محمد عماره، القاهره، دارالشروق، الجزء الثالث، صفحه 194. پایان پانویس. الهیات. جهل ما آیا چیزی چون وضع اخلاقیات ما نیست؟ فارغ از بودن چیزها چنان که هستند، آیا جهالت ما از آن رو نیست که می‌خواهیم چنین باشیم؟ ما جاهل نیستیم جز بدین خاطر که می‌خواهیم جاهل باشیم. چند چیز را همزمان خواستن، طلب مرکب. نووالیس. دردی است در دلم بهر این کشیشان، از اینان ناخشنودم. من نیز با ایشان رنج برده ام و رنج میبرم. ایشان در چشم من بندیانند و داغ خوردگان. در بند ارزش‌های دروغین و کلام‌های پوچ. ای کاش کسی ایشان را از چنگ نجات بخششان نجات می بخشید. به راستی نجات بخشان ایشان خود از دل آزادی و از هفتمین آسمان آزادی فراز نیامده اند. به راستی ایشان هرگز بر مفرش دانایی گام نزده اند. جان این نجات بخشان پر از رخنه ها بود، رخنه هایی که با وهم خیش پر کردند، با رخنگیر خیش که خدا می نامندش. فردریش نیچه. پانویس صفحه 10. متنی که از ابن ناصر آورده شده بود نقل شده است از ابن ناصر الف 2014 الخطاب الفقهی بین النهوض و السقوط در قضایا منهجیه فی فقه و تشریع الاسلامی، مجموعه باحثین، الدارالبیضا، مرکز ثقافی العربی، مؤمنون بلا حدود، صفحه 167. متنی که از نووالیس آورده شده بود از صفحه 93 از کتاب ایشان آورده شده بود. پایان پانویس. کسی مرا به من راه ننمود، من راهنمایم، من راهنمای خیش به خیشم. محمود درویش. آورده شده از کتاب ایشان اعمال الجدیده، بیروت، ریاض الریس للکتب و نشر، صفحه 381. تمایل به توهم. آدم‌های ضعیف را خرافاتی و آدم‌های خرافاتی را ضعیف می‌کند. یعنی گرایش داشتن به این که از شرایطی که نمی‌تواند علل طبیعی natural causes باشد، توقع نتیجه‌ای مانند امری ترسناک یا امیدوار کننده برود. شکارچیان، صیادان و قماربازان به ویژه بخت آزمایان نیز خرافاتی اند و توهمی که آنان را بدین تصور باطل delusion میاندازد که امری ذهنی سوبژکتیو را به جای امری عینی ابژکتیو بگیرند، صدای حس درونی به جای شناخت خود یک چیز بگیرند. همچنین مولد کشش به سوی هر گونه خرافات است. امانوئل کانت. نقل شده از کتاب ایشان Anthropology from a Pragmatic Point of View،
translated and edited by Robert. خاطره بیش از آن که در پی نجات گذشته باشد برای خدمت به اکنون و آینده است. چنان عمل کنیم که خاطره جمعی به کار رهایی بخشی بیاید، نه به بندگی کشیدن آدم‌ها. ژاک لوگوف. آورده شده از کتاب ایشان، صفحه 177. پانویس صفحه 11. متن نیچه از کتاب ایشان چنین گفت زرتشت، ترجمه داریوش آشوری، تهران، انتشارات آگه. صفحات 102 تا 103. پایان پانویس. هر که را به اختیار خود بگذارند، پارادایم منظومه فکری را تغییر می دهد. در این حال حتی متألهان نیز برای تغییر پارادایم کوشیده اند یا بدان تظاهر کرده اند. این حتی بی سبب نیست، از آن رو که اگر قرار باشد متألهان اول صبح جایی حضور یابند، همیشه آنقدر دیر می شود که ظهر هم می گذرد. وقتی در همایش ها مسئله اگزیستانسیالیست بودن عیسی طرح شد، دیری بود که اگزیستانسیالیسم مرده بود. اگر علائم دیگری برای تشخیص فوت وجود نداشته باشد، پرداختن متألهان به موضوعی به خودی خود برای تشخیص مرگ آن موضوع کفایت می کند. هانس بلومنبرگ. آورده شده از کتاب ایشان، صفحه 122. میراث ما مسبوق به هیچ وصیتی نیست. رون شار. این گفته ترجمه فرانسوی است از جمله‌ای که در پایان صفحه 12 آورده شده است. مراد شار این است که میراث ما بدون هیچ وصیت و دستورالعملی درباره چگونگی استفاده میراث بر آن از آن به ما رسیده است. بدون وصیت هیچ گذشته‌ای ارث معلوم و مشخص وارثان آینده نیست. درباره این کتاب، نشر پاره نوشته‌های پراکنده در یک کتاب دسترسی بدانها را بسی آسان‌تر می‌کند، به ویژه قدیمی‌ترهایی که نسخه آنلاینی ندارند. هر برگی از این کتاب در موقعیتی متفاوت و میان فاصله‌های فراموشی و خاطر پریشی به قلم آمدند. بدین رو خواننده لاجرم به نکته‌های مکرر برخواهد خورد. همچنین شاید درباره موضوع و مسئله‌ای خاص زمانی نظری نوشته‌ام و سپس به نگاهی دیگر رسیده‌ام. تاریخ و جای چاپ نخست هر مطلب خواننده را از سیاق بیرونی تکوین متن می آگاهاند تا درکی درست‌تر از آن به دست آید. در عین حال گاه نکته‌ای که در یادداشتی مجمل مانده چه بسا در جستاری دیگر شرح و بسط یافته باشد. در نتیجه تدوین آنها به صورت کتاب راه ابهام‌ها و سوء فهم‌های احتمالی را می‌بندد. یا امید که ایدون باشد. جستارهای کتاب نظم نوین روحانیت همه با همین انگیزه در این کتاب گنجانده شده‌اند. نخست الهیات خدایگان بندگان. دانش فقه بنیاد روش شناختی عقل اسلامی. محمد عابد الجباری. آنچه می‌خوانید برگردان فارسی فصل 5 آن کتاب با این شناسه است. الجباری میم عین 1994 تکوین العقل العربی نقد العقل العربی 1 مرکز دراسات الوحدة العربیه الطبعة السادسه از صفحه 96 الی 114. عنوان اصلی فصل تشریع برای قانونگذار، قیاس بر پایه نمونه‌ای پیشین است. فصل فارسی شده ای که می‌خوانید نخست در مجله نقد و نظر چاپ قم شماره 12 پاییز 1376 یا به میلادی 1997 به چاپ رسید
و بازنشر کنونی آن با ویرایشی سوری و جزئی است. سخن مترجم: عقل یعنی اندیشه به مثابه ابزاری برای آفرینش نظری، ابزاری که ساخته فرهنگ معینی است و ویژگی خاص خود را دارد. عقل عربی یعنی اندیشه‌ای که به ذات ساخته فرهنگ عربی است، فرهنگی که حامل تاریخ تمدن عرب است، واقعیت آن را باز می‌تاباند، از آرمان‌های عرب‌ها برای آینده حکایت می‌کند و در عین حال موانع پیشرفت و عوامل عقب ماندگی کنونی آنها را نیز در بر دارد و باز می‌گوید. 3 این تعریف با همه عیب‌هایی که دارد ما را گامی مهم به پیش می‌برد، گامی که ما را از گستره تحلیل ایدئولوژیک به قلمرو پژوهش معرفت شناختی گذر می‌دهد. 3 یگانه هدف ما تحلیل علمی عقلی است که از راه آفرینش فرهنگی ویژه شکل گرفته و به میانجی همین فرهنگ عربی اسلامی پدید آمده است. 3 مراد ما از عقل عربی عقل ساخته شده است، یعنی همه مبانی و قواعدی که فرهنگ عربی چونان بنیادی برای اکتساب معرفت پیش می کشد یا به دیگر سخن به مثابه نظامی معرفتی تحمیل می کند. همه کوشش محمد عابدالجباری شناخت و سنجش عقل عربی است، به همان معنایی که از سخن خود او باز آوردیم. شناخت آن به مثابه ساختاری معرفتی و شناخت ساز و کارها و بنیادها و فراورده های آن و عیار سنجیشان. این کوشش دلمایه و دغدغه اساسی او در 3 یا تریلوژی نقد عقل عربی است. در سال 1984 همزمان 2 کتاب به انتشار رسیدند که پژوهشگران اندیشه معاصر عرب آن را نماد فرارسیدن دوران نوعی بلوغ و خودآگاهی در اندیشه عربی گرفتند. نقد عقل عربی اثر محمد عابدالجباری و به سوی نقد عقل اسلامی نوشته محمد ارکون. نقد عقل عربی جابری چنان رواج و مقبولیت یافت که چشم ناقدان را به سوی خود خیره ساخت و کلک عیارسنج آنها را به کار انداخت. این تاریخ نگار اندیشه ژرف اندیش و پر اطلاع مغربی بارها و بارها مورد نقدهای نیک و نیرومند و سست و ناتوان دیگر اندیشمندان عرب قرار گرفته است. هر یک از این اندیشمندان از چشمانداز ویژه خود به کار او نگریسته و فراورده فکری او را ارزیابی کردند. از جمله کسانی که این اثر را نقد و بررسی کردند محمد ارکون، برهان قلیون و جورج ترابیشی بودند. ترابیشی ناقد بصیر سوری در کتاب نظریه عقل نقدی گسترده تر و بنیادی تر از همه ارائه داده است. نقد عقل عربی در کنار 2 کتاب ساختار عقل عربی و عقل سیاسی عربی جلد نخست 3گانه‌ای با عنوان تکوین عقل عربی است. نوشته پیش چشم پاره ای از آن است. بادا که شور و کنجکاوی خواننده ایرانی را برای شناخت سراسر اثر برانگیزد. اگر روا باشد تمدن اسلامی را به نام یکی از فراورده‌هایش بنامیم، باید بگوییم تمدن اسلامی تمدن فقه است. درست به همان معنایی که میتوان به تمدن یونانی تمدن فلسفه گفت و تمدن اروپایی معاصر را تمدن علم و تکنولوژی خواند. به واقع هنگامی که به فراورده‌های فکری تمدن اسلامی چه از جهت کمیت چه از جهت کیفیت می‌نگریم، می‌بینیم که فقه بی هیچ رقیب و منازعی در مقام نخست نشسته است. مطولات و مختصرات
و شروح و نوشته هایی که درباره فقه انگاشته شده شماره نمیپذیرد و آنچه از این همه کتاب گوناگون استنساخ شده بررسیدنی و برشمردنی نیست. حتی میتوان باور یافت تا چند عهد پیش از خلیج پارس گرفته تا اقیانوس اطلس و بل در ژرفای آسیا و آفریقا خانه هیچ مسلمانی از کتابی درباره فقه تهی نبوده است. به سخن دیگر هیچ مسلمانی یافت نمی شده که خواندن به عربی بداند و ارتباط مستقیم با کتاب‌های فقهی نداشته باشد. از این لحاظ در جامعه عربی اسلامی فقه عادلانه ترین چیزی است که میان مردمان تقسیم شده بود. بر همین روی باید تأثیر نیرومندی بر آن باز نهاده باشد، نه تنها بر رفتار عملی فرد و اجتماع که اساساً هدف آن است، که همچنین بر سلوک عقلی، یعنی بر شیوه اندیشیدن و آفرینش فکری. آنچه تا به اینجا آمد به پراکندگی و گستردگی، یعنی کمیت، مربوط می شود. اما از نظر اصالت یا کیفیت بیگمان باید گفت فقه اسلامی یک فراورده عربی اسلامی ناب است. فقه از این لحاظ در کنار علوم لغت دستاورد و ارمغان ویژه فرهنگ عربی اسلامی است. کوشش پاره‌ای از خاورشناسان برای ایجاد پیوند و ارتباط مستقیم یا غیر مستقیم میان حقوق رومی و فقه اسلامی بیهوده است. کسانی که بر کاوش چنین رابطه‌ای اصرار می‌ورزند نتوانستند بیش از این بگویند که حقوق رومی در شرق تطبیق و اجرا شد و این خود موجب گردید این تعامل حقوقی جزء آداب و رسوم و سنت‌های آن کشورها شود. این تعامل و این سنت‌ها به گونه‌ای پنهان و ناخودآگاه در حقوق اسلامی راه یافت. روشن است که این دعوی شرمسارانه سست‌تر از آن است که فرضیه‌ای برای عمل باشد. حتی این دعوی فروتنانه تر از آرا و نظریه هایی است که بنیاد حقوق رومی را حقوق مصری و کلدانی باستان می دانند. افزون بر این سن تیلدنا ناچار شد در برابر خلل‌های رفع ناشدنی این فرضیه که به واقع چیزی جز فرض شتاب زده این نبود واپس نشیند. او خاورشناس ایتالیایی و نخستین کسی است که این فرضیه را پرداخت و به تأثیر حقوق رومی بر فقه اسلامی باور یافت و در این موضوع مرجع معتبر گردید. او در آخرین نوشته‌های خود قاطعانه گفته است: بیهوده می‌کوشیم اصولی واحد را بیابیم که فقه و شریعت شرقی اسلامی و حقوق غربی رومی در آن با یکدیگر شریک باشند. شریعت اسلامی را با مرزهای تعیین شده و مبادی و اصول ثابتی که دارد نمیتوان به قوانین و شرایع ما نسبت یا ارجاع داد، زیرا این شریعت سراسر دینی است و از بن با اندیشه های ما بیگانه است. سخن گفتن از اهمیت کمی و کیفی فقه در فرهنگ عربی اسلامی از سر همراهی با موج خودستایی حاکم بر گفتمان عربی معاصر در واکنش به هماورد جویی‌های غرب نیست. مراد بیان این حقیقت است که هنوز فقه اسلامی بهترین و نزدیکترین فراورده عقل عربی برای بیان ویژگی آن است و تاریخ تکامل فقه به نیکی این امر را تبیین و آشکار می کند. از یک سو فقه یگانه گستره است که تخصصهای گوناگون پیش از عصر تدوین و عصر تدوین و پس از آن در آنجا با یکدیگر تلاقی و دیدار می کنند. همان گونه که خاورشناس سترگ همیلتون گیب باور دارد در طول 3 سده نخستین هجری فعالیت فقهی همه نیروها و توانهای فکری امت اسلامی را به شکل بی‌نظیری فرا گرفته و به خود اختصاص داده بود.
زیرا نه تنها متکلمان و محدثان و اداریان در این میدان سهم داشتند که حتی لغتشناسان و تاریخ نگاران و ادیبان نیز با نوشته‌های حقوقی و پرداختن به مسائل حقوقی و فقهی در این مجموعه سهمی گران گذاردند. آنچنان که شرع در زندگی و اندیشه مسلمانان در ادوار نخستین تمدن اسلامی رخنه و نفوذ یافته بود، کمتر در زندگی و اندیشه ملتی این تأثیر ژرف را نهاده و بدان راه یافته است. از سوی دیگر به استثنای شیعه که فقه خاصی دارند و از ائمه خود آن را به میراث برده اند، اختلاف‌های مذهبی درون فقه همواره تابع اختلاف‌های کلامی، ایدئولوژیک و سیاسی نبوده است. بل به عکس معتزله و اشاعره و ماتریدیه و سلفیون در درون مذاهب فقهی منتشر بودند. به گونه‌ای که مذهب فقهی را برتر و فراتر از همه مذاهب دیگر قرار می‌داد. به این ترتیب در برابر کثرت مذاهب و فرق کلامی و سیاسی می‌بینیم که فقه خود مستقلاً شخصیت‌های علمی را دوباره توزیع و طبقه بندی می‌کند. به گونه‌ای که اینها در سطح مذهب فقهی خود را در جای یکسر متفاوت با جایگاه خود در قلمرو کلامی و سیاسی و فلسفی می‌یابند و تفاوت‌هایی که در عرصه کلامی و سیاسی داشتند در اینجا رنگ می‌بازد. فرهنگ عربی اسلامی از طریق فقه و علوم فقهی ساختاری می‌یابد که از همه جهت اجزای آن را به هم پیوسته و در هم تنیده است. پدیده دیگری هست که نیرومندی و استقلال فقه را در فرهنگ عربی اسلامی می نمایاند و ناگزیر باید در اینجا از آن یاد کرد. مسئله این است که مردریگ و میراث کهنی که اسلام در سطح عقیده با آن رویارو شد، هیچ اثری بر گستره شریعت ننهاد. تاریخ هیچ چالش و کشمکشی را میان تشریع قدیم و تشریع اسلامی ثبت نکرده است. همچنان که از تأثیر حقوق قدیم بر حقوق اسلامی نیز سخنی نگفته است. فقه و حقوق اسلامی که خاستگاه و رشدی اسلامی داشت، در همه کشورهای فتح شده به دست مسلمانان به جای حقوق و تشریع‌های پیشین نشست. به عکس وضعیتی که در مورد عقیده به وجود آمد، فقه اسلامی با قدیم پیش از اسلام و پیش از حقوق جدید اسلامی، چه درباره مسائل احوال شخصیه و چه جز آن، در تعارض و چالش در نیفتاد. در مورد و در گستره فقه، اسلام یکسره بر ماقبل خود رقم بطلان کشید. جب الاسلام ما قبلهی. البته پیش از اسلام آداب و رسوم بسیاری وجود داشت که پاره‌ای از آنها در اسلام جذب و پذیرفته شد و پاره‌ای دیگر مسکوت ماند. ولی آنچه در این باره برای ما مهم است، نه جنبه اجرایی و تطبیقی فقه در اسلام، بلکه در درجه نخست ساختار نظری آن و به دیگر سخن اندیشیدن فقهی است. در این مجال آرا و نظریه ها، فرهنگ ها و شریعت های پیشین هیچ تأثیری بر اندیشه فقهی اسلامی ننهادند. راست آن است که باید میان فقه عملی و فقه نظری تمایز نهاد. در زمان پیامبر و صحابه و حتی اواخر عهد اموی، فقه امری بود واقعی نه نظری، یعنی مردم در حوادثی که رخ میداد به جستجوی حکم آن برمیخواستند. حکم آن را میپرسیدند، داوری میجستند، با حکمی طبق اقتضای شریعت
مشکل خیش را حل می کردند و حوادث هیچ فرضیه‌ای در بر نداشتند. ولی پس از این دوران و با آغاز عصر تدوین، فقه بیش از آنچه آبستن رویدادها و واقعیتها باشد، نظریه و فرضیه به بار آورد. فقه بیشتر مانند ورزشی ذهنی شده بود که حوادث صورت مسئله هایی پدید می آوردند و در فقه از راه حل ها کاوش می شد. در این فرضیه سازی و صورت مسئله سازی فقیهان تنها به امر ممکن واقعی بسنده نمی کردند، بلکه حتی تا آخرین حد مقدور از امور ممکن ذهنی نیز سخن می گفتند و برای آنها فرضیه می ساختند. آنچنان که فقه در فرهنگ اسلامی تقریباً همان نقشی را به عهده گرفت که ریاضیات در فرهنگ یونانی و فرهنگ مدرن اروپایی. به همین خاطر است که برای پژوهش معرفت شناختی در فرهنگ عربی اسلامی و در نتیجه خود عقل عربی فقه اهمیت می‌یابد. به واقع فقه اگر همه علوم عربی اسلامی مانند علوم قرآنی و علوم حدیث و علوم لغت و نحو و کلام را به کار می‌گیرد، علم حساب را نیز در سطح گسترده‌ای به کیفیتی خاص در مواریث باب الارث به کار می‌برد و از آن بهره می‌جوید. علم مواریث، علم الفرائض، در فرهنگ عربی از هر علم دیگر به ریاضیات نزدیک تر است. حتی میتوان درباره رابطه ریاضیات عربی و فقه اسلامی فراتر از این رفت و پیشرفت ریاضیات را از زاویه نیاز عملی بدان نگریست. به این ترتیب اگر نیاز فیزیک در دوران مدرن موجب نوشندگی و رهایش و پیشرفت ریاضیات به دست دکارت و نیوتن و غیره شد، نیاز فقه نظری و به ویژه علم الفرائض نیز ریاضیات عربی را به تکامل و نوشندگی و چه بسا اختراع علم جبر و مقابله برانگیخت. یا به این ترتیب اگر نیاز فیزیک در دوران مدرن موجب نوشندگی و رهایش و پیشرفت ریاضیات به دست دکارت و نیوتن و غیره شد، نیاز فقه نظری و به ویژه علم الفرائض نیز ریاضیات عربی را به تکامل و نوشندگی و چه بسا اختراع علم جبر و مقابله برانگیخت. ما تا باور یقینی به اینکه جبر عربی در وجود خود وامدار فقه و فقیهان است راهی نداریم. اگر محمد ابن موسی خوارزمی را که در دوران مأمون میزیست و به فقه میپرداخت به جزم بنیانگذار جبر و مقابله در اسلام ندانیم، چیزی که هرگز آن را بعید نمیدانیم، دست کم باید در نظر گرفت که او خود در مقدمه کتابش الجبر و المقابله تأکید می کند که هدف او از تألیف این کتاب نیاز مردم بدان در مواریث و وصایا و مقاسمات و احکام و تجاراتشان و غیره است. از این رو می‌بینیم که بخش دوم کتابش را به عنوان کتاب الوصایا به مسائل فقهی اختصاص داده و این بخش را پس از بخش نخست آورده است که به شرح مسائل نظری عمومی و جذرها و معادله‌ها و غیره می‌پردازد. چه بسا یکی از چیزهایی که در این زمینه روشنگر باشد تعریف صاحب کتاب مفاتیح العلوم از جبر و مقابله باشد. جبر و مقابله یکی از صناعات حساب و تدبیر نیکویی است برای استخراج مسائل اویسه در وصایا و مواریث و معاملات و مطارحات. توجه دادن به این نکته شایسته است که ابن خلدون علم الفرائض را جزء علوم عددیه می داند و آن را یکی از فروع حساب و جبر و مقابله و معادلات می انگارد
و چنین تعریف می کند که علم فرائض تقسیم ارث صناعتی حسابی در درست کردن سهام میراث است. 3 بنابراین آن صناعت پاره‌ای از فقه، احکام وراثت 3 و پاره‌ای از حساب را در بر می‌گیرد. ابن خلدون برای هماهنگی با اصلی که در تصنیف و طبقه بندی همه علوم به نقلی و عقلی بدان تکیه کرده بود، علم فرائض را در علوم عددیه گنجانده بود. از این روی ضمیمه کردن علم جبر و مقابله به فقه، نه عکس آن، چه بسا درست تر باشد، به ویژه اگر از این نظر بدان نگاه کنیم که ابزار فقیه و علم کمک کننده فقه است. اگر آنچه آوردیم به صور گوناگون اهمیت فقه را در فرهنگ عربی اسلامی نشان دهد، آنچه برای موضوع ما اهمیت بیشتری دارد روش و شیوه آفرینش نظری در فقه، یعنی علم اصول فقه است. راست آن است که اصالت فقه اسلامی و در نتیجه ویژگی عقل آفریننده و تولید کننده آن عقل عربی به این علم روش شناختی باز می گردد که در فرهنگ‌های پیش و پس از خود بیمانند است. همان گونه که استاد محمد حمیدالله می اندیشد، علم اصول فقه نخستین کوشش در جهان برای پدید آوردن علمی برای قانون است، علمی که متمایز از قوانین تفصیلی مربوط به این یا آن رفتار است و می توان در پژوهش قانون هر شهر و هر دوران آن را به کار گرفت. هماره و در همه جوامع قوانین و عرف‌هایی وجود دارد. شریعت حمورابی، الواح 12گانه یونان، قوانین کیوس، قوانین جوستینیان روم و قوانین چین و هند و غیره، اینها همه بوده اند ولی هیچ یک مانند فقه اسلامی بر علم اصول بنیاد نهاده نشده بودند. علمی که نخست بار مسلمانان آن را ابتکار کردند، نه در یونان و روم در غرب، نه در بابل و چین و هند و ایران و مصر در شرق، نه در هیچ جای دیگر همانندی برای آن نمیتوان یافت. برای نشان دادن اهمیت این علم برای موضوع مورد بحث، یعنی نقد عقل عربی، تنها اشاره به ویژگی روش شناختی معرفت شناختی آن کافی است، زیرا علم اصول قواعدی است که با آن احکام شرعی از ادله استنباط می شود. نسبت آن به فقه مانند نسبت منطق به فلسفه است. اگر به این امر نکته ای را که پیشتر آوردیم بیفزاییم، یعنی اینکه فقه در فرهنگ عربی اسلامی در کمیت و کیفیت همان جایگاهی را دارد که فلسفه در فرهنگ یونانی، می توان گفت که اگر وظیفه فقه را قانونگذاری برای جامعه بدانیم، وظیفه اصول فقه قانونگذاری برای عقل است. نه تنها برای عقل فقهی که حتی برای عقل عربی، آنچنان که در درون فرهنگ عربی شکل گرفته و عمل کرده است. این بدان معنا نیست که ما می‌خواهیم شیوه و روش فقیهان را بر دیگر روش‌ها برتری دهیم، هرگز، ولی می‌خواهیم از همکنون بر این نکته تأکید کنیم و پس از این تبیین خواهیم کرد که شیوه کار عقل عربی چه در فقه، چه در نحو یا کلام، شیوه‌ای واحد است و بر پایه همان سازوکارهایی می ایستد که شیوه فقیهان بدان تکیه دارد. این نه تنها بدان خاطر است که علم اصول فقه قواعدی وام شده از علوم دیگر است، 3 زیرا اصولیان آنچه را به کار و هدفشان می آمده و به بحث آنها مربوط بوده از علوم گوناگون گرد آورده، تألیف کرده و آن را به علم گردانده اند. بلکه بدان سبب نیز هست که علم اصول فقه
پس از آنکه شیوه پخته و قانونمندی شد، مایه وام و الهام علوم گوناگونی که ریشه آن بودند قرار گرفت. اصولیانی که پس از شافعی ظهور کردند در باورسازی و نظاممندسازی علم فقه نقش عمده‌ای داشتند. بی آنکه بخواهیم از اهمیت مساهمت و مشارکت آنها بکاهیم، باید بگوییم که با این همه قواعدی که صاحب رساله وضع کرد، بنیاد و ساختار کلی این علم روش شناختی به شمار می رود. اهمیت قواعدی که شافعی وضع کرد در تکوین عقل عربی اسلامی کمتر از اهمیت قواعد روش دکارت در تکوین اندیشه فرانسوی و به طور کلی عقلانیت مدرن اروپایی نیست. بنابراین باید از این قواعدی آگاهی یافت که بنیانگذار آن چیزی بود که میتوان آن را عقلانیت عربی اسلامی نامید. نخست باید به زمینه‌های فکری پرداخت که آن را پدید آورد و آن را قواعد مقنن رأی و قانونگذار عقل گرداند. با نگاهی به اندیشه عربی اسلامی در آغاز شکلگیری و پا گرفتن مسائل و گرایش‌های آن که همراه بود با آغاز عصر تدوین، در خواهیم یافت که در همه گستره‌ها این اندیشه تقریباً به دو گرایش مهم تقسیم می شود. گرایشی که به آنچه به میراث برده به مردریگ اسلامی تمسک می کند و آن را یگانه بنیاد و اصل داوری و حکم درباره چیزها می انگارد. دیگر گرایشی که به رأی تکیه می زند و آن را اصل مورد اعتماد می داند، چه در حکم بر امور نوپدید و چه در فهم خود مردریگ و میراث اسلامی. به این ترتیب در تفسیر دو گرایش هست. در یکی تفسیر به اثر، یعنی به آنچه از پیامبر و صحابه نقل شده تکیه دارد، و در دیگری تفسیر به رأی استناد می کند و این کار را با اجتهاد در فهم قرآن در پرتو احکام عقل و با پایبندی به قواعد لغت و سبک‌های بیان عربی و در نظر گرفتن سیاق و اسباب نزول قرآن انجام می دهد. در حدیث نیز مانند تفسیر دو گرایش هست. گرایشی که هر حدیث منقول از پیامبر را میپذیرد و تاب تردید در درستی آن را ندارد، چه بسا به این خاطر که نمیتواند تصور کند کسی ممکن است گستاخی ورزد و به رسول خدا دروغ ببندد. دیگر گرایشی به عکس آن که بر مبنای منطق رأی، یعنی شک و پژوهش، 1001 شرط برای پذیرش حدیث میگذارد. همین دو گرایش را در قلمرو لغت و نحو نیز میتوان یافت. گروهی بر روایت و سماع تکیه می کنند و مرکز آنها کوفه و بغداد است و گروه دیگری بر رأی و قیاس و مرکز آنها بصره. البته نباید به این تقسیم بندی جغرافیایی اهمیت زیادی داد. اهل رأی در فقه نیز مرکزشان کوفه بود و در عین حال بصره از اهل حدیث که مرکزشان مدینه بود تهی نبود. از سوی دیگر نباید حقیقت این چالش در درون این یا آن علم برای ما نهان بماند و ما را به گمانهای ناروا بیندازد. همواره مسئله به چالش قدیم و جدید یا ثابت و متحول ارتباط نداشته است، بلکه چالشی میان دیدگاه‌هایی بود که قدیم و جدید و ثابت و متحول در هر یک از آنها در همدیگر تداخل می‌کردند. به گونه‌ای که می‌بینیم همان شخصیت علمی که در گستره‌ای به رأی تکیه می‌کردند، در قلمرو دیگر تخته‌بند نقل و اثر است. مثلا ابو حنیفه که پیشوای مذهب رأی در شریعت است، در عقیده کلام از اهل سنت مخالف معتزله است. ولی نظام که بیش از دیگر پیشوایان معتزله در گستره عقیده به عقل عمل می کند، در مجال فقه و شریعت ضد رأی و قیاس و اجماع است.
بنابراین نه در فقه، نه در نحو، نه در علم کلام چالش یکسره میان قدیم و جدید نبوده، بلکه میان دیدگاه‌هایی بوده که در همان اصول و مقدمات در تفسیر آنها یا پرداختن به آنها بر قدیم و جدید هر دو تکیه نمی کردند. به سخن دیگر این اختلاف دیدگاه‌ها که با آغاز عصر تدوین در علوم عربی اسلامی پدید آمد، در حقیقت و گوهر خود از بحران مبانی حکایت می کند و از آن پرده بر می دارد. علوم عربی اسلامی پس از تأسیس عملی از راه تدوین و تبویب علم نیاز ضروری به تأسیس دوباره منطقی و معرفت شناختی داشتند. تنها تبویب و طبقه بندی و فصل بندی کافی نبود، بلکه مشکلاتی در حال طرح بود که نه تنها بازنگری می‌طلبید که فراتر از آن نیازمند استوار ساختن و بنا کردن بر اصول و مقدمات روشن و متین بود. به رغم آنکه این بحران مبانی که پیشتر گفتیم در همه علوم عربی اسلامی و تقریباً در یک زمان ظهور کرد، ولی شدت و حدتش در همه آنها به یکسان و میزان نبود. در علم کلام هنوز چالش با همه سنگینی خود معطوف به مقاومت در برابر هجوم‌هایی بود که از بیرون قلمرو اسلامی میشد، به ویژه تهاجم مانویان. از این رو رسیدن به نتیجه‌ای نسبتاً قطعی در مورد مبانی به مرحله بعدتر افتاد. به دورانی که فرایند تصفیه زنادقه به انجام رسیده و چالش به درون قلمرو اسلامی کشیده شده بود. این ابوالحسن اشعری بود که در سرنوشتش نوشته بود که فرایند تأسیس مبانی در علم کلام را بیاغازد. چالش درون نحو نیز مستقیما به دین بر نمیخورد، نه به عقیده دینی نه به شریعت دینی. ولی این بود که با امکانات و احتمالاتی که برای فهم و تأویل متون دینی، تأویل در گستره درون زبانی عربی، جاهلی اسلامی نه بیرون آن، فراپیش می نهاد، هم عقیده هم شریعت را غنا و ژرفا می بخشید. از این رو هیچ چیز وجود نداشت که با قاطعیت لازم انگیزه شتاب در تحمیل نظام در این بخش شود. بخشی که اهل کوفه و اهل بصره با اصولی که برای خود وضع کرده بودند آن را میان خود تقسیم نموده بودند. اما در گستری شریعت کار یکسره متفاوت بود، نه از نظر شدت این چالش بلکه از نظر اهمیت نتایجی که ممکن بود از این چالش زاده شود. البته در صورتی که خلاف و اختلاف میان اهل رأی و اهل حدیث دوام میافت و میان آن دو جدایی میافتاد. زیر فشار نیاز به پاسخگویی به مسائل نوپدید و مسائلی که فرضهای نظری را تغذیه و توجیه می‌کردند، حدیث جعل می‌شد و با جعل مجموعه احادیث برآماسیده می‌گشت. اگر این تعبیر روا باشد میتوان گفت که با تصور فرضهای نظری دور از دسترس و گاه عدول از پیام و درونمایی نصوص و سیره سلف و از راه استحسان عقلی محض، رأی نیز متورم می شود. بنابراین باید بحث درباره تأسیس قواعدی آغاز می شد که همگان آن را رعایت کنند تا به جعل حدیث حاجت نیفتد و رأی هم در مرزهای روشن و معینی بایستد. این وظیفه مهمی بود که محمد ابن ادریس شافعی مطلبی 105 تا 204 هجری قمری آن را به عهده گرفت و به انجام رساند. اینکه آن چالش درباره اصول در گستره فقه ابعاد اجتماعی و سیاسی نیز دارد، مسئله ما در اینجا نیست.
مراد این است که اندیشه عربی به ویژه در گستره شریعت و فقه به نقطه‌ای از تکامل رسید که تصمیم گیری درباره مسئله اصول برای آن به هر روی ضروری گردید. شافعی خود از نزدیک شاهد این ماجرا و چالش بوده است. او در میان اهل حدیث در مدینه اقامت کرده، از آنان حدیث اخذ کرده، به عراق رفته، نزد استادان فقه درس آموخته، با آنان تماس داشته و مناظره کرده است. او به میدان می آید تا اصول را تعیین و تحدید کند و برای رأی قانون بگذارد. او خردمند بود. از آن خردها که می خواهد همه چیز را نظاممند کند. این میل به نظاممندسازی را شافعی چه بسا از طب و نجوم که در آن دستی داشت گرفته باشد و چه بسا آن میل به چیزی دیگر بازگردد. به هر روی تردیدی نیست که پدید آورنده علم اصول فقه وامهای بسیاری داشت به علمای لغت و نحو که آموزگاران او بودند و او در جوانی و پیری با آنها برخورد و مباحثه داشته است. به ویژه کسانی مانند خلیل و سیبویه در قانونمند کردن نحو و لغت بر مبنای اصول روشن و معین و مرزبندی شده بسیار کوشیدند. اصولی که نظام و چارچوب زبانی را سفت و سخت می‌بندد و به هیچ چیز جدید مجال ورود نمی‌دهد مگر آنکه در درون آن نظام اصل و ریشه‌ای برای آن یافت شود. شافعی در جوانی همروزگار خلیل بوده است. واضع علوم عروض یعنی قانون شعر عربی و جامع لغت بر اساس سیستماتیک که ویژگی‌های بنیادین آن را در فصل پیش شرح کردیم. همچنین معاصر شاگرد خلیل سیبویه بوده است. صاحب الکتاب که قواعد زبان عربی را گرد آورده، اصول آنها را در دستگاه و نظام محکمی ریشه‌مند و استوار ساخته است. دستگاه و نظامی که هنوز صلابت و سختی خود را حفظ کرده و سرسختانه در برابر دگرگونی مقاومت می کند. چه شافعی طرح خود را از کار خلیل الهام گرفته باشد، چه از کار سیبویه، آنچه نمیتوان از آن به غفلت یا تغافل گذشت تأثیر روش لغویان و نحویان در شکل و مضمون رساله است. اگر بدانیم که شافعی رساله خود را بدین نام نمیخوانده بلکه آن را الکتاب میخوانده، رابطه میان طرح شافعی و طرح سیبویه را خواهیم یافت. این کتاب نحو است و آن یک کتاب فقه. خلیل الفاظ و اوزان سحرالبیان را قانونمند ساخت، سیبویه اعراب و تصریف آن را، و اینک شافعی در رساله خود شرح کیف البیان را می آغازد. بیان عربی از یک سو در سطح مبنا قانونمند شده، نحو، و از سوی دیگر در سطح معنا، معاجم لغت. چرا در سطح رابطه مبنا با معنا و در نص اساسی دینی قانونمند نشود تا این راهی باشد برای جلوگیری و مرزبندی آشوبی که در قلمرو فقه خیمه زده، آشوب تورم در حدیث و رأی به یکسان؟ بنابراین جستجوی چارچوب مرجع و مبنا برای کار شافعی از منطق یونانی یا طب و نجوم جستجوی بیفرجام و بیهوده است. خود رساله از همان صفحه‌های نخستین به چارچوب مرجع خود ارجاع و حوالت می‌دهد. مسئله از بن به عمل درون دایره بیان عربی تعلق دارد، نه بیرون آن. از این رو گام نخست این پرسش است: کیف البیان؟ شافعی پاسخ می‌دهد: بیان اسمی است جامع معانی که اصول آن یک جا گرد آمده ولی فروع آن پراکنده اند. کمترین چیزی که درباره این معانی گرد آمده شاخه شاخه، معانی المجتمع المتشعبه، میتوان گفت آن است که این معناها بیانی هستند برای کسانی که مخاطب آن قرار گرفتند. کسانی که قرآن به زبان آنها نازل شده است.
نزد او سطح این معناها به هم نزدیک است. اگرچه برخی تأکید بیان شدیدتری نسبت به پاره‌ای دیگر دارند و نزد کسانی که لسان عرب را نمی‌دانند سطح این معناها با یکدیگر اختلاف دارد. بنابراین مراد از بیان سخن قرآنی است که به زبان عرب و طبق اسلوب‌های آن در تعبیر و افصاح نازل شده و هدف قانونمند ساختن آن است. یعنی مرزبندی و تعیین رابطه مبنا با معنا بر اساس اینکه بیان اصول و فروع است. رابطه اصول با فروع با شناخت زبان عربی درست فهمیده می شود و به چنگ می آید و در آمیختن و تیره ساختن این رابطه و تشعب آن تنها برای کسی رخ می دهد که لسان عرب را نمی شناسد. قلمرو کار تنها در گستری شریعت است، نه عقیده، یعنی در گستری فقه است، نه کلام. اگرچه تعریف‌ها و تهدیدهای برآمده از خود سخن قرآنی تأثیر خود را در هر دوی این گستره‌ها باز می‌نهد. پس از این شافعی به شمارش و تعریف وجوه بیان در سخن قرآنی می‌پردازد و آنها را در 5 وجه محصور می‌کند. نخست، آنچه خداوند به شیوه نص بر خلق خود آشکار ساخت، به گونه‌ای که نیازی به تعویل و توضیح ندارد، چرا که به خودی خود روشن است. دوم، آنچه خداوند به شیوه نص بر خلق خود آشکار ساخت ولی به گونه‌ای تکمله یا توضیح نیاز دارد و سنت نبوی عهده‌دار آن است. سوم، آنچه خداوند در کتاب خود وجوب آن را اعلام کرد و بر زبان پیامبر خود بیان کیفیت آن را جاری ساخت. چهارم، آنچه قرآن درباره آن خاموش ماند ولی پیامبر آن را آشکار ساخت. این وجه در قوت همسنگ وجوه پیشین است، زیرا خداوند طاعت رسول را در کتاب خود واجب کرده است. پنجم، آنچه خداوند اجتهاد و کوشش در طلب آن را برای خلق خود واجب کرده و راه آنان بدان معرفت به لغت عرب و اسلوب‌های تعبیر آن و بنای رأی بر قیاس است. قیاس آن چیزی است که درباره آن نه نصی هست نه خبری. بر پایه نمونه پیشینی که نص یا خبر یا اجماعی درباره آن وجود دارد. قانون کلی که رأی را قانونمند می کند و حرکت آن را مرزبندی می نماید از همین جاست. شافعی می گوید کسی نمی تواند بگوید چیزی حلال یا حرام است مگر از جهت علم، و جهت علم مبنای علم 4 چیز است: خبر در کتاب یا سنت، اجماع یا قیاس. بدین ترتیب شافعی اصول فقه را در 4 اصل تعیین می کند و میان اصول اهل حدیث و اصول اهل رأی جمع می نماید. تلفیقی که بر اساس داوری درباره 2 مسئله روش شناختی صورت گرفته: حدود و شروط رأی، قیاس از یک سو، و رابطه لفظ با معنا در بیان قرآنی از سوی دیگر. اما رأی ناگزیر باید قیاس باشد، نه چیزی دیگر، و قیاس آن چیزی است که با دلایل و بنا به موافقت خبر کتاب و سنت طلب شود. موافقت فرع با اصل یا به اشتراک آن دو در یک معناست و یا به وجود وجه شبهی میان آنها. و به هر روی قیاس نمی کند مگر کسی که ابزار لازم قیاس یعنی علم به احکام خداوند، واجب و ادب و ناسخ و منسوخ و عام و خاص و ارشاد و مانند آن را در اختیار دارد، و کسی حق قیاس کردن ندارد مگر آنکه عالم به سنت‌های پیشین و اقاویل سلف و اجماع و اختلاف ناس و لسان عرب باشد. استحسان که اصحاب رأی به سبب حاجت یا ضرورت بدان عمل می کنند جایز نیست. دلیل آن این است که اگر تعطیل قیاس جایز بود،
به رأی اهل عقولی که اهل علم یعنی اهل حدیث و غیر نیستند نیز جایز بود تا در جایی که خبری در دست ندارند به استحسان خود عمل کنند و سخنی که نه از خبر نه از قیاس مایه بگیرد روا نباشد و نیز کسی بنا به استحسان خود سخن نگوید، چرا که سخن بر پایه استحسان چیزی نیست که بنا بر نمونه پیشین پدید نیامده است و چون ناگزیر نمونه پیشینی که با خبر ثابت شده باشد باید موجود باشد، بنابراین عمل به مصالح مرسله یا استصلاح که امام مالک زعیم مذهب اهل حدیث بدان عمل می کند نیز روا نباشد. به این ترتیب شافعی استحسانی را که ابو حنیفه مبنای رأی قرار میداد از ابو حنیفه میگیرد و مصالح مرسله‌ای را که مالک به هنگام نداشتن حدیث جانشین حدیث میکرد از مالک. در نتیجه شافعی برای ارجاع همه چیز به کتاب و سنت به میانجی قیاس قانون میگذارد و برنامه میریزد. از ورای حجاب، نوشته مهدی خلجی. راوی نوای آزادی. تولید صوتی آوای بوف. avayaboof.com. اما اینک به رابطه لفظ با معنا در بیان عربی میپردازیم. شافعی این رابطه را چنین تعریف کرده و شناسانده است: خداوند در کتاب خود عرب را به زبان خودش بنا به فهم او از معانی آن مخاطب قرار داد. آنچه او از معانی آن میدانست از جمله این بود: گستردگی زبان عربی و اینکه این طبع زبان عربی است که عام ظاهری را بگوید و مراد او عام ظاهر باشد و با اول آن از آخر آن بی نیاز شود، یا عام ظاهری بگوید و مراد او عام باشد و خاص هم داخل آن شود و با این بر بخشی از آنچه درباره او خطاب کرده استدلال می شود، یا عام ظاهری بگوید و مراد او خاص باشد و ظاهری بگوید که در سیاق آن معلوم شود ظاهر مراد او نبوده است. شناخت همه اینها در آغاز یا میان یا پایان کلام آشکار می شود. عرب سخنی را می آغازد که اول لفظ آن آخر لفظ او را تبیین می کند و سخنی را می آغازد که آخر لفظ آن از مراد اول آن پرده بر می دارد و گاه از چیزی سخن گفته می شود که معنای آن را در می یابی بی آنکه لفظ روشنگری کند، همچنان که با اشاره. این سخن نزد او بهترین گونه سخن است، زیرا تنها اهل علم آن معنای آن را در می‌یابند و اهل جهالت از درک آن فرو می‌مانند. یک چیز به اسماء کثیره تسمیه می شود و اسم واحد بر معانی کثیره اطلاق می گردد. بدینسان اجتهاد اساساً اجتهاد در فهم نص متن دینی در گستره درون زبانی است. بنابراین باید در درون نص و به میانجی آن راه حل‌ها را جستجو کرد. قیاس نیز یکسره همان رأی نیست، بلکه آن چیزی است که با دلایل و بنا به موافقت خبری از کتاب و سنت طلب شود. بنابراین اگر بخواهیم قیاسی انجام دهیم باید خبری یعنی نصی از کتاب یا سنت موجود باشد که به مثابه اصل و دلیل گرفته شود و باید موافقتی یا به معنا یا به شباهت میان فرع یعنی امر جدیدی که می‌خواهیم دربارش حکمی صادر کنیم و اصل وجود داشته باشد. اجتهاد و قیاس سازوکارهای فکری هستند که یک طرف را به طرفی دیگر ربط می‌دهند و کار آنها ساختن جهانی فکری بر اساس مبانی خاص نیست. گستره زنده و پویای این سازوکارهای ذهنی نص یا متن است. به همین خاطر درونمایی اندیشیدن در بهره‌گیری، استثمار و استنتاج از نص منحصر می شود
و به قول اصولیان استنتاج احکام از الفاظ. همچنین بدین روی است که بحث اصولی در فقهی از مقدمات لغوی و بحث در الفاظ و انواع آنها و دلالتها و اقسام آنها آغاز می شود. این بحث‌ها برای استقرا و استنباط تنها بر نص قرآنی تکیه می کنند و تنها آن را میدان بحث و گستری پژوهش می گیرند. شاید بتوان گفت آنچه آوردیم همه قواعدی است که شافعی سامان داده به جز مثالهای بسیار و متنوعی که از قرآن می آورد تا این قواعد را روشن کند، به گونه‌ای که هیچ جایی برای پیچیدگی و ابهام نماند. به ویژه اگر کسی در حفظ و فهم قرآن دستی داشته باشد. با این همه اهمیت قواعد شافعی در تعداد و حتی در وضوح یا پیچیدگی آن نیست، بلکه اهمیت حقیقی آن در رهیافت معرفت شناختی است که او پیریزی کرده و تا سده‌های طولانی بر عقل عربی حاکم بوده و هنوز تا امروزه نیز آثار عمیق آن بر جای مانده است. شافعی عقل عربی را به صورت افقی به ربط، جزء به جزء، فرع به اصل، قیاس و به صورت عمودی به ربط یک لفظ به معناهای گوناگون و یک معنا به الفاظ گوناگون سمت و سو و سوق داد و درست به روش پژوهش‌های لغوی و کلامی در فقه عمل نمود. به این ترتیب عقل عربی چیزی را یافت که کنجکاویش را در این هر دو محور ارضا کند. این عقل فقهی بوده و هنوز هم هست، یعنی عقلی که نبوغ آن تنها در جستجوی اصلی برای هر فرع و در نتیجه برای هر جدیدی قدیمی که با آن قیاس شود خلاصه می شود. جستجوی اساساً بر پایه نصوص، تا آنجا که نص قدرت اساسی مرجعیت، چارچوب معنا برای عقل عربی و کنشمندی‌های او گردیده است. روشن است که چنین عقلی جز از آفریده‌ای دیگر و تولیدی دیگر، چیزی که پیشتر آفریده شده، نمیتواند بیافریند. آیا برای اثبات این پدیده نیازمند آوردن نمونه‌هایی از قدیم و جدید در اندیشه عربی هستیم؟ به هر روی همچنان که آوردیم، اگر وظیفه فقه تشریع و قانونگذاری برای جامعه باشد، وظیفه اصول فقه تشریع و قانونمند کردن عقل است. چه باور داشته باشیم که فقه اسلامی برای واقعیت عملی قانون می‌گذارد، چه فکر کنیم که فقه با فرضهای نظری بدیع الوقوع واقعیت اجتماعی را رها کرده و به میانجی عرف و عادت خود قانونگذاری می‌کند، این واقعیت که شافعی بزرگترین قانونگذار عقل عربی است، مناقشه نمیپذیرد. پیش از او به ویژه با ابو حنیفه رأی آزاد بود. همچنان که دیدیم شافعی با قاعده و قیدی که می نهاد خانه را تا آنجا که ممکن بود بر انصار رأی و انصار اثر تنگ کرد و آن را مقید و ضابطه‌مند گرداند و حتی کفه ترازو را به سود هواداران اثر سنگین کرد، چرا که اعمال رأی متوقف بر اثر است. برای آنکه گستری آزادی رأی را نزد ابو حنیفه دریابیم، 2 یا 3 نمونه از نمونه‌های بسیار متنوعی را که از او روایت می‌کنند می‌آوریم. نمونه‌هایی که اعتماد و تکیه بی قید و بند او را بر رأی و حتی عقل نشان می‌دهد. روایت شده که مردی از ابو حنیفه مسئله‌ای پرسید و او پاسخ داد. آن مرد به اعتراض گفت: از پیامبر چنان روایت شده. ابو حنیفه گفت: ما را از این چیزها خلاص کن. با این سخن او به این نکته اشاره می کند که حق آن چیزی است که عقل او را بدان راه نموده، نه روایت پیامبر یا گفته منسوب به او. نیز روایت شده که کسی این روایت را پیش او خواند. فروشنده و خریدار تا جدا نشده اند می توانند معامله را برهم زنند. یعنی تا در آن مکانی هستند که عقد بیع در آنجا انجام گرفته، می توانند کالا را پس دهند و بها را پس گیرند. ابو حنیفه به اعتراض و احتجاج گفت: حتی اگر در کشتی باشند،
حتی اگر در زندان باشند یا حتی اگر در سفر باشند؟ یعنی گاه شرایطی پیش می آید که بایع و مشتری نمی توانند از همدیگر جدا شوند و بر این اساس فتوا داد اگر بیع با همه شرایطش انجام شد دیگر حق خیار بر هم زدن معامله در کار نیست. یعنی اگر شروط قانونی بیع کامل شد، چه بایع و مشتری از یکدیگر جدا شوند و چه در آن مکان بمانند نمیتوانند از بیع خود برگردند. در باب حیله‌های فقهی ابوحنیفه برای بنبست‌هایی که شخص در آنجا به خاطر احکام شرعی در شرایط خاص به گیر و گرفتاری میافتد چاره‌ها و راه حل‌هایی اندیشیده است. از این دست حیله‌ها در حکایتی یافت می‌شود که در آن مردی سوگند خورد در روز با همسر خود درآمیزد و آن هنگام نیز ماه رمضان بود. خود را در بنبستی دو سویه زندانی یافت. از یک سو سوگند و از سوی دیگر بطلان روزه با آمیزش در رمضان که به معنای افطار عمدی است. ابوحنیفه فتوا داد با همسرش سفر کنند تا شرعاً افطار بر آنها حلال شود و در نتیجه بتوانند در روز بیامیزند. نزد ابوحنیفه و به طور کلی نزد اهل رأی عقل مقام قانونگذار را دارد. ابوحنیفه در شریعت مانند معتزله در عقیده کلام است، ولی نزد شافعی برای عقل قانون نهاده می شود و عقل خود قانونمند می گردد. اگر بدانیم که همه مذاهب فقهی به استثنای منکران قیاس، شیعه و ظاهریه با اختلافهای نسبی قواعد شافعی را پذیرفته و مبنا گرفتند، در خواهیم یافت که قواعد شافعی در پژوهش سازه‌ها و سمت دهنده‌های عقل عربی چه اهمیت و ارزشی دارند. بیگمان این اهمیت در چشم پژوهشگر افزایش بیکرانی خواهد یافت اگر او در محاسبه خود تداخل گسترده و عمیق شاخه‌های گوناگون فرهنگ عربی اسلامی را وارد سازد و این نکته را در نظر بگیرد که نحویان و متکلمان پس از سازگار کردن این قواعد با زمینه‌های بحث خود آن را مبنا و روش گرفتند. وحدت موضوع نص در علوم عربی اسلامی آنچنان که پس از این به تفصیل خواهم گفت وحدت روش قیاس را الزام و ایجاب نمود. اکنون تنها بسنده می کنیم به بیان پیامد و تأثیر قواعد شافعی بر شیوه پرداختن عقل عربی به مهمترین مسئله در تاریخ خود، مسئله خلافت. در فرهنگ عربی اسلامی و سرگذشت آن مسائل بسیاری هست که توجه را برمی‌انگیزد. مراد شکاف‌های بسیاری در فهم ما از واقعیت این فرهنگ و انگاری ما از رشد و تکامل و رابطه شاخه‌های آن با یکدیگر میباشد. یکی از این مسائل یا شکاف‌های ناسازه مسئله است که آن را چنین صورتبندی می‌کنیم. در حالی که مشکل خلافت نخستین مسئله‌ای بود که برای اندیشه عربی اسلامی طرح شد، همچنین آخرین مسئله‌ای بود که این اندیشه کوشید نظریه‌ای برای آن بپردازد. با اینکه می‌دانیم مناقشه در این قضیه خیلی زود آغاز شد و مبنا و آغازگاهی که علم کلام در حل این مسئله داشت از بیشتر انواع علوم عربی اسلامی تجریدی‌تر و نظری‌تر بود. در این مورد چندین عامل نقش داشتند. از یک سو عوامل سیاسی و به ویژه عامل قدرت و از سوی دیگر ماهیت استبدادی آن در اسلام و به طور کلی در قرون وسطی. با این همه سیاست هر نوع سخن گفتن درباره سیاست را منع نمی کند، بل آن نوعی را مانع می شود که با آن معارض می افتد. بنابراین عوامل سیاسی یا استبداد مانع از نظریه پردازی برای مسئله خلافت نبودند. دست کم برای نظریه پردازی به شکلی که واقعیت را توجیه کند و نوعی مشروعیت عقلی یا دینی بدان بدهد. این کار انجام گرفت، ولی پس از گذشت بیش از 2 سده از پیدایش این مشکل، یعنی مشکل خلافت. بنابراین چرا نظریه پردازی برای خلافت به رغم آنکه مبنا و آغازگاه بحث نظری درباره آن در عقیده کلام است به تأخیر افتاد؟
با بررسی تکامل دستگاه معرفتی در اندیشه عربی اسلامی میتوان به این پرسش پاسخ داد. نظریه پردازی برای خلافت و قانونگذاری و تشریع برای حکومت نیازمند وجود قواعدی برای اندیشیدن است که بتواند واقعیت را توجیه کند و با مشروعیت دادن به آن را قانونمند سازد. این قواعد برای عقل عربی به گونه‌ای دقیق جز با شافعی به دست نیامده بود. به همین خاطر چندان تصادفی نیست که اندیشه سنی برای نظریه پردازی درباره خلافت مدت زمانی طولانی این پا و آن پا می کرد و تعلل می ورزید تا آنکه قواعد روشی که شافعی وضع کرد مستقر شد و سخن گفتن از مسئله خلافت برای هر مؤلف چه متکلم و چه فقیه واجب عینی گردید. سنی با مقایسه میان کلام سنی درباره خلافت پیش از شافعی و همان کلام پس از او، اهمیت نقش قواعد شافعی در صورتبندی نظریه سنی درباره خلافت و در نتیجه تأسیس این نظریه آشکار خواهد شد. اینکه از آغاز پیدایش این مشکل اهل سنت در این باره رأی داشته‌اند هیچ سخنی نیست. آیا مشکل خلافت یگانه بنیاد انقسام مسلمانان به فرقه‌های گوناگون، شیعه، خوارج، مرجعه و غیره نیست؟ با این همه آدمی باید از حقیقت دور مانده باشد که رأی واحدی را نسبت دهد به کسانی که نه از شیعه بودند نه از خوارج و به همین دلیل در چارچوب آنچه اهل سنت و جماعت خوانده می‌شوند می‌گنجند. بسیاری از آنها با حکومت اموی دشمن بودند، مانند مؤیدان. چه این معارضت و خصومت را به سکوت نشان داده باشند و چه از راه اتخاذ مواضع آشکار عملی، یک چیز همه آنها را از دیگران متمایز می کند و آن مشروعیت بخشیدن آنها به خلافت خلفای چهارگانه راشدین است. شیعه در خلافت ابوبکر و عمر و عثمان طعن می‌زند و باور دارد که پیامبر خلافت پس از خود را به وصایت به علی ابن ابی طالب داده است. البته زیدیه شیعه را که امامت هر یک از ابوبکر و عمر را میپذیرد باید استثناء کرد. گرچه آنها هم به برتری علی و سزاوارتر بودن او به خلافت اعتقاد دارند. خوارج نیز که معروف است مشروعیت خلفای چهارگانه را پذیرفتند تا آنکه به سبب تحکیم و حکمیت بر علی خروج کردند. حتی چنین می نماید که خوارج نخستین کسانی هستند که در مسئله خلافت موضعی صریح دارند، با آنکه موضع آنها در هیچ روزگاری به سطح نظری ارتقا نیافت. آنچه در خور توجه است که نظریه پردازی برای خلافت چه از جانب شیعه و چه از سوی سنیان بیش از یک قرن پس از پیدایش مشکل حکومت در اسلام پدید آمد. نظریه پردازی برای این مشکل جز نزدیک نیمه سده دوم هجری، یعنی با آغاز عصر تدوین آغاز نشد و نخستین گروهی که دست به این کار زد شیعه بود. شیعه کلام درباره امامت را پیش از اهل سنت آغاز کرد، آنچنان که سنیان را در موضع دفاع قرار داد، چون دولت اسلام در آن روزگار نیمه سده دوم در دست اهل سنت بود و نه شیعه، و شیعه در آن روزگار با جعفر صادق از مبارزه مسلحانه دست کشیده و به آتشبس تاکتیکی روی آورده بود. شیعه طعن در سیاست گذشته را پلی برای طعن در سیاست اکنون ساخته بود. این اهل سنت را وامی داشت که برای دفاع از دولت کنونی مطاعن شیعه درباره سیاست گذشته را رد کند و به این ترتیب با آنها در سیاست ورزی در گذشته برای اکنون مشارکت نماید. شیعه نظریه خود را در امامت بر پایه نص یعنی وصیت بنا کرده است. در اثبات اینکه امامت باید به دلیل اهمیت و خطیر بودن آن به نص تعیین شود و معقول نیست که پیامبر کار را پس از خود رها کند و به آشوب بسپرد و به کسی وصایت ننماید، به رأی تکیه می کنند. این یکی از ناسازه‌های شگفت‌انگیز است. ولی اهل سنت که هنوز به اصول روش شناختی و نظری برای کلام در این مسئله سخن گفتن در این باره دست نیافته بود، در رویارویی با نظریه شیعه مسلک اهل حدیث را میپیمود.
بدین ترتیب برای اینکه اثبات کنند خلافت به اختیار است نه به نص، به تاریخ پناه بردند. تاریخ نزد آنها سیره سلف صالح است که در غیاب نص به جای آن می نشیند. شیعه برای اثبات وجوب نص به رأی پناه برد و اهل سنت برای اثبات وجوب اختیار یعنی رأی به اثر که نزد آنها جانشین نص است. شاید کهن‌ترین کتاب سنی که در این موضوع به دست ما رسیده است کتاب الامامة و السیاسة منسوب به تاریخ نگار سترگ و نویسنده پر اطلاع سنی ابو محمد عبدالله ابن مسلم ابن قتیبه دینوری 213 الی 276 هجری می باشد. به رغم تردیدهایی که گرداگرد صحت نسبت این کتاب به ابن قتیبه چرخ می‌زند و به رغم عیب‌ها و خطاهایی که پژوهشگران ویژه‌کار در آن یافته و بر آن تأکید گذارده‌اند، این کتاب نخستین کوشش سنی در سخن درباره امامت به روش اهل سنت نخستین است. روش روایت و اسناد و بیان رأی از راه گزارش وقایع و رخدادها. افزون بر آن این کتاب از درون خود محکوم به منطق رد بر شیعه است. او در عین حال موضع اهل سنت را درباره دولت اهل خلافت در روزگاری که تحت نفوذ معتزله بود باز می‌تاباند و نشان می‌دهد. به واقع آنچه افزون بر روش او در تعبیر سیاسی جلب توجه می کند و دیده را می رو باید آغاز و فرجام کتاب است. صاحب الامامه و سیاسه یکسره درباره عهد پیامبر خاموش می ماند تا مستقیما با گزارش و نقل روایت هایی که فضل ابوبکر و عمر را نشان می دهند آغاز کند. سپس اخبار و روایاتی را که متعلق به خلفاست از ابوبکر تا هارون الرشید یک یک می آورد. او کتاب خود را چنین پایان می دهد: آنچه بدان آغاز کردیم به عون خدای تبارک و تعالی به پایان رسید و آنچه از روزگار خلفای خود و پیشوایان برگزیده خود و فتنه‌های زمان آنها و جنگ‌های دوران آنها حکایت کردیم کامل گشت تا رسیدیم به روزگار رشید و از انقضای دولت او پیشتر نرفتیم، چرا که در گفتن حکایت پسینیان او و گزارش آنچه در دست آنها گردید و در دوران آنها گذشت منفعت بسیار و فائدت سرشار نبوده است، چرا که چون حکومت آنها نهایت گرفت و ملکت آنها وسیله فتنه‌جویی اهل بلاهت گردید، زنادقه عراق بر آنها غالب شدند و آنها را به جنون مطلق کشاندند و به کفر ناحق وارد ساختند. پس دیگر آنان به عالمان و سنن نیازی ندیدند و در لهو خود مستغرق گردیدند و به رأی خود مستغنا شدند. از این متن آشکار است که مؤلف سنی سختگیر و افراطی بوده است. مراد او از زنادقه عراق معتزله است. همچنین از سیاق متن پیداست که پس از خلافت هارون الرشید و پیش از انقلاب و تحول سنی که در عهد متوکل پدید آمد نوشته شده است. متوکل بحث و جدل و مناظره را که در ایام معتصم و واثق و مأمون میان مردم معمول بود ممنوع داشت و کسان را به تسلیم و تقلید واداشت و بزرگان محدثین را گفت تا حدیث گویند و مذهب سنت و جماعت را رواج دهند. متوکل در سال 232 هجری خلافت را به دست گرفته است. بنابراین کتاب پیش از این تاریخ و پس از سال 193 هجری سالمرگ هارون الرشید نگاشته شده است. پیشتر اشاره کردیم که این کتاب از بیان فضل ابوبکر و عمر می آغازد. اکنون باید به این بیفزاییم که این نقطه عظیمت جانشینی ابوبکر به جای رسول خدا 3 نقطه
و یادکرد سقیفه و ماجرای آن را نیز شامل می شود. پیامبر در بیماری واپسین خود به نیابت خود ابوبکر را مکلف کرد که با مردم نماز بخواند. روایتی که صاحب کتاب الامامه و سیاسه آورده تنها این وجه را برمی‌تابد که این تکلیف در برابر کوشش‌های عایشه برای انصراف آن به عمر و اصرار پیامبر بر احضار خود ابوبکر دلالتی ویژه دارد و بنا به منطق روایت مادامی که پیامبر به اصرار ابوبکر را در نماز به نیابت از خود جانشین می کند و نماز امامت صغراست، این بدان معناست که پیامبر به اصحاب خود اشاره می کند که خلافت یعنی امامت کبرا را به ابوبکر سپرد. این سابقه است که باید به مثابه نص گرفته شود. اکنون دیگر استدلال به این پیشینه و دیگر سوابق در اجتماع سقیفه بنی ساعده پایان یافته است. اجتماع پرآوازه‌ای که مسئله خلافت پس از پیامبر در آن راه حل قطعی یافت. مناقشه و چالش در فرجام کار به مبایعت ابوبکر انجامید و به واقع این تنها حقیقت تاریخی در خصوص این اجتماع است که تردید ناپذیر است. جز این هر رویداد و گفته و خطبه و غیره که به قصه مبایعت ابوبکر به خلافت پیوند دارد، آدمی نمیتواند در برابر آن بی تردید و شک بایستد. صاحب کتاب الامامه و سیاسه رخدادهایی را روایت می کند و کتابهای تاریخی بعدی از آن یا از غیر آن نقل می کند. چنان تفاصیلی در این آثار درباره ماجرای آن اجتماع و نص کلمات و گفته‌های بر زبان آمده در آنجا می آورند که گویی از ضبط صوت پیاده کردند. این ادعاها به همان صورت قابل اعتماد و اطمینان نیستند. وضع و جعلی که به انگیزه‌های سیاسی به حدیث نبوی راه یافته باید با نیرومندی هرچه بیشتر به روایاتی که به صورت شفاهی و در طول 2 سده از او نقل می شده راه یافته باشد. اخبار آنچه در گذشته روی داده و به ویژه آنچه به احوال سیاسی تعلق دارد. تا چنین است هیچ چیز نمیتواند مانع فرض دخالت عوامل سیاسی که در عصر تدوین فعالیت خاص خود را داشتند در صورتبندی دوباره محضر و آوردگاه مناقشه های ویژه اجتماع سقیفه بنی ساعده گردد. بیگمان انگیزه رد آموزه های شیعه درباره مسئله امامت یکی از مهمترین عواملی بود که موجب شد این محضر امور را به شکلی پیش بکشد که به همه بباوراند که خلافت ابوبکر با اختیار و اجماع صحابه انجام گرفت و بحث‌ها و مناقشه‌هایی که در سقیفه در گرفت به همه احتمالات توجه کرد، حتی به احتمال امیری از ما و امیری از شما، و اینکه هیچ کس از وصیت یاد نکرد و بدان اشاره ننمود. سوابق و پیشینه‌های اسلامی به تنهایی موضع را قطعی ساخت، افزون بر اینکه ابوبکر از مهاجرین بود و اینها در اسلام اسبق بودند. پیامبر او را به نیابت از خود در نماز جانشین نمود، چه رسد به اینکه او یار غار و دومین 2 تن بود. حال که روشن شد که اهل سنت آخرین کسانی بودند که درباره الامامه و سیاست سخن گفتند و کلام آوردند، آنها در آغاز کار خود رویدادهای تاریخی را که شیعه در مشروعیت آنها تردید می کرد و نمیپذیرفت را توجیه می کردند. درست به همان سبک اهل حدیث به روش روایت و اسناد متوسل می شدند. اکنون می توان این نکته را که چرا تا آن زمان نظریه پردازی برای حکومت در میان اهل سنت آغاز نشده بود تبیین کرد. این نظریه پردازی نمی توانست جز پس از شافعی مرگ 204 هجری آغاز شود.
چرا؟ دلیل آن این است که شافعی واضع اصول فقه و حتی فراتر از این واضع قواعد روش برای اندیشه سنی اصول را در 4 اصل معین کرد: کتاب و سنت و اجماع و قیاس. در مورد خلافت، اجماع و قیاس در غیاب نصی از کتاب و سنت 2 اصلی هستند که ستون نظریه اهل سنت در خلافت قرار می گیرند. به این ترتیب گذشته قانونمند می گردد و توجیه رویدادهای کنونی وامدار تأویل رویدادهای گذشته می شود. به همین خاطر فرایند بازسازی گذشته ضرورتی سرنوشت ساز می گردد. بر این پایه متکلمان و فقیهان اهل سنت برای اینکه اثبات کنند امامت به اختیار است نه به نص، این بار تنها به ردیف کردن رویدادهای تاریخی به شیوه صاحب کتاب الامامه و سیاسه اکتفا نکردند، بل اجماع را نیز به گواهی خواستند. اجماع صحابه بر پذیرش و مبایعت ابوبکر و اجماع بر جانشین کردن عمر ابن خطاب از سوی او. همچنان که ناگزیر شدند قضایای خلافت را با مسائل شریعت و در نتیجه اکنون را با گذشته قیاس کنند و حتی از این فراتر اجتهاد که شافعی آن را برابر قیاس و مرادف و معادل آن قرار داد، کلید گشایش درهای فروبسته گردید و از آن میان رفتار صحابه و مواضع سیاسی آنها. تنها به آوردن یک نمونه که البته سرشار از معنا و دلالت است بسنده می کنیم. ابوالحسن اشعری 260 الی 324 هجری نخستین متکلم سنی درباره امامت است. به همان معنایی که کلام در روزگار او داشت، یعنی گفتمانی بر مبنای اصول و مقدماتی که یا وضع می شد و یا به شیوه خاصی از شریعت گرفته می شد. برای موضوع ما آرای اشعری اهمیت ویژه‌ای دارد، نه تنها به این خاطر که اساس و بنیادی است و اهل سنت پس از او نظریه خود را بر پایه آرای او قرار می‌دهند، بلکه به این دلیل که وظیفه کلام در امامت را در قانونگذاری برای گذشته و قانونمند کردن آن نیز منحصر ساخت. چیزی که اندیشه سیاسی سنی را زندانی این توجیه و سمت‌دهی به گذشته نگه می‌دارد و ماندگار می‌کند، به گونه‌ای که مردم همواره چالش‌های گذشته را زنده می‌کنند و در آن وارد می‌شوند. اشعری کوشید با بکارگیری همه آنچه بکارگیری آن از اصول 4گانه تعیین شده از سوی شافعی ممکن است، مشروعیت دینی امامت خلفای راشدین را اثبات کند. به همین خاطر می‌بینیم او نخست به قرآن پناه می‌برد و می‌کوشد پاره‌ای از آیات را تعویل کند تا به شیوهی تکلف‌آمیز پاره‌ای اشاره‌ها به خلافت بلافصل ابوبکر را از آن بیرون کشد. بعد یک راست به سراغ حدیث می رود تا اثبات کند که پیامبر خبر داده خلفای پس از من 4 نفرند و در حدیثی که به همین منظور می آورد می گوید خلافت در امت من 30 سال است، از آن پس پادشاهی است. سپس اشعری قول راوی حدیث را به آن می افزاید که دوران خلافت ابوبکر و خلافت عمر و خلافت عثمان و سپس 3 نقطه خلافت علی ابن ابی طالب را که محاسبه کنی میبینی 30 سال است. اشعری تنها به کتاب و سنت بسنده نمی کند، بلکه میخواهد همه اصول 4گانه را بسیج کند تا بر صحت سیاست گذشته و مشروعیت آن گواهی کنند. از این رو از اجماع صحابه بر مبایعت ابوبکر گواهی می جوید و بر دشمنان اهل سنت در این مسئله می تازد و سپس می گوید اگر امامت صدیق یعنی ابوبکر اثبات شود، امامت فاروق یعنی عمر اثبات می شود، زیرا صدیق بر امامت او نص آورده و تصریح کرده و پیمان بسته و او را برای امامت برگزیده 3 نقطه و امامت عثمان 3 نقطه با پیمان صحابه اهل حل و عقد اثبات می شود.
اشعری اصل چهارم اصول شافعی یعنی اجتهاد را فراموش نمی کند و می گوید آنچه میان علی و زبیر و عایشه رضی الله عنهم اجمعین گذشت از سر تأویل و اجتهاد بود و علی امام است و همه آنها اهل اجتهاد بودند. 3 نقطه. و همچنین آنچه از سید ما علی و معاویه رضی الله عنهما روایت شده همه تأویل و اجتهاد است. اشعری بنیادهای نظریه اهل سنت در خلافت را استوار ساخت، یا درست‌تر بگوییم مواضع سیاسی پیشین آنها را با تکیه بر اصول شافعی نظریه مند ساخت و کلام سیاسی را قانونگذاری گذشته و قانونمند سازی آن معنا کرد. همچنان که شافعی اجتهاد در شریعت را قانونمند کردن رأی نمود و صاحب الابانه آنچه را صاحب الرساله قصور ورزیده و نیاورده بود کامل کرد. راست آن است که مسئله قصور و تقصیر نیست، بلکه نیاز و ضرورت است. نیاز به قانونمند کردن گذشته در عهد شافعی به آن حد از ضرورت نبود که در دوران اشعری طرح شد. مخالفت شیعی در عهد صاحب الرساله مخالفتی ضعیف بود و آنها در وضعیت آتش بس مانندی با قدرت و حکومت عباسی به سر می بردند. ولی در عهد صاحب ابانه شیعه نیروی سیاسی شده بود که به گونه‌ای جدی خلافت را تهدید می کرد. گرد دولت ویژه خود فاطمیان مصر فراهم آمده بودند و حتی بر پاره‌ای اقلیم‌های شرقی که دولت خلافت سنی در آنجا نبود نفوذی چشمگیر و گسترده داشتند. تنها این نبود، فراتر از آن شیعه آرای عقیدتی و سیاسی خود را به صورتی محکم و استوار نظریه مند کرده بود. اعتقاد آنان به وجوب نص بر امامت یکی از ارکان دین شده بود که کم اهمیت تر از صلات و زکات و حج و غیره نبود. قول نص نزد آنان با قوت سلطان در بسیاری از قلمروهای جهان اسلام پشتیبانی میشد. بنابراین ناگزیر باید امامی سنی قیام می‌کرد و عقیده اهل سنت را به سطح هماورد جویی‌های جدید فرا می‌برد. در سرنوشت ابوالحسن اشعری یا به قول ابن خلدون امام المتکلمین بود که این وظیفه را به انجام رساند. این نوع دیگری از واکنش سنی به هشدار شیعی است. ولی آیا تاریخ مذاهب و بل سراسر سیاست چیزی جز کنش‌ها و واکنش‌هاست؟ شما می توانید پینویس‌های مربوط به این نوشتار را از صفحه 42 پیگیری کنید. این پینویس‌ها تا پایان صفحه 45 ادامه خواهند داشت. نظام سنت و بحران مبانی. نشر نخست، وبسایت ایران امروز، زمستان 1383 2004 میلادی. متن به همپیوسته 2 یادداشت در نقد نظر احمد قابل است. مجموعه نوشته‌های قابل و نقد من در جلد 7 مجموعه آثار احمد قابل با عنوان شریعت عقلانی، مقالاتی در نسبت عقل و شرع گرد آمده و به صورت الکترونیک نشر یافته است. نخست، آهنگ این نوشتار آشکار کردن تهافت طرح اصلاحگری دینی با بررسی کوتاه یکی از نمونه‌های تازه است که در عالم مثالی اینترنت بازتابیده است. در پی انتشار مقاله عقل و شرع در وبلاگ شریعت عقلانی، وبنوشت‌های احمد قابل و درخواست دوستی، چند سطری درباره دوری این نظریه از معیارهای علمی و فقهی نوشتم و ناراستی آن را باز نمودم. نویسنده وبلاگ با خویشتن‌داری و بردباری
مقاله دیگر در پاسخ من و روشنگری بیشتر دیدگاهش نوشت: نویسنده شریعت عقلانی از جمله آورده است: یک اصل عقلانی و علمی که مورد تأکید عقل و شرع نیز قرار گرفته است میگوید اندیشه را نقد و بررسی کن، نه اندیشمند را. انظر الی ما قال ولا تنظر الی من قال. آرای اهل هرمنوتیک مدرن جز این گواهی می کند. اقتدار نام نویسنده و گوینده همواره بر نوشته و گفته او سایه می افکند و تار و پود تعویل آن را می بافد. اگر خداوند کلام خود را برخوردار از امتیاز وحی بداند، چگونه می توان سخن او را با زمینیان برابر کرد؟ اگر گوینده ای را مفتی و مجتهد بدانند، گفتش را کی با حرف مردم یکی می گیرند؟ خواننده هر نوشته را با پیش‌فرض‌هایی که از نویسنده آن دارد می‌فهمد و بدان اعتنا می‌کند. بیهوده نیست که احمد قابل خود نیز جابجا از مراتب تحصیلیش می‌گوید: من نه تنها تحصیلات فقهی او را انکار نمی‌کنم که شهادت می‌دهم در درس آیت الله حسین علی منتظری از کوشاترین شاگردان و به اصطلاح اهل حوزه از مستشکلین به شمار می‌آمد. قول وی را نیز باور می کنم که صاحب اجازت اجتهاد است. همه سخن در این است که روحانیان نوگرایی چون او پا در عرصه‌ای می نهند که تکیه بر سواد فقهی مرسوم و قرائت هزاران هزار حدیث نه گرهی می گشاید نه راهی. در پاسخ به این پرسش که معیار علمی بودن یا نبودن بحث، ارتباط یا عدم ارتباط عقل و شرع چیست، میکوشم به اختصار اما به روشنی فرا نمایم که چرا ادعای عقلانی بودن شریعت معنایی مبهم دارد و گزاره‌ای ناعلمی است. دوم، معنای شریعت را کم و بیش میدانیم، معنای عقلانیت را میکاویم. واضع نظریه شریعت عقلانی عقل را با تعریف سنتی فکر در منطق قدیم میشناسد. فکر حرکتی است ذهنی به سوی مبادی و از مبادی به سوی مراد. پس عقل مجموعی است از علم حضوری و علم حصولی، یعنی هم گزاره‌های بدیهی و هم گزاره‌هایی که با استدلال پذیرفته میشوند از نظر او فراورده عقلند. او در تدقیق معنای عقل از این بیش نمیگوید. این برداشت از مفهوم عقل در چارچوب تقسیم بندی های سنتی فلسفه اسلامی از علم میماند. از نگاه نویسنده مقاله عقل و شرع، همین انگاره از عقل در جهان اندیشگی امروزه نیز بسنده است. وی هیچ گونه تفاوت بنیادینی میان مفهوم عقلانیت در منظومه معرفتی قدیم و مدرن نمی بیند. گمان نمی کنم ادعای تفاوت ماهوی عقلانیت سنتی و مدرن مورد تایید عالمان قرار گیرد. دلیل آن همین است که تفاوت آنها در برخی مشخصات کمی و کیفی است. 3 نقطه و اساس آن هم علم حصولی و اولیات و بدیهیات پایدار است. بدینسان او به اجماعیات عقلانی باور دارد که ورای اختلاف نظر مدرنها در باب مسائل گوناگون است. راست آن است که عقل را به 2 معنا میتوان به کار گرفت. یکی فرایند شناخت که تبیین آن در معرفت شناسی جای میگیرد و دوم فراورده های آن که در شاخه های گوناگون دانش باز میتابد. به معنای نخست تبیین فرایند شناخت در تصور مدرن تفاوتی ریشه‌ای با تبیین سنتی دارد. رهاورد فلسفی دکارت، کانت و هگل تبیین تازه مقوله شناخت است. گسست بنیادی میان سنت و تجدد در معرفت شناسی است و در به میان آمدن انگاری سرنوشت سازی چون سوژه. انقلاب کانتی در معرفت شناسی چگونه میتواند از چشم کسی پنهان بماند که سودای مقایسه میان تبیین سنتی و مدرن از فرایند آگاهی را دارد.
از سوی دیگر علم مدرن به معنای گسترده آن که فراورده عقلانیت مدرن است، بست و ادامه علم سنتی نیست، بلکه فرزند جهانشناسی و انسانشناسی یکسر بدیعی است. دوران مدرن نه باژگونه دوران سنت است، نه تداوم آن، بلکه حقانیت و مشروعیت خود را از شالوده‌های نظری تازه‌ای می‌گیرد. تأسیس علم جدید به معنای ویکووی آن جز با تصرف در نهفت مبانی و مبادی علم قدیم مجال نمی‌یابد. بر این پایه عقلانیت مدرن تفاوتی بنیادی با عقلانیت سنتی دارد و درک این تفاوت جز با خروج از چارچوب سنت و فهم ریشه‌های عقلانیت جدید ممکن نیست. سوم، نویسنده وبلاگ شریعت عقلانی بیش از آنچه در پی یافته‌های خرد فرد مستقل یا سوژه‌های خودبنیاد مدرن و اثبات سازگاری آنها با احکام شرع باشد، به دنبال عقلانیت مشترک یا عقل مشترک است. از نظر او در وادی علم حصولی مشترکات علمی بسیاری وجود دارند که سبب تفهیم و تفاهم آدمیان شده و در موارد گوناگونی به توافق عمومی بشر رسیده است. 3 نقطه: با توجه به وجود درک مشترک بشر در 2 حوزه علم حضوری و علم حصولی، پدیده‌ای به عنوان عقل یا عقلانیت مشترک امری خیالی نیست، بلکه حقیقتی است که انکار آن عقلانی و علمی نیست. عقلانیت مشترک امری حداقلی است و طبیعتاً مزاحم اظهار نظرهای عقلای بشر با تفاوت‌های علمی آنان نخواهد شد. مراد از اجماعیات عقلانی یا عقلانیت مشترک ناروشن است. شاید او از عقل سلیم کامن سنس سخن می‌گوید. اما عقل سلیم نیز مفهومی تاریخی است و هیچگاه همه جا و همه وقت معنای ثابتی ندارد و به اقتضای دگرگونی احوالات آدمی دگرگون می شود. کاربرد آن نیز در قلمروی بس محدود است و با مفهوم عقلانیت بدان گونه که امروزه در فلسفه و علوم اجتماعی در میابیم همپوشی ندارد. شاید مراد او از این اصطلاح مبانی معرفتی بنیانگذار تجدد باشد، یعنی آموزه هایی که هرچند در دامنه و سرشت آنها بحث و جدل می شود، ما را به تصور پیش از تجدد از معرفت بر نمی گرداند. در این صورت همین اجماعیات عقلانی باز هم به کار احمد قابل نمی آیند، زیرا مستلزم کنار گذاشتن معرفت شناسی و در پی آن فراورده های عقلانی جهان قدیمند و نظام معرفتی دانشی چون فقه را سراسر به چالش می گیرند و نه روش شناسی آن را برمیتابند و نه دستگاه مفهومی آن را. با این همه نکته باریکی از ذهن هوادار شریعت عقلانی نهان مانده است: کشف دوران جدید. اجماعیات عقلانی یا توافق نظر آدمیان درباره موضوع خاصی نیست که ابداع مفهوم سوژه آزاد، فردی، مستقل و رها از اقتدار و مرجعیت‌های بیرون از خود است. اگر درباره نسبت شریعت و عقلانیت می‌پرسیم، رابطه فرد آزاد را در برابر خطاب الهی پیش می‌کشیم. از سوی دیگر از فحوای پاره‌ای سخنان نویسنده چنین برمی‌آید که وی از عقلانیت مدرن چیزی بیش از عرف مراد نمی‌کند. در آن صورت باید در رابطه شرع و عرف کاوید و محل نزاع را دیگر کرد. از ورای حجاب، نوشته مهدی خلجی. راوی نوای آزادی. تولید صوتی آوای بوف. avayaboof.com
4. با چنین دریافت ابهام آلوده‌ای از عقل، نظریه شریعت عقلانی گزاری اصلی خود را پیش می‌نهد. هرچه عقلانیت جمعی بشر لزوم انجام یا ترک آن را یادآوری کند، شرع نیز لزوماً باید به آن فرمان دهد و اگر در مواردی با گوناگونی رویکردهای عقلانی بشر مواجه شدیم، شریعت در محدوده‌ای که اجماع بر غیر عقلانی بودن راهکارها وجود نداشته باشد، حق گزینش و ترجیح خواهد داشت. ولی در هر چیزی که اجماع بر غیر عقلانی بودن آن وجود دارد، امکان تخلف برای شریعت وجود نخواهد داشت و لزوماً باید از آن پرهیز کند. صاحب این نظر وقتی می نویسد از مسیر شرع به محوریت عقل مستقل رسیده است 3 نقطه و خداوند عقل را حجت مستقل باطنی قرار داده است، خود را در بنبست گریز ناپذیری می‌گذارد. وی به آیات قرآن و سخنان امامان شیعه استناد می‌کند تا حکم ملازمت شرع و عقل را ثابت نماید. در این صورت سخن او می‌تواند بدین معنا باشد که در قرآن و سنت عقلانیت مدرن پذیرفته شده است. این امر یعنی بیرون آوردن متن قرآن و سنت از زمینه تاریخی و زبانی و تأویلی زمان پریشانه anachronistic از آن و همچنین خلاف تاریخ فقه و آرای فقیهان شیعه سخن گفتن، در حالی که نظریه پرداز شریعت عقلانی رد پای نظریه خود را در اعماق تاریخ بشر و تاریخ شریعت محمدی می‌یابد. مفسران و قرآنشناسان قدیم و جدید همرأی و همراهند که از آن روی عقل را عقل خوانده‌اند که عقال پایبند زانوبند شتر است، از برای آدمی تا به کژراهی آنچه برای وی خطر دارد نرود و سرانجام عقل نیرویی است الهی که میان حق و باطل و زشت و زیبا، نیک و بد فرق می نهد. هرچند در قوامیس و دوانین کهن عرب جستجو کنیم، از این بیش نمیابیم. بر این روی مفهوم عقل برای عربان دوران پیامبر و مخاطبان قرآن و حدیث با مفهوم یونانی اینتلکتوس تمایزی بنیادی دارد. عقل عربی ابزار مستقل شناخت، مستقل از طبیعت یا خداوند نیست و از این روی کار آن ابداع و آفرینش به شمار نمی آید و تنها می تواند پیروی کند و گردن نهد. پیش از پدیدایی اسلام عقل مفهوم کانونی و با اهمیت نداشت. برای تازیان عقل بیشتر معنای اخلاقی میداد، نزدیک به مفهوم حلم یا خویشتن‌داری. در فرهنگ واژگان عربی کهن واژه متضاد جهل و سفه حلم است. جهل در این سیاق نادانی ناخواسته نیست، بل نادانی اخلاقی است. جاهل کسی است که نمیداند سود و زیانش چیست. این واژه بیشتر درباره کسانی میتوانست به کار رود که مانند بزرگان قبایل، سید، مکنت و اقتدار اجتماعی و اقتصادی داشتند. واژه عقل به صورت مصدری در قرآن به کار نرفته است، اگرچه مشتقات آن حدود 50 بار در این متن آمده است. درک مفهوم عقل در قرآن بدون قرار دادن آن در شبکه واژگانی ویژه‌ای چون تدبر، تذکر، تفکر و شعور که همگی بازگشت به امر الهی و آگاهی بدان را اشارت می‌دهند نارواست. بدینسان واژه عقل در قرآن معنای دینی و قدسانی می‌گیرد. عقل در متن قرآنی به معنای یافتن صراط مستقیم در برابر رهیافت جاهلی است. عقل در سیاق نص مقدس آگاهی به امر الهی، یادآوری، شهود و علم لدنی به امر قدسی است. در آموزه تشیع عقل تنها روی کرد به تعالیم امامان شیعه است. العقل قطب الدین. عقل محور دین است. العقل هو الذی علیه مدار الحق. عقل محوری است که حقیقت بر گرد آن میچرخد. العقل هو ما یحتج به فی امرنا. عقل
حجت تعالیم ماست. عقل برای امامان شیعه امری بود که بدون آن آموزه هایشان ناشناخته می ماند. از این روست که محمد ابن یعقوب کلینی اثر مهم خود کافی را با کتاب العقل و الجهل می آغازد. معنای عقل در تصور شیعه بدون در نظر گرفتن سخن امام ششم شیعیان جعفر صادق در باب جنود عقل، لشکریان عقل، ناراست است. عقل نخستین آفریده خداوند و ویژگی آن فرمانبرداری از اوست. ان الله عز وجل خلق العقل و هو اول الخلق من روحانیین ان یمین عرشه من نوره فقال له ادبر فادبر ثم قال له اقبل فاقبل فقال الله تبارک و تعالی خلقتک خلقا عظیما و کرمتک علی جمیع الخلق. خدای عزوجل عقل را آفرید و او نخستین آفریده روحانی بود که از سوی راست عرش از بنمایی نور او آفریده شد. به عقل گفت پس رو، عقل پس رفت. به عقل گفت پیش آ، عقل پیش آمد. آنگاه خدای تبارک و تعالی گفت تو را عظیم آفریدم و بر همه آفریدگان تو را کرامت بخشیدم. داستان آفرینش جهل نیز از این قرار است. ثم خلق الجهل من البحر الجاج الظلمانیا فقال له ادبر فادبر ثم قال له اقبل فلم یقبل فقال له استکبرت فلعنه. سپس جهل را از میان دریایی توفنده تاریک آفرید. بدو گفت پس رو، پس رفت. آنگاه او را گفت پیشا، پیش نیامد. پس بدو گفت کبر ورزیدی، خدا او را لعنت کرد. بررسی لشکریان عقل و جهل در این حدیث پرآوازه شیعیان معنای عقلانیت دینی به گونه‌ای که در دوران امامان شیعه درک و دریافت می شده را بر آفتاب می اندازد. بر این روی چنان که امام هشتم شیعیان علی ابن موسی رضا باز نموده، عقل در منظومه اندیشه شیعی در برابر ادب، دانش و فرهنگ قرار می گیرد. العقل هباء من الله و الادب کلفه فمن تکلف ادب قدر علیه و من تکلف بالعقل لم یزداد الا جهلا. عقل موهبتی است الهی و ادب کیفیتی است اکتسابی که به دشواری فرادست آید. کسی که در پی چنگ آوردن ادب باشد بدان دست یازد، اما کسی که به اکتساب خواهان به دست آوردن عقل باشد چیزی جز جهل به دست نیاورد. چنین است که عقل با تلاش انسانی حاصل نمی شود و حضور او وابسته به اراده آدمی نیست. امام صادق به اسحاق ابن عمار شاگرد خود گفت عقل با نطفه آدمی درآمیخته است. اگر کسی در نطفه عقل با او آمیخت، به وقت بزرگی نیز عقل با وی خواهد آمیخت. سخن کوتاه. عقل آیت‌های قرآن و روایت‌های امامان نیروی سنجشگر و توانا برای شناخت مستقل از خداوند و مبدأ قدسی نیست، بل مصدر فیض ربانی و سرچشمه سریان شهود معنوی است. اگر به تاریخ فقه شیعه بازگردیم، رأی، قیاس، استحسان و استصلاح، اجتهاد یا کاربرد مستقل عقل از سده‌های نخستین تا تقریباً سده 7 هجری مذموم و ممنوع بوده است. در اصول کافی شیخ کلینی بابی است با عنوان رد الی الکتاب و سنت و انه لیس من الحلال و الحرام الا وقد جاء فیه کتاب و سنه. فصلی درباره بازگرداندن هر چیز به کتاب و سنت و اینکه هیچ حلال و حرامی نیست مگر آنکه در کتاب و سنت حکمی داشته باشد. عنوان فتوا در این دوران هرگز به معنای استنباط احکام شرعیه فرعیه از کتاب، سنت، اجماع و عقل نیست،
بل به همان معنای قرآنی است که خدا به پیامبر میگوید از تو درباره 3 نقطه استفتا میکنند، به آنها بگو 3 نقطه. یعنی فتوا تنها بیان، نقل و انتقال حکم منصوص الهی است، نه فراورده استنباط مجتهد. پس از دوران علامه حلی، واژه اجتهاد بار منفی خود را از دست می‌دهد و در سده‌های متأخر فضیلتی به شمار می‌آید. با این حال عقل هرگز ابزاری مستقل قلمداد نمی‌شود. عقل پس از کتاب، سنت و اجماع 4مین منبع استنباط حکم شرع است و در این مقام مانند اجماع کاشف حکم الهی است، نه بیشتر. ابزاری که کار آن کشف است توانایی ابداع ندارد و خود به طور مستقل در برابر شریعت حکمی وضع نمی کند. نادیده گرفتن سرشت انکشافی عقل در اصول فقه شیعه نظریه شریعت عقلانی را بی بهره از نگرش تاریخی فرا می نماید. پس گواه آوردن صدها آیت و روایت که واژه عقل را به کار برده باشند چیزی را به سوی مدعای شریعت عقلانی ثابت نمی کند. عقلی که بندگان با آن خدای خود را نشناسند از نظر قرآن و سنت عقل نیست. عقل قرآنی بستن زانوی شتر است، پیوند دادن بندگان با امر غیبی و قدسی است، نه بیشتر. کافران به نص قرآن عقل نمی ورزند و خداوند بر دل، گوش و چشم آنها مهر نهاده است تا حقیقت را که چیزی جز امر الهی نیست نبینند و در نیابند. روشنگری مفهومی عقل چنان که آوردم هیچ پیوندی با آرای اخباریان ندارد. اخباریان نهله‌ای متأخرند و آنچه آوردم تبیین واژگانی و تاریخی واژه عقل است. روشن است که من از معنای عقل در کتاب و سنت میگویم و نه آنچه بعدها در پی آمیزش با فلسفه یونانی در فلسفه و کلام اسلامی بازتابید. ماجرای عقل در فلسفه اسلامی قصه دیگر است که البته سرانجامی به سود عقل یونانی ندارد و به فرجام در برکه حکمت متعالیه صدرایی به قرآن و عرفان می آلاید و از تاب و تب می افتد. تنها بر این نکته تأکید می ورزم که تصور عقل مستقل در دوره اسلامی ناممکن بوده است و از این چشمانداز اخباریان و اصولیان، معتزلیان و اشعاریان با چندگانگی رویکرد فقهی و کلامی خود درکی از خرد ناب و بریده از گونه اتصال غیبی نداشتند. 5. باور داشتن به عقلانیت مدرن بیش از هر چیز در تبیین پدیده‌ها فارغ از خاستگاه یا وابستگی قدسی آنها صورت می‌بندد. جلوه‌ای از عقلانیت مدرن در نگرش تاریخی به متن مقدس دین است. برای نمونه قرآن در نگرشی تاریخی و مدرن متنی است که در فرایندی پیچیده از گفتار شفاهی به مصحف مکتوب، مدون و تغییر ناپذیر بدل شده است. چنین متنی که در بستر شرایط سیاسی، اجتماعی و فرهنگی توبه تویی تولید شده فاقد امکان قانونگذاری است. همچنین روایت‌ها و حدیث‌ها که صورت نوشتاری سخنی گفتاری است از نگاه تاریخی توان قانونگذاری ندارند. در نتیجه مسلمان مدرن می‌تواند به وحیانی بودن سرچشمه قرآن باور داشته باشد بدون آنکه قرآن را مقدس و صورت دست نخورده و اصیل کلام الهی بداند. برای او وحی پدیده است که یک بار روی داده و تکرار نمی شود و هیچ نصی نمی تواند مشروعیت خود را از آن رویداد بگیرد. نقد تاریخی متن که از روش شناسی تفسیر، رجال، درایت و علم الحدیث فراتر می رود، رابطه میان فتوا و قول الهی را مخدوش می کند. بدینسان نظام سنتی فقه از هم می پاشد. 6. نویسنده وبلاگ شریعت عقلانی آورده است
اصالة الباهة العقلیه. عمده‌ترین دلیل من برای رویکرد شریعت عقلانی است. اصالت اباحه عقلی به معنای فرض بیرون بودن رفتارهای آدمی از قلمرو امر و نهی الهی است، مگر آنکه در موردی خاص نص وجود داشته باشد. هر کاری رواست مگر آنکه خداوند حکمی فرستاده باشد. جدا از اینکه این فرض خلاف نصوص دینی است و به ویژه با تصور شیعه از امامت خوانانی است، چنانکه از جمله روایت‌های اصول کافی گواهی می‌کنند، اصالت اباحه عقلی شریعتی عقلانی پدید نمی‌آورد. تا جایی که من آگاهم، کار نواندیشان فقهی کلنجار رفتن با نصوص، فتاوا و احکام فقهی است که با عقلانیت روزگار ما سازگاری ندارد. اصالت اباحه عقلی جایی به کار می‌آید که نصی نباشد، اما با این همه نص که خلاف دستاوردهای بشر مدرن حکم می‌کند، از این فرض عقلانی چه کاری ساخته است؟ بر این پایه اصل اباحه عقلی یک پیشفرض یا محک تفسیری نیست، بلکه جایی مشروعیت می‌یابد که کار تفسیر نصوص پایان یافته است. به سخن دیگر، شریعت که به فرجام می‌رسد، اصل اباحه عقلی کار خود را آغاز می‌کند. 7. قاعده حکم ما حکم بالعقل حکم به شرع، چنان که برخی گمان دارند برآمده از دین و شریعت نیست، بلکه ساخته اصولیان متأخر است. قاعده ملازمی عقل و شرع، چنان که اصولیانی چون شیخ انصاری، آخوند خراسانی یا شیخ نائینی در میابند، به معنای قدرت قانونگذاری مستقل عقل در برابر شرع نیست، بلکه به معنای توانایی عقل برای صدور حکم در فقدان نص قطعی یا نزدیک به قطع و یقین است. از سوی دیگر، قاعده ملازمه برای حکیمانه وانمودن فلسفه احکام و علل شرایع است و اینکه شارع یا قانونگذار حکمی برخلاف عقل صادر نمی کند، گرچه ممکن است دلیل صدور حکم برای آدمیان نامعلوم باشد. این قاعده به هیچ روی نشان نمی دهد که شریعت محمدی موجودیت عقل مستقل را به رسمیت شناخته است. 8. نویسنده نیت خود را از طرح نظریه شریعت عقلانی با آرمان بزرگانی چون بروجردی، طالقانی، صحابی، بازرگان، منتظری و شریعتی یگانه دانسته است. حتی آشنایی دورادور با نظریه های کسان نامبرده اختلاف دور آنها را با یکدیگر نشان می دهد و از سوی دیگر ابهام نظریه شریعت عقلانی را حتی برای واضح آن آشکار می کند. فقه سید حسن بروجردی یا حسین علی منتظری بر پایه رفع تضاد میان عقل و شرع نبوده است. سهل است. بروجردی فقیه درس فلسفه اسلامی در حوزه علمیه را ممنوع کرد و کسی چون محمد حسین طباطبایی را در خانه نشاند. درست است که همه این کسان در پی کشف حقیقت شرع بودند، اما حقیقت برای هر یک جلوه‌ای دیگر کرد. نظریه پرداز شریعت عقلانی نیز تضادی میان عقل و حقیقت شرع نمی بیند تا یکی را بر دیگری ترجیح دهد. آنها نیز شاید نمی دیدند یا برای برخی از آنان چنین مسئله‌ای مجال طرح نداشته است. اما هرگاه از رابطه عقل و شرع سخن میگوییم، نیکوست میان عقلانیت‌ها فاصله و فرق بگذاریم و رابطه شرع را با هر یک از آنها جداگانه بسنجیم. از این گذشته حقیقت شرع چیست
جز آنچه در بستر تاریخی بست و انکشاف یافته است. کسانی که دنبال حقیقت شرع و اسلام ناب محمدی، اسلام سلف صالح یا اسلام راستین هستند، ناگزیر باید طرح خود را فاش کنند که بر پایه کدام معیارهای عمومی و در دسترس همه تاریخ را می‌نوردند و از پس سده‌ها و سالها به حقیقت شرع دست می‌یابند. جویندگان چنین حقیقتی در دوران معاصر به واقع کاری نکردند جز آفریدن تفسیر تازه‌ای از اسلام که در رویارویی با تجدد با مشکلات کمتری از رقیبان خود دست و پنجه نرم نمی کند. حقیقت چیزی نیست جز تلاش بشری پژوهشگر برای مطالعه تاریخی دین و نهادن آن در تخته‌بند تنگناهای انسانی و شاید در گام واپسین کوشش برای همتراز کردن خود با افقهای پویای جهان جدید. حقیقت چیزی جز مشروعیت دادن به فهم امروزی در برابر فهم پیشینیان و پرهیختن از تکرار و تقلید دوره‌های سپری شده تاریخ نیست. با خواندن انتقادی تاریخ از بازگشتن به اسوه‌ها و سودای گرته برداری از آنها باز خواهیم ماند. تاریخ را برای رها شدن از گذشته و دستیابی به آزادی معطوف به آینده می‌خوانند. 9. از جستار عقلانیت مدرن که بگذریم، راست آن است که فیلسوفان مسلمان از فارابی تا ابن رشد برای سازگاری دین و عقل کوشش بسیار کردند. تاریخ اما گواه شکست آنهاست. تاریخ اندیشه اسلامی وامی نماید که در جدال عقل و اسلام چیرگی از آن شریعت بوده است. لئو اشتراوس هنگامی که دشواری برنامه نظری فارابی را تبیین می کند، به درستی بر گره اصلی کار او انگشت می نهد. فارابی می کوشید فلسفه سیاسی را با دین پیامبری سازگار دهد که در بنیاد قانون گذار است. قرآن متن پایه‌ای مسلمانان خود به تنهایی بیش از تورات آیات تشریعی دارد. پرسش بنیادی تأمل در رابطه خدا و متن قانونگذار با عقل مستقل آدمی است. نواندیشان دینی که به تحول معرفت دینی از درون آن باور دارند و با نگهداشت نظام فکری و دستگاه مفهومی سنتی می‌کوشند آن را با ضرورتها و مقتضیات زمان و مکان سازگار نمایند، پیش از هر چیز در این رابطه باید بیاندیشند و پاسخی برای این پرسش بیابند که در برابر خدای قانونگذار چگونه میتوان لگام خرد را رها کرد. همچنین برای این پرسش که چرا تکاپوی پیشینیان در چارچوب سنت به فرجامی نرسید و همواره دریافت عقلانی از دین مغلوب درک شرعی از عقل شد. آیا عقلانیت مدرن جز وانهادن منظومه فکری سنت، اعلان آشکار پایان فقه و رو کردن به مطالعه تاریخی دین و دست شستن از کاوش احکام الهی از درون متون دینی است؟ آنچه روحانیان نوگرا سخت بدان نیازمندند آگاهی از تاریخ سنت با روش شناسی مدرن است. روحانیان نوگرا اگر از درد دین تب دارند و تعهدی بر دوش، ناگزیرند خود را از چنبره فروعات فقهی برهانند به روی جهان معرفت اسلامی که در بیرون دارالسلام رشد کرده گشوده شوند و باری از برکردن متن را فرو نهند و خواندن دوباره آن را بیاموزند. علم امروزی دین اسلام دیگر نه به دست ارباب لحیه و عمامه که به جهد پژوهشگران و نه در حوزه ها و حجره ها
که در دانشگاه‌ها و نهادهای تحقیقاتی مدرن تولید می‌شود. روحانیان نسل نو اگر در مال و مقام طمع نبسته و در ایوان اقتدار اجتماعی و سیاسی نشستند، چاره‌ای جز پذیرفتن این واقعیت ندارند. 10. خدای راست از پس یکدیگر در آیندگان از پس و پیش آدمی او را نگه می‌دارند از عذاب خدا. خدا بنگرداند آنچه گروهی را از نعمت بود تا ایشان بنگردانند و چون خدا بدی خواهد به گروهی بازگردانیدن آن محال باشد و ایشان را هیچ پذیرنده ای نبود که التجا با وی کنند. سید محمود طالقانی، روحانی نواندیش، دهه‌های پیش از انقلاب ایران و نویسنده تفسیر پرتویی از قرآن، از آیه 11 سوره رعد جمله میانی را برگزید و آن را از زمینه و سیاق متن بیرون برد و چنین تفسیر کرد که اگر مردمی در نقمت و نکبت و دچار ظلم و استبداد باشند، خداوند وضع آنان را تغییر نخواهد داد مگر آنکه خود قیام کنند و حال و روز خود را دگر سازند. معنای آیه به گواهی همه مفسران پیش از او این بود که خداوند هیچ نعمت بر بنده زوال نیاورد تا بنده به بیشکری سزاوار آن نگردد. مفهوم آیت بیان چگونگی از دست دادن نعمت و نشستن در شوربختی بود، اما سید محمود طالقانی آن را باژگونه کرد و تغییر وضعیت ناخوشایند به وضعیت ایدئال را در گرو اراده عمومی گرفت. او این شیوه تفسیر را در دهه‌هایی سامان می‌داد و پیش می‌برد که سالهای جنبش و جوشش جامعه ایران، رواج ادبیات انقلابی چپ و رشد تفسیر انقلابی و پیشرو از اسلام بود. برداشت او از این آیت سخت بر دل جوانان شیدا و سودایی نشست. آنها که از درون سنت اسلامی حکم و فتوای انقلابی جستجو می‌کردند. در آن روزگار کسی از درستی و برابری تفسیر سید محمود طالقانی با معیارهای تفسیر قرآن نپرسید. زمانه آغشته گفتار علمی نبود و گفتار ایدئولوژیک و راهنمای عمل علیه رژیم خودکامه را بیشتر میپسندید. در همان دوران مفسری در انزوای شهر قم این آیت را به شیوه پیشینیان تفسیر میکرد و از آن تلازم میان نعمتهای موهب الهی و حالات نفسانی انسانی میفهمید. اما سخن آن حکیم در خور شور و شعله انقلاب نبود. چرا تفسیر نادرست طالقانی مجال قبول عام یافت، ولی تفسیر درست طباطبایی در ادامه سنت تفسیری فراموش شد. پذیرش عمومی یا اعتبار عام نظریه‌ای ورای درستی و روشمندی آن است. هر سخن آنگاه اجتماعی می شود که بر زمینه ای از شرایط فرهنگی، سیاسی و تاریخی قرار گیرد و با آن سازگار افتد. اگر خلیفه عبوس عباسی رأی معتزلیان را خلاف مصلحت ملک خود نمیدید و خون آنان را مباح نمی کرد، تاریخ چند صد سال را اشعریان نمی ساختند. اگر وحید بهبهانی در عراق عرب با دشمنان اخباریان دست پنهانی نمیداد و رگهای آنان را در کوچه و بازار عتبات عالیات نمی گشود، اصولیان قوت مطلق نمی یافتند. اگر آیت الله خمینی در بنیاد نهادن نظامی دینی فرو می ماند و فقیه مبسوط الید و بیعنان می شد، نظریه‌اش در باب ولایت فقیه قول شاذی می ماند. آویخته بر دیوار تاریخ فقه. در پیچیدن با کسانی چون احمد قابل و نظریه شریعت عقلانیش هم از این قاعده بیرون نیست. شاید اگر او مکنت و قدرتی داشت،
در پست و بلندای رأی او اندیشیدن و عیار آن را سنجیدن معنای دیگر می‌یافت. آنچه آوردم تنها با روی کرد به سویه‌های نظریه نوشته اوست، نه پیامدها و پژواک‌های اجتماعیش. در جستار دیگر باید وزن اجتماعی چنین آرایی را در ترازو نهاد و به محکمه عالی خرد برد. به کوتاهی تنها میتوانم گفت کوشش‌های اصلاح دینی از درون سنت به گواهی تاریخ معاصر ناکام است و در نتیجه مشغول کردن ذهن جامعه بدان حاصلی جز بازگشت به آزمون‌های تلخ و ناگوار دهه‌های پیشین ندارد. تفکر دینی در ایران نیازمند انقلاب است، نه اصلاح. از گردانندگان گرامی سایت ایران امروز سپاسگزارم که به پیشواز نوشته‌های درباره شریعت و عقلانیت رفتند و آنها را از دایره وبلاگ‌ها بیرون آوردند و خوانندگان خود را بدان فراخواندند. از دیگر سو تحسین خود را نثار احمد قابل می‌کنم که به نقد نوشته‌هایش ارج نهاد و به تفصیل کوشید بدانها پاسخ دهد. او با شکیبایی و ادب که نه تنها در مجادلات روحانیان با ناقدان خود که حتی در میان نویسندگان ایرانی نادر است، سطر سطر سخنم را سنجید. امیدوارم از قدر شناسی من آگاه باشد و در آنچه آورده‌ام و می آورم هیچ تلخ و ترشی نیابد. از آویختن به بسیاری از آنچه صاحب انگاری شریعت عقلانی بدان پرداخته می پرهیزم و داوری درباره آن را به داوران وامی نهم که نمیخواهم این نوشتار تفسیر کبیر فخر رازی شود از فرط درازی. پس میکوشم برای تحریر محل نزاع به چند نکته کانونی اشارتی برم تا مگر گستره بحث روشنایی گیرد. 1. فقه پایان یافته است. ناگزیر مفهوم فقه و معنای پایان را شرح میدهم. فقه نظام، ساختار و گفتار منسجم و روشمندی از مجموعه نظریات است که زادگاه و سرگذشت تاریخی مشخصی دارد. مراد از این دانش امری فراتر از مکتب‌های فقهی و اصول فقه است. اختلاف نظر و فتوا میان فقیهان و نیز میان نهله‌ها و مذاهب دینی همه استوار بر یک پارادایم یا منظومه معرفتی است. منظومه معرفتی هم کهکشانی از هستی شناسی، جهان شناسی و انسان شناسی ویژه‌ای است که در درون خود میتواند خانواده‌ای از روش‌ها و نظریه‌ها را پدید آورد. فقه دانشی دینی است، اما در پیوند با دیگر دانش‌های دینی مانند کلام، الهیات و نیز دانش‌های غیر دینی پدید آمده است. برای مثال نظام دستور زبان عربی یا صرف و نحو دانشی غیر دینی و سراسر زیر تأثیر منطق ارسطوست. تصور فقه و الهیات اسلامی بدون نظام صرف و نحو محال است. در یک سخن فقه برآمده از پارادایم سنت اسلامی است. هر دانشی آنگاه به فرجام میرسد و ظرفیت‌های نهان خود را تا نهایت مصرف می‌کند که پارادایم حاکم بر آن به انجام راه خود رسیده باشد. برای نمونه طبیعیات قدیم دانشی است که امروز پایان یافته، یعنی از پاسخ به منظومه‌ای از پرسش‌های نو ناتوان است و در برابر نقادی روش شناختی جاری تاب نمی آورد. پایان طبیعیات و آغاز فیزیک مدرن به معنای انقلاب در روش و در پی آن نظریه هاست. انقلاب علمی باز تولید درونمایی دانش قدیم در جامعه فاخر و نو نیست، بلکه جابجا کردن چارچوب مسائل و دیگر نمودن پرسش‌های بنیادی است. بر این روی الهیات استوار بر طبیعیات کهن با زوال آن پایان می‌یابد. پایان فقه به معنای پایان پارادایم سنت اسلامی است. پایان معرفت شناسی، هستی شناسی، جهان شناسی و انسان شناسی سنت و بدین معنا که پشتوانه نظری خود را از دست داده است. اگر کسی ظهور تجدد را از انقلاب آگاهی نداند، پایان فقه را نخواهد پذیرفت. با ظهور تجدد مفاهیم بنیادینی که پیدا و پنهان در فقه به کار می روند از کار می افتند. مفهوم خدا، جهان، ماوراء الطبیعه، بهشت، دوزخ، انسان،
آگاهی، شناخت و همه مقوله‌های همبسته آن با پدیدآیی تجدد از بن دیگر می‌شوند. این دیگرگونی نه تنها فتواها را تغییر می‌دهد که دستگاه مفهومی و روش‌شناسی مولد فتاوا را یکسره آماج می‌گیرد. ورود به تجدد گام نهادن در عرصه جغرافیایی و تقویمی نیست. بسا کسان که در عهد و مهد تجدد و در هزاره سوم در ذهن خود به شکل پیشینیان کوپرنیک بزیند و بی‌اعتنا به دگرگشت احوال پیرامون خود در آغوش رؤیای ساخته از گذشته بغنوند. از این رو پایان فقه به معنای کسادی بازار فقاهت نیست. مقلدان و مرجعان ممکن است تا 10 سال دیگر کام دل یکدیگر برآورند و آب از آب تکان نخورد. فقاهت و مرجعیت نهاد و سرچشمه اقتدار اجتماعی و سیاسی است و از میان رفتن یا دیگر شدنش با صرف آگاهی نافقیهان از پایان فقه حاصل نمی شود. تحول این نهاد بسته به دیگرگونی‌ها در پهنه مناسبات سیاسی و اجتماعی است. مگر بازار مکاری جادو و جنبل حتی در ایالات متحده گرم و گیرا نیست و خواستارانی را به خویش نمی‌خواند. بقای آنها بسته به عوامل دیگری است و جهان تنها گستره امور معقول نیست. فقه برای کسی پایان یافته است که در درون پارادایم مدرن می‌اندیشد و پرسش‌های سنت را در خور روزگار دیگری چون امروز نمی‌یابد. فقه روزگاری است که به رغم بیمهری و بیمیلی فقیهان برای خطر کردن در شناخت تجدد پایان گرفته است. اعلام پایان فقه اعلام آگاهی به این پایان و انگیزه اندیشیدن در آن است. آیا ممکن است دانشی به نام فقه ظهور کند که در مبنا و معنا با فقه تاریخی و امروزی بیگانه باشد، بر منظومه معرفتی تجدد تکیه کند و به واقع در گسستی ریشه‌ای از سنت فقهی 1000 و اندی ساله برآید و ببالد؟ هیچ نمی‌دانیم. تاکنون فقیهانی از این دست پدید نیامدند و علم جدید فقه را نیافریدند تا درباره آن به داوری بنشینیم. آنچه از فراوردی پژوهشگران مدرن درباره سنت اسلامی می‌بینیم مشروعیت فقه را با تاریخ بلندش انکار می‌کند. فتواهای تازه و جسورانه هرچند مبنای فقهی داشته باشند، در سرشت مشکلات معرفتی خود هیچ تفاوتی با فتاوای کهن ندارند. ممکن است فتوا در موضوعهای تازه، مسائل مستحدثه، با افزودن 1-2 اصل فقهی یا کاستن آن، اندکی خیال مؤمنان را برای آشتی با مقتضیات آگاهی و جامعه مدرن آرام کند، اما به فرجام راهی نمی گشاید. فقیهانی که به رشد و توسعه جامعه مسلمین میاندیشند ناگزیرند هر روز حلالی را حرام و حرامی را حلال کنند تا در بهترین حالت اندام برآماسیده شریعت را اندک اندک لاغرتر نمایند و راه را برای زندگی آدمی باز کنند. برخلاف احمد قابل که می نویسد کار امثال من غرق شدن در مباحث نظری صرف نیست، گفتار من سراپا نظری است و به فایده اجتماعی فقیهان نواندیش در این مقام نمی پردازد. تنها بر سر آن است که سستی و ناتوانی فقه را در کلیت آن ادعا کند و تجربه تاریخی بیش از 100 سال اصلاح دینی را در ترازوی خرد بگذارد. رویارو با احمد قابل باور دارم بدون بحث نظری در مبانی غیر فقهی فقه و بنیادهای غیر دینی اسلام نوسازی اندیشه دینی به جایی نمی رسد. اگر کوشش مصلحان اسلامی در عصر جدید تاکنون به جایی نرسیده، آیا نباید در غفلت آنها از مبانی پرسش کرد؟ بدون تدقیق و تنقیح مبانی کورانه عصاها میزنیم و لاجرم قندیلها میشکنیم. نیت نیکو به تنهایی راهی بدهی نیست. جنبش‌های بنیادگرای اسلامی همه در افکار مصلحان بزرگ مسلمان ریشه دارند. دوم، تجدد اندیشه یا نظریه‌ای ویژه نیست.
منظومه‌ای معرفتی است که در دل خود صدها و هزارها نظریه ساز و ناساز را می‌پرورد. در این منظومه معرفتی ممکن است فهم خود رویداد تجدد نیز بسی رنگارنگ باشد. برای تاریخ‌نگار اندیشه هیچ نظری صواب یا خطا نیست. همچنین هنگامی که از منظومه معرفتی سنت سخن می‌گوییم، هزاران رأی و راه درست و نادرست را در آن قرار می‌دهیم. از دل یک نظام جهان شناختی و انسان شناختی صدها نظریه متضاد می‌تواند زاده شود. در تاریخ نگاری پارادایم ها ما تماشاکنان بستانیم. احمد قابل اختلاف نظر مدرن ها را گواه ابهام و در نتیجه بی آنکه تصریح کند بی‌معنایی تجدد می‌گیرد و می‌نویسد: خواسته مشخصی که از منتقد محترم دارم این است که تفاوت‌های مشخص علم و عقلانیت مدرن و شالوده‌های نظری آنها را بیان کنند و به دور از پیش‌داوری‌های مرسوم از کسانی که معتقد به ارتباط سنت و مدرنیسمند خواستار تبیین سابقه نظری و ارتباط محتمل آن با عصر سنت گردند. اگر پاسخ درخوری نشنیدند به این داوری برگردند. نویسنده شریعت عقلانی لاجرم از من انتظار ندارد که فصلی در باب ویژگی‌های مشخص علم و عقلانیت مدرن بنویسم و سابقه نظری آن را با عصر سنت باز نمایم. اینقدر می نویسم که پیوند تجدد با سنت در گسست مداوم است، در رویکرد انتقادی برای تغییری بنیادی. تجدد برخلاف نوشته او بنیانگذار خاصی ندارد، بلکه پیش از هر چیز فرایندی انقلابی است که مانند هر تحول ریشه‌ای ناگهان رخ نمی‌دهد و در زمینه و پیشینه‌ای درازمایه دارد. این تغییر تدریجی اما بنیادی است و ممکن است سالها که نه سده‌ها به طول بیانجامد. گسست تجدد از سنت روندی است که در لایه‌های گوناگون روی می‌دهد و به فرجام در مقطعی تاریخی میوه خود را به بار می‌آورد. نه کوپرنیک و نه گالیله و نه دکارت و کانت فرزندان ناگهان عصر خود نبودند. اکنون شماری از تاریخ نگاران باور دارند که نخستین انسان مدرن که به فردیت اندیشید و به مقتضای زمانه و ذهن خود آن را تحقق داد شاید سنت آگوستین متعلی پرآوازه اروپا 354 الی 430 بوده است، با نوشتن کتاب بدیع اعترافات و نیز شهر خدا. در سنت اسلامی این گسست تدریجی پدید نیامد. سهل است در بیشتر دوره‌های تاریخ اندیشه اسلامی از سده ششم به بعد بازگشت به اصول فکر قدیم سکه بازار و مذهب مختار قوم است. آگاهی از فرایند تجدد، شناخت سرگذشت تاریخی آن و به فرجام فهم موقعیت کنونی است. تجدد آگاهی یافتن از بحران علم بشری و تکاپو برای برون رفت از آن است. هر تغییری که در فرایند تجدد در پهنه یکی از پدیدارهای روح انسانی می‌افتد، در گستره‌های دیگر باز می‌تابد. الکساندر کووایره در کتاب کم حجم اما پر اهمیت از جهان بسته به کیهان بیکران تأثیر انقلاب کوپرنیکی را بر مفاهیم مابعد طبیعی به شرح فرانموده و نشان داده که با گشودن دروازه‌های کیهان و برون رفتن از نظام طبیعیات قدیم مفاهیمی چون فضا و زمان چگونه تغییر می‌کنند و مفهوم خداوند آفرینش و علیت او را تغییر می‌دهند. گذار از کرانمندی جهان شناختی به بیکرانگی مطلق بودن فضا و زمان را می‌شکند و خدای یکسر تازه طلب می‌کند. علوم انسانی و علوم اجتماعی با همه دستگاه مفهومی خود زاده عصر جدیدند و اگر امکان دگرگونی کانون شناخت و انقلاب فلسفی در نظریه آگاهی پدید نیامده بود، علم انسانی امروزی وجود نداشت. فلسفه نیز در تحول خود با شاخه‌های علم فیزیک، علم تجربی و بعد علم انسانی داد و ستد کرد. بنیاد سکولاریسم، دولت مدرن، نهادها و روابط سیاسی جدید
بدون رویداد انقلاب علمی ممکن نبوده است. شالوده فلسفی سکولاریسم تبیین جهان بدون چنگ آویختن به برداشت سنتی از مابعد الطبیعت و خداوند است. برای تأسیس دولت عرفی داشتن تصوری سراپا دیگر از امر قدسی یا از ریشه برانداختن آن ناگزیر است. لایبنیتس که بیش از فیزیک به اخلاق و بیش از کیهان به انسان دلبسته بود، شادی می کرد از اینکه به یمن فیزیک نوین دست دخالت خداوند و مرام او که پیشتر کل یومن هو فی شأن بود در جهان برداشته شد و شانه او از بار مسئولیت هر نظم و بی‌نظمی که در پهنه هستی هست تهی گشت. از نگاه او فیزیک نوین تنها راه نجات خداوند از زوال مشروعیت الوهی بود. به همان سان که نظریه فیزیکدانان سپید دم تجدد چون گالیله و بعدها نیوتن سپستر نقد شد و امروزه دیگر هواداری ندارد، هیچ فیلسوف مدرنی در عصر حاضر نیست که بتواند در برابر دکارت، کانت و هگل رویکردی غیر انتقادی برگزیند. این برآمده از سرشت پویای تجدد است، اما همین سرشت پویا به هیچ فیلسوف یا فیزیکدانی اجازه نمی‌دهد به گونه‌ای بیندیشد که گویی پیش از او هیچ اتفاقی در جهان نیفتاده است. رویداد تجدد بازگشت ناپذیر است. هر نقادی از مفاهیم تجدد در ذیل آن قرار می‌گیرد. اندیشه تجدد در بازگشت مستمر به سنت پیش از خود آن را نقد می‌کند و از آن می‌گسلد. این تنها مدرن‌ها هستند که متن سنت را می‌خوانند برای برگذشتن از آن. هر امر تثبیت شده زودا به سنت تبدیل می شود. تجدد خروج و گسست مستمر از سنت، ساختن و ویران کردن مدام آن است. مفهوم سنت خود پدیده ای مدرن است و تنها در چشمانداز تجدد است که مفهوم سنت نیز پویاست. سوم، از نوشته احمد قابل چنین برمی آید که وی آگاهی خود را از فلسفه غرب بیمیانجی ترجمه نمی گیرد و همچنان که آوردم کار خیش را غرق شدن در مباحث نظری نمی داند. گمان دارم احمد قابل به هیچ روی نمیپذیرد کسی بدون دست کم دانستن زبان عربی و توانایی برای خواندن متن‌های کلاسیک اسلام دعوی اسلام شناسی کند و درباره آن رأی و نظری بیاورد. پس چگونه میتوان با دست کوتاه سودای خرمای نخیل کرد و در باب عقلانیت مدرن سخن گفت؟ بر پایه معیارهای علمی کسی نمیتواند به قلمرویی پا نهد و از پیامدهای آن بگریزد یا به آسانگیری رو کند. وی با به میان آوردن پیش‌فرض‌هایش درباره شریعت عقلانی البته پا را از فقه جواهری بیرون میگذارد و مدعی سازگاری شریعت با عقلانیت مدرن می شود. این ادعا روشن است که دوستی با فیلبانان است و برای آن باید خانه‌ای در خور فیل بنا کرد. من با نهادن چند سطر از نوشته نویسنده شریعت عقلانی نشان خواهم داد که برداشت او از آرای فلسفی غربیان دست کم آن اندازه که در نوشته او باز می‌تابد بنیان استواری ندارد. احمد قابل در نقد من که به گسست تجدد از سنت باور دارم، آرای هایدگر را در مورد ارتباط علم و عقلانیت جدید با مباحث زیربنایی فلسفی و کلامی کذا افلاطون و ارسطو پیش می کشد. سپس از این در رنج است که چرا برخی اقرار به پیشکسوتی پیشینیان در یافته‌های عقلانی را دشوار می‌یابند. نویسنده شریعت عقلانی امام نخستین شیعیان را پیشکسوت جان لارز، استاد درگذشته فلسفه سیاسی در دانشگاه هاروارد می‌داند و می‌نویسد: در برخی متون معتبر و مدرن فلسفه سیاسی ادعا شده است که جان رالز مبدع نظریه عدالت به مثابه انصاف است. حال اگر بدانیم که متفکری عرب زبان چند زده پیش از او در کتابش غررالحکم و دررالکلم از قول پیشینیان خود آورده است که العدل و انصاف، که متن خطی این کتاب نیز چند قرن قبل از تولد آقای رالز نگارش یافته است، چه نتیجه‌ای باید گرفت؟
رالز در سال 1958 در مجله فیلاسافیکال ریویو مقاله‌ای منتشر کرد با عنوان عدالت به مثابه انصاف. این مقاله در اینترنت دستیاب است. خواننده کنجکاو می‌تواند بدان بازنگرد و مبانی آشکار رالز را درباره مفهوم عدالت از دیدگاه وی بخواند. برای فیلسوفی چون او، عدالت با مفاهیمی مانند آزادی، برابری و حق هر فرد انسانی برای مشارکت در مصلحت عمومی همبسته است. از این چشمانداز، عدالت تنها صفت شخص به معنای فرد انسانی نیست، بلکه در بنیاد ویژگی دولت مدرن و نهادهای سیاسی و اجتماعی است. بنابراین مفهوم عدالت بدون اصولی چون حق، آزادی و برابری قابل تصور نیست. این دریافت از عدالت به معنای تلاش برای برهم زدن نظم موجود و طبیعی و برقرار کردن نظمی تازه است. برهم زدن نظم جاری بدون انگاری ریشه‌ای حق و توانایی آدمی برای تصرف در جهان ممکن نیست. تصرف در جهان و استیلای بر طبیعت جانمایی تفکر مدرن و وجه امتیاز آن از تفکر پیشا مدرن است. در سنت اسلامی آسمان‌ها و زمین بر ستون عدل برپا شده است. بالعدل قامت السماوات والارض. عدالت پیش از هر چیز وصف خداوند است و عدل الهی با وجود شر در جهان هیچ منافاتی ندارد. در این سنت عدالت مانند دیگر فضیلت‌ها فضیلتی فردی و تهی از هر سویه اجتماعی است. معنای عدالت در اندیشه اسلامی نهادن هر چیز در جای خود است. روایت امام علی. جای هر چیز را هم خدای علیم مطلق در لوح محفوظ خود نوشته و تقدیر کرده است. پس عدالت اسلامی حفظ وضع موجود و تسلیم در برابر نظام نابرابر طبیعت است که در نابرابری نظامی اجتماعی، حقوقی و سیاسی باز می‌تابد. فطرت مقوله‌ای مرکزی است که خداوند بشر را بر آن آفریده و قانون‌های خود را بر پایه آن وضع کرده است و آدمی را وظیفه داده بر وفق آن رفتار کند. از نابرابری امتیازهای دنیوی پیامبران گرفته تا تفاوت خدایگان و برده، اختلافات طبقاتی، میراث نابرابر و تفاوت حقوقی و سیاسی زن و مرد، هیچ کدام با انگاری اسلامی از عدالت سازگار نیست. شالوده فقه بر عدالتی بنا شده که از دیدگاه کسی چون رالز عین بی‌عدالتی است. حق، آزادی و برابری که سه مفهوم پایه در تلقی رالز از عدالت قلمداد می شود، در سراسر سنت اسلامی غایب است. به ویژه فقه استوار بر مفهوم بندگی و تکلیف است. جای دولت مدرن و نهادهای سیاسی و اجتماعی هم در بستر سنت اسلامی روشن است. این همان گسست دوران مدرن از عهد عتیق است که نویسنده شریعت عقلانی آن را بر نمی‌تابد. احمد قابل نخستین کسی نیست که فریب واژگان را به جان می‌خرد و مفهوم اسلامی و مدرن عدالت را در هم می‌آمیزد و آن را نشان اصالت دین و پیشکسوتی امامان می‌گیرد. در سده 20 میلادی یکی از مفاهیم مدرنی که هواداران ایدئولوژی اسلامی به چابکی توانستند غبارآلوده مصادره و از آن خود کنند، همین مفهوم عدالت بود. از همین رو ازدواج مارکسیسم و اسلام سخت به دل توده‌ای از روشنفکران دینی و دینداران نواندیش نشست و صف آنان را به هم پیوست. بدون این تلقیح مصنوعی سنتی دینی نمیتوانست پیشبرنده انقلاب باشد. سنت به ذات خود نگهبان نظم موجود است و برخلاف ایدئولوژی هایی چون مارکسیسم به تنهایی ذراتخانه معرفتی لازم را برای تولید پدیده ای چون انقلاب ندارد. آمیختن مفاهیم و کوشش برای التقاط آنها اگر به کاری آید همانا رفو کردن زخم‌های ایدئولوژی و نظریه راهنمای عمل اجتماعی و سیاسی است و به هیچ روی نشان ژرفای آگاهی نیست. آگاهی اگر در پی برقرار کردن نسبت میان امور بیگانه هم باشد، پیش از هر چیز ناگزیر است چشمها را به خوبی بر روی تمایزهای ریشه‌ای بگشاید. از این گذشته پاره‌ای از پرسش‌های نویسنده شریعت عقلانی درباره ماهیت تجدد و عقلانیت مدرن را در نمی‌یابم. آیا پروژه مدرنیسم امری بسیط و ابتدایی است
یا مرکب و استمراری. آنچه بنیادگذار تجدد بنیاد نهاد، نسخه نهایی مدرنیسم بود یا نسخه ابتدایی آن. پرسش‌هایی از این دست با واژگان اصول فقه به جنگ فلسفه مدرن رفتن است. احمد قابل عبارت مبانی بنیادگذار تجدد در نوشته فقه و بنبست‌هایش را به سهو مبانی شخص خاصی با عنوان بنیادگذار تجدد، چیزی شبیه شارع مقدس دریافته است، در حالی که مراد مبانی است که تجدد را بنیاد نهادند. در نتیجه می‌پرسد این مبانی از اختراعات و تأسیسات بنیانگذار تجدد است یا خیر؟ دستگاه فکری او پیش از رسیدن به نظریه تجدد چه شاکله‌ای داشته است؟ آیا ایشان با انقطاع کامل از فلسفه و علوم پیشامدرن و بدون توجه به نقایص اندیشه‌های سنتی از آن گذر کرده و به نتایج جدید رسیده است؟ طرح این گونه پرسش‌ها به بحث درباره امکان و ضرورت و فایده ساختن چرخ می‌ماند و بی‌اعتنایی به این همه تأمل و کندوکاوی که در هزاران کتاب در این باره بازتابیده است. نویسنده جابجا نیز از پلورالیسم و عدم قطعیت سخن می‌گوید و آن را گریزگاهی برای نادقیق سخن گفتن درباره تجدد و عقلانیت مدرن می‌سازد. عدم قطعیت در فلسفه مدرن هر معنایی که داشته باشد، از نظر هیچ فیلسوفی هرگز به معنای نادیده گرفتن قاعده پژوهش علمی نیست. چنین است که واضع نظریه شریعت عقلانی به نقل از ترجمه متنی درباره هرمنوتیک از ویتکنشتاین عبارتی را در میان می‌آورد که هیچ کس در تعویل چیزی بر صواب یا خطا نیست، از جمله متون. بنابراین حاجتی به طلب موافقت نیست. نمیدانم نویسنده شریعت عقلانی تا چه اندازه با آرای ویتکنشتاین آشناست. همینقدر هست که بریدن عبارتی از متنی که از آن ویتکنشتاین نیست، چیزی جز بدفهمی به بار نمی آورد. اگر ویتکنشتاین این عبارت را به همین سادگی می‌فهمید، بی تردید دیگر فیلسوف نبود. زیرا برای مجاز دانستن هرج و مرج در تفسیر متن نیازی به فلسفه نیست. نمونه‌ای که از برداشت نویسنده از دیدگاه مدرن ها آوردم، گمان دارم عیاری است برای سنجیدن تلقی‌های او از عقلانیت مدرن و در نتیجه سازگاری آن با شریعت. 4. احمد قابل می‌نویسد کار اساسی پژوهشگر شریعت مراجعه به متون اصلی و معتبر آن است، آنچه حقیقت شرع را بر او آشکار می‌کند. این کار اساسی است، نه مطالعه تاریخی شریعت. مراد من از بررسی تاریخی شریعت نهادن متون اصلی و معتبر دین در چارچوب تاریخی است. این متن‌های نوشتاری از آسمان نازل نشدند. پیامبر نانویسا و آورنده وحی شفاهی هرگز قرآنی ننوشت. متن قرآن و احادیث بشری و تاریخی اند. آدمیانی با همه کاستی‌ها و سستی‌های انسانی در بستر جدال‌های سیاسی و عقیدتی جداگانه یا با هم نشسته و این متن‌ها را نوشتند. گوش آدمیان فانی وحی و اقوال پیامبر و امامان را شنیده و دست کم همین انسان‌های نامقدس آنها را نوشته است. تعیین اصلی و معتبر بودن این متون امری نیست که بدون نظریه ممکن باشد. همان گونه که در فقه سنتی معیارهای علم رجال محدوده مقبول احادیث و در نتیجه متون دینی را تعیین می‌کند، در روش‌شناسی مدرن تاریخی محک‌های پیچیده و چندگانه تاریخی اصالت متن را تشخیص می‌دهند و از این مهمتر مفهوم اصالت متن را تعریف می‌کنند. روش‌شناسی علم رجال با معیارهای بررسی سنت شفاهی در تاریخ نگاری مدرن بیگانه است. در بررسی تاریخی قرآن برای نمونه، تاریخ نگار بخش‌های حذف شده یا به اصطلاح نسخ شده قرآن را با بخش‌های ثبت شده یا ناسخ برابر می‌نهد. از تاریخ نگاری نصوص دینی، تاریخ طبری و تاریخ یعقوبی را مراد نمی‌کنم. نگرش تاریخی به شریعت فراموش کردن فقه نیست. جدی گرفتن این نظام عظیم معرفتی و کوشش برای فهم شرایط زایش و تداوم آن است. نگرش تاریخی آگاهی به محال بودن اصلاح سنت با دستگاه مفهومی و امکانات نظری خود آن است.
نگرش تاریخی سراسر فقه و آرای فقیهان قدیم و جدید را وابسته به یک نظام معرفتی می‌بیند که با ظهور مبانی فلسفی و تاریخی جدید تاب دفاع از بنیادهای خود را ندارد. پس با کوشش کسانی چون احمد قابل برای در پیش دید نهادن روایت‌هایی که فراموش شده اند، گزینش تعویل‌هایی که شاذ و نادر انگاشته شدند و سعی در احیای مکتب اعتزال، شریعت نجات نخواهد یافت. معتزلی به معنای امروزی کسی است که مبنای تجدد را میپذیرد و با روش‌های تاریخ‌نگاری اندیشه به سنت اسلامی مینگرد. بر این پایه باز هم تأکید می‌کنم که کار بنیادی پژوهنده دین رفتن به آغازه‌ها و تبارشناسی مفاهیم دینی در سیاق تاریخی آن و تأمل در چگونگی شکلگیری متن هاست. پیشتر آوردم که با تبارشناسی تاریخی متن رابطه نص و فتوا گسسته می شود و فقه به سان علمی برای استنباط احکام شرعیه فرعیه از ادله تفصیلیه حقانیت و مشروعیت خود را از دست می دهد و به پایان می رسد. می توانید پینویس های مربوط به این نوشتار را از صفحه 71 الی صفحه 72 پی بگیرید. از ورای حجاب، نوشته مهدی خلجی. راوی نوای آزادی. تولید صوتی آوای بوف. avayaboof.com ارتداد، اجتهاد و براندازی اصول. ارتداد ماده فقهی ساده‌ای مانند شک میان شمار رکعت‌های نماز نیست. ارتداد سرراست با مسئله ایمان پیوند دارد، یعنی کانونی ترین مسئله دین. ارتداد یا دینگردانی در صورتی معنا می‌یابد که ایمان تعریفی شفاف یابد و مرز روشنی میان ایمان و کفر کشیده شود. از این رو تعریف ارتداد کار فقیهان نیست. تنها تشخیص حکم آن در قلمرو وظایف فقیهان می نشیند. این متکلمان و متعلهان بودند که تعریف ایمان و کفر را سرآمد بایسته های الهیات علم کلام قرار دادند. پانویس. نشر نخست در وبسایت رادیو زمانه پاییز و زمستان 1386 یا 2007 میلادی. متن به هم پیوسته 3 یادداشت جداگانه در نقد فتوای فقهی زنده‌یاد احمد قابل 1336 الی 1391 درباره ارتداد با 3 عنوان ارتداد، عیارسنج اجتهاد، اسلام، خون و آزادی و نگرش فقهی، تاریخمندی و اجتهاد در اصول. متن نوشتارهای نقد شده در وبسایت برجامانده احمد قابل در دسترس است که لینک آن در پایان صفحه 73 ذکر شده است. همچنین نوشته‌های قابل و نقد سپاره من بر آنها همه در نسخه الکترونیک جلد 10 مجموعه آثار احمد قابل با عنوان احکام جزایی در شریعت محمدی گرد آمده و دستیاب شده‌اند. گفتن ندارد که فارغ از اختلاف نظرهای بنیادی با این فقیه و شاگرد برجسته آیت الله منتظری، نام او رستاخیز خاطره مردی نیک سرشت و بری از روی و ریاست که برخلاف غالب همپیشگان و همنشینان خود با راستی و یکرنگی باک و بیمی در حقگویی نورزید و پرهیز و پروایش از حقارت‌های همگیر عصر و نسل خویش ستودنی و نمونه ماند. پایان پانویس. ارتداد پرسش بنیادین الهیات. در تاریخ فرهنگ اسلامی رساله‌های منفرد تکنگاری بسیاری درباره ارتداد نوشته شده که بیشتر نویسندگان آنها متکلمان و رویکردشان کلامی بوده است. برای نمونه به کتاب مهم ابوالقاسم اسماعیل ابن احمد جیلی بستی از اعاظم متکلمان معتزلی اواخر سده 4 و اوایل سده 5 با عنوان کتاب البحث عن ادلة
تفکیر و تفسیق، کاوش در دلایل تکفیر و تفسیق بنگرید. بسطی از آغاز تصریح می کند که سخن در این باب روا نیست مگر آنکه معنی کفر و فسق آشکار شود و مگر کفر و فسق در میان ارباب ملل و نحل و صاحبان مذاهب و فرقه های اسلامی تعریفی یگانه دارد. کتاب شرحی است روشنگر از شمار فراوان تعریف‌های کفر و فسق و اینکه هر کدام از 72 ملت در اسلام چه کس یا کسانی را کافر انگاشته و خونش مباح دانسته و مالش حلال کرده و زنش را طلاق داده یا فسق فرد یا گروهی را مسجل و مسلم پنداشته و از عدالت ساقط کرده است. در همین کتاب خواننده می‌یابد که جماعت کثیری از معتزلیان چگونه اشاعره را کافر می‌دانستند، چون اشاعره جبری‌اند و ادعا می‌کنند که خداوند شر را در جهان آفریده و هر بدی که آدمی می‌کند هم آفریده اوست. امروزه اشاعره کم و بیش اکثریت مسلمانان جهان را تشکیل می‌دهند. از آنجا که کاویدن مفهوم ارتداد بدون بحث درباره معنای ایمان ممکن نیست، رشته‌ای از مفاهیم کلیدی در کلام اسلامی به میان کشیده می شود که همه به درک متعلهان از ارتداد پیوند دارد. از جمله مسئله رستگاری، هدایت، فطرت، فعل و اراده آدمی، جبر و اختیار، یقین و تردید و سرانجام درک متکلمان از کیفر این جهانی و کیفر آن جهانی. هر گونه تحولی در دریافت مفهوم ارتداد سنگی در آرامش برکه مفاهیم یاد شده می‌افکند. کاوشگر این مفهوم باید به پیامدهای دامنگستر کلامی بازنگری در تعریف ارتداد آگاه باشد. به سخن دیگر، فقیهی اگر عزم بازنگری در حکم ارتداد کند، باید به عواقب نظری تغییر حکمی بیندیشد که کم و بیش مقبول و مسلم همه فرقه های اسلامی در همه ادوار تاریخی بوده است. دگردیسی حکم ارتداد پذیرفتن ضمنی ضرورت بازنگری در مبانی فقه موجود است. کافر انسان نیست. فرض کنید کسی مانند مطلع فقید، مرتضی مطهری ایمان را وجه تمایز آدمی از حیوانات بداند و انسانیت انسان را به ایمان وی بینگارد. پیامد آن چه خواهد بود؟ یکی از پیش‌فرض‌های بنیادی در پس حکم فقهی نجاست کافر درست همین است. در این دیدگاه کافر و خون و ادرار و سگ در یک ردیف قرار می‌گیرد، چون در واقع از نظر فقیهان کافر انسان نیست. همان گونه که در فقه سنتی زن نیز انسان نیست، بلکه نیمه انسان است. آقای مطهری این دیدگاه را درباره فلسفه نیز داشت. فلسفه کافران را نیز فلسفه نمی‌دانست و می‌گفت فلسفه حقیقی تنها فلسفه الهی است و فلسفه مادی اصلاً فلسفه نیست. یعنی فلسفه در مقام فعالیت برین ذهن آدمی کاری است که از کافر بر نمی آید، همانطور که حیوانات نیز فاقد فلسفه هستند. نه تنها نجاست کافر که احکام مربوط به کافر از ارث و ازدواج گرفته تا دیه و قصاص همه استوار بر انسانشناسی ویژه‌ای هستند. تا آن انسانشناسی زیر و زبر نشود، تغییر یک چند حکم فقهی هم با موانع معرفت شناختی رویاروست و هم با مشکل پذیرش در جامعه مؤمنان. افزون بر این گفته می شود که هر کودکی با فطرت اسلامی خود زاده می شود و این پدر و مادر هستند که برخلاف فطرت کودک او را یهودی، مسیحی یا زرتشتی می کنند. کل مولود یولد علی الفطرة و انما ابواه یوحدانه و ینصرانه و یمجسانه. بدین ترتیب ارتداد عملی خلاف فطرت و طبیعت آدمی است. البته اگر چیزی به نام فطرت وجود داشته باشد و این مفهوم لزوماً سرشتی دینی دارد. از سوی دیگر اگر اسلام برترین دین و تنها دین حق است، ان الدین عند الله الاسلام، و دیگر ادیان منسوخ یا باطل، ارتداد یعنی روی گردانی از حق و روی کرد به باطل است و مرتد روی رستگاری را در این جهان و آن جهان نمی بیند.
نگرش فرودستانه به مرتد کافر نمیتواند احکام فقهی درباره مرتد کافر را تلطیف شده بپذیرد و با او همان رفتاری را داشته باشد که با مؤمن مسلمان دارد. مؤمن مسلمان مساوی انسان، مساوی موافق فطرت و رونده راه حقیقت. در این نگرش مرتد کافر است که از مقام انسانیت برخوردار نیست و خلاف خلق و فطرت الهی زندگی می کند و سراسر غرق در باطل و گمراهی است و سرانجامش بی تردید در دوزخ است. این خلاف عدالت معهود الهیاتی است. هل یستوی الذین یعلمون والذین لا یعلمون؟ زمر 9. آیا خداوند عادل می تواند در روزگار رستاخیز کافران و مسلمانان را به یک چشم بنگرد؟ البته که می توان پاسخ این پرسش را مثبت انگاشت اگر نظریه تازه‌ای در باب عدالت در کلام اسلامی پدید بیاید که با انسانشناسی مدرن سازگار باشد. اما با نظریه‌های موجود کلامی خلاف عدل الهی است که خداوند با نیکان و بدان رفتار یکسان کند. شک آوران مؤمنند؟ بر همین نسق اگر ایمان یقین راسخ به رشته‌ای مشخص از گزاره‌ها و معتقدات قلمداد شود، تقریباً در بیشتر ادوار تاریخی بیشتر مردم جهان کافر به شمار خواهند رفت. اما فرض کنید متألهی بتواند کیرکگور جهان اسلام شود و نظریه‌ای بپرورد که ایمان را خود تردید یا نفس درگیری ذهنی مدام با زنجیره‌ای از پرسش‌ها تعریف شود که هرگز به یقین نمی انجامد و پاسخهای قطعی و نهایی نمی یابد. در این صورت شمار فراوانی از مردم به ویژه متفکران جهان در قلمرو مؤمنان می گنجند. مفروضات غیر فقهی حکم فقهی. بر این روی نگرش فقهی به ارتداد بنیانی ترین روی کرد نیست. فتوای فقهی در باب ارتداد هر چه باشد استوار بر مفروضات و مبانی الهیاتی کلامی ویژه است. بدون بیرون کشیدن، بازنگریستن و سنجیدن آن مفروضات و مبانی هیچ سخن فقهی تازه‌ای روش شناسانه مضبوط و مستدل نخواهد بود و از اعمال سلیقه و استحسان در درک پاره‌ای آیات قرآنی و روایت‌های پیامبر و امامان فراتر نخواهد رفت. شاید همین یکی از اهم دلایلی است که نوآوری فقیهانی چون یوسف صانعی و محمد ابراهیم جناتی در میان فقیهان سنتی مقبول نمی‌افتد و در حازمه عقل حوزوی گوارده نمی شود. آن مبانی سنتی الهیاتی تنها قادر به پدید آوردن همان فقه سنتی هستند که تا کنون پدید آوردند و از ترکیب آن مواد تنها چنین فراورده‌ای فراچنگ می آید. کوشش برای همساز کردن فقه با جهان جدید بدون دست بردن در نهفت پیش‌فرض‌های الهیاتی بیهوده و بادپیمایی است. پیش‌فرض‌های الهیاتی خود از یک جنس نیستند و هر یک به جهانی وابستند. برخی مفروضات هستی شناختی، کیهان شناختی و انسان شناختی اند و پاره‌ای حاصل نگرش متألهان به زبان و مبانی تفسیر متن. و دسته‌ای نیز مفروضات تاریخی و مهمتر از آن تاریخ نگارانه است. یعنی درکی که فقیهان از تاریخ داشتند و روشی که در نگاه به متون تاریخی دینی برمی گرفتند. شرایط امکان نظریه‌ای جدید. می توان پرسید که شرایط امکان پیدایش نظریه جواز ارتداد در اسلام چیست؟ آیا نظریه اسلامی ممکن است برای آدمی حق مرتد شدن را به رسمیت بشناسد؟ حق مرتد شدن، حق تغییر عقیده، حق آزادی عقیده و بیان است. برخلاف دیدگاه مرتضی مطهری که میگوید در اسلام عقیده آزاد ولی بیان آن محدود است، آزادی عقیده و آزادی بیان ملازمند و یکی بدون دیگری بی‌معناست. آیا اسلام میتواند تغییر عقیده را به طور مطلق بپذیرد یا آن را مشروط به این میکند که تغییر دین باید از روی تحقیق باشد؟ آیا همانطور که اغلب قریب به اتفاق مؤمنان
ایمان خود را از روی تحقیق به دست نمی آورند، می توان جواز اسلامی تغییر دین به هر انگیزه ای را صادر کرد؟ این پرسش در چارچوب نسبت اسلام و حقوق بشر می گنجد. امکان نظری پیدایش نظریه جواز ارتداد در اسلام به معنای انقلاب در مبانی فقه است. در فقه اسلامی مفهوم حق آنگونه که در حقوق بشر و در حقوق مدرن فهمیده می شود یکسره غایب است. ارتداد کنشی سیاسی و سرانجام ارتداد کنشی سیاسی است، نه تنها در دوران پیامبر که در همه دورانها. دینگردانی سرراست با اقتدار سیاسی دینی حاکم زمانه پیوند دارد. حکومت دینی حق دارد شخص مرتد را بکشد، یعنی مرتد تهدیدی برای نظام سیاسی دین بنیاد است. از این رو تحلیل مسئله ارتداد بدون بازکاوی سرشت اقتدار سیاسی در اسلام کامل نیست. ارتداد کنشی سیاسی است، زیرا دینداری نیز کنشی سیاسی است و یکی از مهمترین اشکال و ساختارهای قدرت را پدید می آورد یا تقویت می کند. ایمان داشتن عضویت در یک اجتماع است. ارتداد ترک خودخواسته آن جماعت است که اعتراضی نهان یا آشکار را به همراه دارد. وابستگی به امت یا گسستن از آن دو جایگاه متفاوت برای فرد در طبقه بندی نظام و مناسبات اجتماعی در پی می آورد. از این رو ارتداد یکی از گیراترین جستارها در جامعه شناسی سیاسی و نیز انسان شناسی سیاسی و تاریخی است. فقیه فاضل آقای احمد قابل در مصاحبه با رادیو زمانه بحث ارتداد را به میان آورده است. این فرصتی مغتنم است تا توانایی فقه جواهری سنتی در برابر پرسش‌هایی چون دینگردانی آزموده شود و عیار اجتهاد با مسئله ارتداد سنجیده گردد. گوهر سخن احمد قابل این است که ارتداد مسئله سیاسی است و مربوط و محدود به زمان پیامبر اسلام و تثبیت و استقرار این دین. چون یهودیان مدینه و اطراف مدینه توطئه می‌کردند و دین نوپای اسلام را تهدید می‌نمودند، اسلام نیز آنان را تهدید کرده که اگر کسانی را وادارید دین اسلام را فرو بگذارند و بدین روش پایه‌های اجتماعی دین را سست کنند، مجازاتی را که یهودیان درباره مرتد به کار می‌گیرند، اسلام علیه مرتدان از اسلام به کار خواهد بست. از نظر آقای قابل حکم فقهی ارتداد اعدام و جز آن از سنخ احکام دائمی نیست و به تغییر عقیده هم ربطی ندارد. حکم ارتداد نماد و ابزاری سیاسی در دوره‌ای محدود بوده است. به نظر می رسد مراد ایشان از سیاسی بودن ارتداد غیر دینی بودن آن است. یعنی پیامبر نه در مقام پیامبر و بیان کننده شریعت که تنها در مقام حاکم اسلامی به قتل مرتدان حکم داده است. بنابراین چون آن مقتضیات سیاسی رخت بربسته، ما مؤمنان در مقام مؤمنان در قبال مرتدان وظیفه‌ای نداریم. آقای قابل کم و بیش رأی استادشان آیت الله حسین علی منتظری را بازگو کردند. آیت الله منتظری در رساله توضیح المسائل ذیل فصل ارتداد آوردند: حکم ارتداد در مورد کسی که در مسیر تحقیق از براهین عقلی استفاده می کند و احیانا به نتیجه دیگری دست می یابد جاری نیست و بعید نیست گفته شود پدیده ارتداد در صدر اسلام از بعضی توطئه‌های سیاسی علیه اسلام و جامعه مسلمانان حکایت می کرده و صرفاً به خاطر تغییر عقیده و اظهار آن نبوده است. اگرچه آیت الله منتظری در پاسخ به پرسش‌های مجله کیان آشکارا نوشت: اسلام هیچگاه کفار را مجبور به پذیرش دین نمی کند و می دانیم که اصولاً دین و عقیده با اکراه به دست نمی آید، لا اکراه فی الدین، ولی شخص مسلمان سابقه دار در اسلام اگر علنا مرتد شود و مقدسات دینی را زیر سوال ببرد، همچون غده سرطانی خواهد بود که به تدریج به پیکر سالم جامعه سرایت می کند و چه بسا از توطئه‌های سیاسی علیه اسلام و جامعه مسلمین حکایت می کند و در حقیقت محارب با آنان می باشد.
نوشته دوم پس از چاپ رساله عملیه منتشر شده و در نتیجه میتواند در مقام نظر نهایی آن فقیه برگرفته شود. آنچه آقای منتظری در رساله عملیه با تعبیر بعید نیست گفته شود، به گواه متن حدسی نامطمئن و از قبیل استحسان است. اما آنچه برای آقای منتظری گمان نااستوار است، برای آقای قابل فتوا و نظر فقهی است. ظاهراً فتوای آیت الله منتظری تفاوتی با جریان مسلط فقهی ندارد و بلکه کمی غلیظ و شدیدتر هم هست، چون می نویسد که مرتد چه بسا محارب نیز شمرده شود. اگر عنوان محارب بر مرتد صدق کند، مرتد ملی اگر توبه هم کند حکم قتل ممکن است از او ساقط نشود. به نظر می رسد آیت الله منتظری از فقدان دلیل تاریخی و فقهی بر سیاسی و موقتی بودن حکم ارتداد نیک آگاه بود و به همین رو طریق مألوف اهل فقه را رفته است. اما آقای قابل که بی‌پروا این حکم را موقتی و محدود به عصر پیامبر می‌انگارد، خود را در دامن دشواری‌های روش شناختی و تاریخی فراوانی می‌افکند. به ویژه آنکه در این مصاحبه از آوردن دلیل روشمند برای این نظر دریغ ورزیده است. خون و آزادی. ما را خبر داد 3 از رسول خدا که گفت ریختن خون هیچ مسلمانی حلال نمی شود مگر در 3 صورت: کفر پس از ایمان، ارتداد; زنا پس از احسان، آمیزش جنسی فرد همسردار با جز همسر خود; و قتل نفس. شافعی گفت شاید سبب روا بودن قتل مؤمن کافر شده آن باشد که ایمان حافظ خون است، یعنی ایمان آوردن کسی موجب می شود ریختن خونش حرام شود. وقتی مؤمنی کافر می شود، با خارج شدن از ایمان ریختن خون خود را دوباره مباح کرده است. حکم او حکم کسی است که از آغاز هماره کافر محارب بوده. 3 جرم مرتد حتی سنگین‌تر از کسی است که هماره مشرک بوده است، زیرا همه اعمال صالحی که مرتد در هنگام ایمان خود انجام داده در چشم خداوند تباه می شود. پیامبر وقتی بر مشرکان پیروز شد، شماری از آنان را کشت، برخی دیگر را با فدیه آزاد کرد و بر آنان منت نهاد و از گروهی نیز فدیه گرفت. اما در میان مسلمانان اختلافی نیست در اینکه حرام است مرتد با فدیه آزاد شود و بدو رخصت داده شود یا از او فدیه گرفته شود. حرام است که مرتد به حال خود واگذاشته شود، یا باید مسلمان شود یا کشته شود و خدا عالم تر است. تبعیض در حق حیات. قرآن مرزی روشن میان اسلام آوردن و ایمان آوردن کشیده است. قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولکن قولوا اسلمنا. ایمان آوردن باور قلبی است و اسلام آوردن آیینی ظاهری که در گفتن و به زبان آوردن 2 جمله گواهی به وحدانیت خداوند و نبوت محمد تبلور می‌یابد. ایمان موضوع فقه نیست. ایمان به مفهوم مسیحی آن به ندرت حتی موضوع علم کلام اسلامی بوده است، اما اسلام آوردن موضوع شمار کثیری از احکام فقهی است. در دستگاه فقهی تبعیضی بنیادی میان مسلمان و کافر وجود دارد، از نجاست ذاتی کافر گرفته تا ارث، قرض، قصاص، دیه، ازدواج و مانند آن. کافر حتی از قدم گذاشتن به مسجد و شعاع وسیعی پیرامون کعبه حرم منع شده است. اما مهمترین کارکرد اسلام آوردن حفظ خون است. یعنی در نظام فقهی سنتی موجود حق حیات با اسلام آوردن تضمین می شود. برخی کسانی که اسلام را قبول ندارند مانند مرتدان یا کافران حربی حق حیات ندارند. شماری از نامسلمانان تحت شرایط خاصی حق حیات دارند. از حق حیات مشروط برخوردارند مانند کافران ذمی. اما تنها کسی که در حق حیاتش مناقشه نمیتوان کرد مسلمان است.
اگر کسی از ترس جانش و بدون آنکه به حقیقت ایمان آورده باشد به مسلمان شدن تظاهر کند، به محض اظهار شهادتین ریختن خون او حرام می شود. در این نکته در میان مسلمانان خلافی نیست. از میان روایت‌های بسیار یکی آن است که پیامبر گفت: همینطور با مردم می جنگیدم تا می گفتند لا اله الا الله، تا این را می گفتند خون و مالشان را ایمن می شد. حساب واقعی امر با خداست. پس اسلام آوردن حتی اگر زیر برق آخته شمشیر جنگاوران مسلمان نیز باشد، از نظر فقه اسلامی مقبول است و دارای پیامدهای حقوقی بنیادی و فراوانی است. آیین تشرف به اسلام و فارغ از هر گونه تشریفات است. یکی از ساده ترین آیین‌های تشرف است. اما خروج از اسلام یکی از سخت‌ترین مجازات‌ها را در پی دارد. مرتد را بکشید. اجماع فرقه ها. از سوی دیگر بنابر روایت‌های بازگفته از پیامبر، از اسلام برگشته مرتد را باید کشت. در این قول ظاهراً میان فرقه ها، مذاهب و مکاتب کلامی و فقهی اسلامی خلافی نیست. اختلافی اگر هست بر سر چند و چون است. برخی مانند حنفی ها باور دارند باید اسلام را بر مرتد عرضه کرد. شاید او گرفتار شک و خطا شده باشد. حتی شماری از فقیهان حنفی میگویند باید 3 روز مرتد را به زندان انداخت. شاید به خود آمد و توبه کرد. اما همینان میگویند سرانجام اگر اندرز و مهلت افاقه نکرد و مرتد توبه نیاورد، باید او را کشت. در شکل کشتن نیز قولها فراوان است: سربریدن، سوزاندن و به صلیب کشیدن. شماری از صحابه سوزاندن مرتد را منع کردند و گفتند مرتد را بکشید و نسوزانید. حتی خلاف در این هست که کشتن مرتد وظیفه حکومت است یا فرد مؤمن. اما اینکه مرتد باید کشته شود ظاهراً موضوع اختلاف نیست. اختلاف اگر هست در این است که آیا مهلت توبه می شود داد؟ به ویژه ابو حنیفه برخلاف نظر اکثریت تأکید کرده به زنی که از اسلام برمیگردد باید مهلت داد توبه کند، ولی اگر توبه نکرد باید او را کشت. به سخن دیگر فقیهان فرقه های مختلف در مورد جواز پذیرش توبه مرتد اتفاق نظر ندارند، ولی مرتدی که بر ارتداد خود پای می فشارد بی هیچ تردید و پرسشی باید کشته شود. تاریخ ارتداد، تاریخ سرکوب و خاموشی. تاریخ ارتداد در اسلام هنوز نوشته نشده است. نوشتن چنین تاریخی بسیار دشوار است. تاریخ اسلام را تا عصر جدید مسلمانان نوشتند، فاتحان و پیروزمندان. تاریخ مکتوب درباره مرتدان، شکست خوردگان و سرکوب شدگان به سختی سخن میگوید و جز به کوتاهی و نکوهش چیزی آشکار نمی کند. حکم به قتل مرتد از روزگار پیامبر تا روزگار ما صادر و اجرا شده است. آن حدیث صحیح بخاری معروف است که جمعی از قبیله اکل نزد پیامبر آمدند و ایمان آوردند، ولی آب و هوای مدینه سازگار طبعشان نیفتاد و بیمار شدند. بیمار گفت به اطراف مدینه بروید و از شیر و ادرار شتران بنوشید تا درمان شوید. بهبود یافتند اما از اسلام برگشتند. چوپان را کشتند و شتران را بردند. به دستور پیامبر مسلمانان آنان را تعقیب و بازداشت کردند. پیامبر دستور داد دستان و پاهای آنان را بریدند و چشمان آنان را میل داغ کشیدند. پیامبر گفت دست و پای آنان باید بریده بماند تا آنان جان دهند. در کتاب سنن ابو داوود آمده است امام علی نیز شماری از کسانی را که از دین برگشتند در آتش سوزاند. پژوهشگر تاریخ ارتداد تنها نمیتواند به کتاب‌های حدیث بسنده کند. نام و ناکامی مرتدان و ملحدان را در هر کتابی در تاریخ اسلامی باید جست، به ویژه کتاب‌هایی که در قلمرو ادب نوشته شده‌اند، مانند کتاب بسیار مهم ابوالعلاء معری، رساله آمرزش که یکی از بدیعی ترین آثار در سراسر تمدن اسلامی است.
معری که خود از مرتدان و ملحدان و تکفیر شدگان تاریخ اسلام شمرده می شود، در این کتاب نام بسیار کسان را آورده که گستاخانه دعوی بیدینی می کردند یا تدین را مایه تزین ساخته بودند و با دلی کافر نقاب دینداری به چهره می زدند تا نان و نامی فرادست آورند. در همین کتاب برای نمونه معری می گوید دعبل خزائی که به خاطر اشعار مداحانه اش سخت مورد احترام شیعیان است، هم پیاله ابو نواس بود و بی تردید دین نداشت و تنها به خاطر تکسب به تشیع تظاهر می کرد. تاریخ ارتداد تاریخ ایمان نیز هست. نوشتن تاریخ یکی بدون دیگری ممکن نیست. تاریخ ارتداد می تواند همه آنچه را که در تاریخ ایمان به عمد یا سهو فراموش شده به یاد آورد. همه آنچه خودآگاهانه و ناخودآگاهانه کنار گذاشته، حذف و طرد و سرکوب شده، همه را برآورد و پیش چشم بگذارد. تدوین علمی تاریخ ارتداد تاریخ ایمان را سراسر دگرگون خواهد کرد. تاریخ ارتداد شاخه‌ای بنیادی از تاریخ فرهنگ ماست. تاریخ چیزهایی که امکان گفته شدن داشت و چیزهایی که باید پنهان می‌ماند. تاریخ ممنوعها و مباحها، تاریخ آنچه معقول قلمداد می‌شد و آنچه جاهلیت، خرافه و جادوگری به شمار می‌رفت. تاریخ اوراق سوخته، کتب ضاله، سرهای بردار رفته، تاریخ خون و آزادی. تاریخ ارتداد بخشی مهم از تاریخ اقتدار سیاسی در فرهنگ اسلامی است و ساختارهای نظری و عینی و نهادی که این نوع خاص اقتدار را تولید یا تقویت می کردند. این تاریخ لایه‌ای ستبر از تاریخ روان و زبان و جهان ماست. فقه، تاریخمندی و اجتهاد در اصول. احمد قابل فتوایی تازه درباره ارتداد را پیش می کشد. حکم ارتداد حکمی سیاسی است و محدود به دوران تثبیت ایمان مؤمنان. حکم ارتداد ربطی به تغییر عقیده ندارد. در اسلام تغییر عقیده مجازاتی دنیوی در پی ندارد. از نظر شریعت محمدی دین تقلیدی واجد ارزش نیست و در قرآن آیاتی در مذمت تقلید دینی از پدران و نیاکان آمده است. حکم سیاسی اصطلاح شناخته شده ای در فقه اسلامی نیست و هیچ فقیهی تاکنون حکمی را به سبب آنکه حکمی سیاسی بوده محدود به زمان پیامبر نکرده و اعتبار امروزینش را نفی ننموده است. ایشان باید شرح دهند مرادشان از حکم سیاسی چیست و معیار سیاسی بودن غیر دینی بودن یا موقت بودن یک حکم چیست. اگر محکی شفاف برای تشخیص سیاسی بودن یک حکم وجود نداشته باشد، چرا نتوان گفت که بخش عمده شریعت، معاملات، عقود و ایقاعات و دیه و قصاص و خلاصه اجتماعیات و سیاسیات شریعت اسلام همه سیاسی هستند و محدود و منحصر به عصر پیامبر و مقتضیات قبیله‌ای جامعه او؟ چرا نتوان گفت که بخش عمده‌ای از احکام فقهی به ویژه در زمینه اقتصادی با هدف ضربه زدن به اقتصاد کافران و مشرکان پدید آمده و در نتیجه در زمانه ما معنا ندارد؟ مثلا چرا نگوییم شراب حرام شد چون تجارت شراب در مکه به دست کافران بود و تحریم شراب می توانست ضربه‌ای کاری به دشمنان پیامبر بزند؟ قولی که از نظر تاریخی قابل بحث و توجیه است. آنچه پیامبر گفت و کرد یا بدان اعتراضی ننمود، قول، فعل و تقریر پیامبر در تاریخ فکر اسلامی یا سنت خوانده شده یا سیره. معمولاً سنت آن دسته از اقوال و افعال و تقاریر پیامبر است که برای همه مسلمانان در همه ادوار حجت و فریضه است. سنت به این معنا دومین منبع فقه اسلامی پس از قرآن است. سیره آن دسته از گفتار و کردار پیامبر است که یا به منش پیامبرانه او پیوند دارد،
مانند شمار همسران پیامبر یا احوال شخصیه‌ای که به زندگی روزمره مربوطند و ارزش هنجاری برای مسلمانان ندارند. مثلا اینکه پیامبر چه نوع غذایی را دوست داشته یا چه رنگی را. بنابراین دو چیز در تاریخ زندگی پیامبر وجود دارد که الگو نیست. یکی آنچه محمد در مقام پیامبر انجام میداد و فقط منحصر به پیامبر است و دوم آنچه در مقام فردی عادی انجام میداد. اما پیامبر تنها پیامبر نبود، بیانگر شریعت، قاضی و حاکم یا رئیس حکومت نیز بود. معمولاً مسلمانان باور دارند محمد در این شؤون خود اسوه و الگوست. معیار احکام فقهی است، یعنی مسلمانان باید از پیامبر تقلید کنند. می‌دانیم که هر یک از آیه‌های قرآن در شرایط تاریخی مشخصی نازل شده‌اند. هر یک شأن نزولی داشتند. همچنین اقوال و افعال و تقاریر پیامبر نیز هر یک به مناسبت پیش آمدی روی داده یا گفته شده است. این موضوع متألهان اسلامی را برانگیخته تا نسبت میان موقعیت تاریخی و حجیت یا اعتبار فراتاریخی احکام قرآنی یا نبوی را روشن کنند. تقریباً اغلب متألهان در تاریخ اسلامی باور داشتند که موقعیت تاریخی نزول آیه یا بیان حدیث حکم آمده در آیه یا حدیث را محدود به زمان نمی کند. به سخن دیگر درست است که این آیات و روایات در موقعیتی تاریخی آمدند اما اعتباری همیشگی دارند و حلال محمد حلال الی یوم القیامه و حرام محمد حرام الی یوم القیامه. تنها در صورتی حکم محدود و منحصر به موقعیت تاریخی خود می شود که دلیل و قرینه روشن و محکمی وجود داشته باشد. به اصطلاح علم اصول فقه، احکام فقهی از نوع قضایای حقیقیه است، نه خارجیه. بنابراین وقتی پیامبر گفت مرتد را بکشید، اصل این است که سخنش بیان حکمی فراتاریخی و همیشگی است. اگر کسی مدعی شود که این حکم تاریخی است، یعنی فقط در زمان پیامبر و در مورد مرتد یا مرتدان خاصی صدق می کند، باید دلایل قوی و قرائن محکم در پشتیبانی دعوی خود بیاورد. شاید آقای قابل به پیامد سخن خود آگاه نباشد. سیاسی دانستن برخی احکام در زمانه پیامبر راه را برای این قول می گشاید که بخش عمده‌ای از احکام شریعت در عصر امروز منسوخ هستند. این سخن را با رویکردهای مختلفی می توان توجیه کرد، جز با رویکرد فقه سنتی که آقای قابل مبانی خود را وامدار آن است. مبانی موجود فقهی به هیچ روی تاریخمندی احکام شریعت را به در مقام یک اصل پایه بر نمی‌تابد. هر کس در هر شاخه علمی می‌تواند سخن تازه‌ای بیاورد. برای اینکه سخن در جامعه عالمان آن رشته مقبول و موجه باشد، نوآور ناگزیر است شرح دهد چرا پیش از او کسی چنین قولی نیاورده است. به ویژه در زمینه‌هایی چون فقه که سنتی هزار و اندی ساله در پشت دارند. آقای قابل به قاعده باید بتواند تبیین کند چرا این قول بدیع در تاریخ فقه غایب است و چگونه ناگهان نظری مانند فتوای آقای قابل میتواند از پی اجماعی کم نظیر بر سر حکم ارتداد پدید آید. باید روشن کرد چرا طی سده‌های پیاپی از دوران پیامبر تا کنون هیچ کس به چنین درکی از مسئله ارتداد دست نیافته است. آقای قابل یا باید به اسناد فقهی و روایی تازه‌ای دست یافته باشد یا به روش تازه‌ای در فهم اسناد موجود. سخنان ایشان از هیچ کدام گواهی نمی کند. ایشان به آسانی تاریخ فقه را یک سو می نهد. هر امر نوعی باید نسبت خود را با تاریخ کهنه باز نماید. اسلام، تقلید و اجبار. آقای قابل گفتند چون در اسلام تقلید ممنوع است، پس کسی که تحقیق کرد و تشخیص داد دینی دیگر یا بیدینی بر اسلام ترجیح دارد نباید کشته شود. عقیده چیزی نیست که بتوان کسی را بر آن اجبار کرد. این سخن به ظاهر آراسته است، ولی از یک سو مسئله ارتداد را در کنار رشته‌ای دیگر از مسائل علم کلام قرار نمی دهد
و آن را از سیاق الهیاتی خود جدا در نظر می‌گیرد و از سوی دیگر تاریخ اسلام را نادیده می‌انگارد. آنچه اجبار بدان ممکن نیست ایمان است، نه اسلام. در سطور بالا آوردم که قرآن این تمایز را به روشنی تصریح می‌کند. اما ایمان مسئله حکومت و فقه نیست. مسئله فقه هماره اسلام آوردن بوده است. در نتیجه پیامبر خود با کافران و مشرکان آنقدر نبرد می‌کرده و شمشیر می‌زده که اظهار اسلام می‌کردند. یعنی پیامبر برای مسلمان کردن کافران با آنان جنگ می‌کرده است. از این رو در روایت‌های بسیاری پیامبر به یاران خود در جنگ می‌گفت کسی را که اظهار اسلام می‌کند نکشید ولو اینکه می‌دانید او دروغ می‌گوید. در روزگار ما آیه لا اکراه فی الدین به ضرب المثل نفی اجبار در دینداری بدل شده است. مفسرانی مانند محمد حسین طباطبایی یا محمود طالقانی زیر تأثیر انتقادهای مستشرقان به اسلام این آیه را برخلاف سنت تفسیری معنا کردند. گذشته از آن که شمار فراوانی از مفسران این آیه را با آیات قتال و جهاد منسوخ می‌دانند، حتی علامه فقید طباطبایی نیز به عدم تضاد این آیه با آیات جهاد اشاره دارد. وی می‌نویسد این یکی از آیاتی است که دلالت می‌کند بر استوار نبودن اسلام بر شمشیر و خون. برخلاف محققان جعلی و غیره مستشرقان که پنداشتند اسلام دین شمشیر است و استدلال کردند به اینکه جهاد یکی از ارکان این دین است. اسلام خواستار اکراه و اجبار به دین نشده است. در ضمن بحث از آیات قتال به این زعم جواب دادیم و آوردیم جنگی که اسلام بدان فرا می‌خواند برای پیشبرد و گسترش دین با زور و اکراه نبود، بلکه برای احیای حق و دفاع از نفیسترین کالای فطرت یعنی توحید بود. ولی پس از آن که توحید به اندازه کافی در میان مردم رواج یافت و مردم به دین نبوت گردن نهادند ولو با گرویدن به یهودیت و مسیحیت، دیگر میان مسلمان و موحد جنگی نیست. تا به اینجا نویسنده از جناب طباطبایی نقل قول کرده بودند. آیت الله منتظری از جمله فقیهانی است که باور دارد در اسلام هر جهاد ابتدایی در نهایت جهاد دفاعی است. ایشان در مسئله 1935 رساله عملیه خود آورده است در حقیقت هدف از جهاد ابتدایی کشورگشایی نیست، بلکه دفاع از حقوق فطری ملت‌هایی است که توسط قدرت‌های کفر و شرک و طغیان از خداپرستی و توحید و عدالت محروم شدند. در نتیجه ایشان و بلکه قاطبه مفسران قدیم قبول دارند که جهاد برای موحد کردن مردم معنا دارد و در اسلام مشروع و حتی ضروری است. همه روایت هایی که در ذیل آیه لا اکراه فی الدین برای بیان شأن نزول آن آمده اشاره به سعی در مسلمان کردن کافر دارد. هیچ مفسری حتی طباطبایی در بحث ارتداد از این آیه بهره نمی گرفته است. یعنی اجبار کسی به دیندار شدن و ترک دین دو مسئله جدا هستند. بررسی دقیق آیه ها و روایت ها در باب اسلام آوردن، تقلید کردن و اجبار به دین گواهی می کند که اسلام تقلیدی یا اجباری هیچ یک مذموم نیستند، بلکه از درجات سافل ایمان هستند. هرگز در اسلام کسی به خاطر آنکه به تقلید از پدر خود مسلمان شده نکوهش نشده است. آیات مربوط به مذمت تقلید از پدران مربوط به کافران است، نه مؤمنان. اساساً در فقه اسلامی مهم نیست شما به چه دلیل مسلمان شده اید. وقتی شهادتین را بگویید مسلمانید و همه احکام فقهی مسلمانی بر شما جاری است. در هیچ کجای تاریخ فقه ارتداد به از دین برگشتن هوسبازانه و از دین برگشتن محققانه تقسیم نشده است. بسیاری از مرتدان، اگر نه اکثریت نزدیک به همه آنها، در تاریخ ارتداد در اسلام اهل فکر و ادب یا عرفان و فلسفه بودند. بردار رفتگان تاریخ ارتداد را بنگرید. حلاج و شیخ اشراق و ابن مقفع. زندیقان جهان اسلام از درخشان ترین ذهن‌های فرهنگ اسلامی بودند.
امتناع اجتهاد در فروع بدون اجتهاد در اصول. احمد قابل در پاره‌ای از نوشته‌های خود از شریعت عقلانی سخن گفته است. کوشش ایشان در صدور فتوای تازه در باب ارتداد نیز برای عقلانی فرانمودن شریعت است. عقلانی بودن شریعت را شاید به دو معنا بتوان فهمید. نخست، شریعت با عرف عقلانی ناسازگار نیست. دوم آنکه در فهم شریعت باید در کنار عقل از نقل نیز بهره گرفت. عقل نیز میتواند به دو معنا به کار رود: قوه عاقله یا فراورده های عقل بشری. به کار بردن فراورده های عقل بشری در فهم شریعت به معنای کاربست روش های علوم انسانی جدید در فهم متون و تاریخ شریعت است. به نظر می رسد این فقیه ارجمند بیش از آن که دغدغه روش شناختی و معرفت شناختی داشته باشند، می کوشند پاره‌ای از احکام فقهی را با عرف سازگار کند. همانطور که فقیهانی چون یوسف صانعی و ابراهیم جناتی این راه را می روند. فرایند سازگار کردن شرع و عرف اگر بر مبانی استواری پیریخته نشود، به معیارهایی دل بخواهی وابسته خواهد شد. آقای قابل تلاش می کند از مبانی قدیم فقه نتایج جدید بیاورد. فقه قدیم همه فرزندان خود را زاییده و دیر زمانی است که سترون است. اگر کسی خواستار نتایج تازه است، نه در فروع که باید در اصول دین اجتهاد کند. اگر کسی آهنگ عقلانی کردن دین را دارد، ناگزیر است از پایگاه علوم انسانی مدرن روش‌ها و فراورده‌هایش به فقه و الهیات بنگرد. بدون اجتهاد در اصول دین، سخن تازه فقهی جز از آشوب روش شناختی پرده بر نمیگیرد. شما می توانید پینویس‌های مربوط به این نوشتار را از صفحه 89 پی بگیرید الی صفحه 90. مخاطرات نگاه تاریخی به تشیع. نشر نخست، وبسایت رادیو زمانه، آذر ماه 1386، نوامبر 2007. ترجمه فارسی کتاب مکتب در فرایند تکامل، نوشته حسین مدرسی طباطبایی با مجوز وزارت ارشاد دولتی به انتشار رسید. از آنجا که وزارت ارشاد دریافتی آخرالزمانی از امام 12 شیعیان دارد، نشر این کتاب بیشتر به طنز می‌ماند. بیهوده نیست که دیری از انتشار آن نگذشته، مجادلات فراوانی را در حوزه علمیه برانگیخت و نهادها و رسانه‌های نزدیک به حکومت مذهبی در ایران واکنشی قابل پیشبینی به آن نشان دادند. روزنامه جمهوری اسلامی در شماره روز یکشنبه 11 آذر ماه نویسنده کتاب را روحانی فاسدی خواند که با فریبکاری شیادانه در نوشته خود کوشیده است اصل وجود امام زمان علیه السلام را مبهم بنمایاند. کتاب مکتب در فرایند تکامل. کتاب مکتب در فرایند تکامل با عنوان فرعی نظری بر تطور مبانی فکری تشیع در 3 قرن نخستین، ترجمه کتاب بحران و تثبیت در دوره تکوینی اسلام شیعی. ابو جعفر ابن قبی رازی و سهم او در اندیشه شیعی امامی است که در سال 1993 از سوی انتشارات داروین در شهر پرینستون منتشر شد. ظاهراً هاشم ایزدپناه کتاب را در همان سالها به فارسی ترجمه کرد و نسخه های کپی شده آن حتی در شهر قم دست به دست می گشت. اما با مجوز وزارت ارشاد کتاب حدود 2 ماه پیش به طور عمومی و رسمی منتشر شد و در صدر جدول کتاب‌های پرفروش قرار گرفت. سعید بهمنپور، روحانی نزدیک به بیت رهبر جمهوری اسلامی، در مصاحبه‌ای با ویژه‌نامه دین و مدرنیته از نخستین کسانی بود که به این کتاب اشاره کرد و دیدگاه‌های محسن کدیور را زیر تأثیر آن دانست. از نظر آقای بهمنپور، روش بکار رفته در کتاب مکتب در فرایند تکامل در ادامه سنت شرق شناسانی چون
ایگناز گولزیهر و یوزف شاخت است. از نگاه این روحانی، شاخت در کتاب مقدمه‌ای بر فقه اسلامی می‌کوشد که ثابت کند فقه اسلامی در یک فرایند تاریخی درست شده و اصلاً حقیقتی ندارد. نویسنده کتاب حسین مدرسی طباطبایی دانش آموخته حوزه علمیه قم است. وی که دارای اجازه اجتهاد است، پیش از انقلاب یکی از شاگردان مرتضی مطهری بود و به توصیه او راهی آکسفورد شد و در زمینه فقه اسلامی با رساله خراج در فقه اسلامی نشر یافته در 1983 در لندن دکترا گرفت. وی با نوشتن کتاب‌هایی چون درآمدی بر فقه شیعی 1984 لندن، بحران و تثبیت در دوره تکوینی اسلام شیعی 1993 پرینستون و نیز سنت و بقا بررسی کتاب شناختی ادبیات شیعه اولیه به یکی از برجسته ترین پژوهشگران سنت شیعی در جهان بدل شد. وی که امسال در دانشگاه هاروارد استاد میهمان است، پژوهشگر ارشد مدرسه امور روابط عمومی و بین الملل و نیز استاد مطالعات خاور نزدیک دانشگاه پرینستون در آمریکاست. در زبان فارسی از حسین مدرسی از جمله کتابی در 2 جلد با عنوان زمین در فقه اسلامی در سال 1362 نشر یافته است. نگاه تاریخی رویاروی نگرش الهیاتی. کتاب مکتب در فرایند تکامل تبیینی تاریخی از زمینه پیدایش مذهب تشیع به دست می‌دهد که آشکارا رویاروی نگرش کلامی و عقیدتی به آن می‌ایستد. در نگرش الهیاتی به تشیع، مذهب شیعه از آغاز همین گونه بوده که امروز هست و آن صورتی از مذهب که مفسران رسمی آن ترویج و تبلیغ می‌کنند تنها شکل راستین و حقیقی آن است. در نگرش عقیدتی داده‌های تاریخی در پرتو اعتقاد تفسیر می‌شوند و آن بخش‌هایی از روایت‌های تاریخی که با اعتقاد جا افتاده امروزی سازگار نیستند کنار زده و حذف می‌شوند. در نگرش اعتقادی چیزی به نام تحول و تطور عقیده‌ها و اندیشه‌ها وجود ندارد و عقیده‌ها همان گونه که امروز هستند زاده شده‌اند. تبارشناسی اندیشه‌ها و کاوش درباره زمینه‌های تاریخی پیدایش عقیده‌ها در نگرش عقیدتی معنا ندارد. این گونه است که تاریخ بدون هیچ گسستی و ناهمبستگی فرانمود می‌شود. تاریخ به سان سطح صاف و بیخش و شکاف و رشته‌ای پیوسته است. ولی در نگاه تاریخی همه اندیشه‌ها تاریخمندند. هیچ کدام به صورتی که امروزه وجود داشتند در گذشته نبودند و همه چیز همواره در درون چارچوبی انسانی و محدودیت‌های تاریخی پدید آمده و تغییر شکل دادند. در نگاه تاریخی، تاریخ پر از شکاف و گسست و ناهمواری و پسروی و پیشروی است و زمین تاریخ سنگلاخی‌تر از آن است که به عقیده‌ای مجال دهد فراتر از شرایط و امکانات اقتصادی، سیاسی و اجتماعی بایستد و از هیچ امری ورای خود اثر نپذیرد. کاربرد روش تاریخی در فهم تشیع. مدرسی طباطبایی در کتاب مکتب در فرایند تکامل روشی را برای تحلیل دوره تکوین تشیع در پیش می‌گیرد که یکسره در سنت و فرهنگ مسلط شیعی غایب است. مفسران رسمی و متعلهان و متکلمان شیعه دغدغه تاریخ را ندارند و عقیده‌ها را تاریخمند نمی‌بینند، بلکه در تاریخ عقیده‌مندانه نظر می‌کنند. برای آنان تاریخ ابزاری برای اثبات اعتقادات رسمی و راستکیشانه است. در این نگرش حتی ثقه و عادل بودن راویان حدیث نیز با اعتقاد اثبات می شود. اگر راوی حدیثی اعتقاد به تشیع نداشته باشد، راستگو بودن او در درجه دوم اهمیت است. آن چیزی از روایت‌های تاریخی برگرفتنی و پذیرفتنی است که در خدمت اثبات مدعیات اعتقادی باشد، وگرنه باید دور ریخته یا توجیه شود.
مثلا اگر روایت‌های فراوانی شاهدان باشند که شیعیان دوران اولیه مقامی مانند عصمت برای امامان خود قائل نبودند و با آنان مانند رهبری سیاسی برخورد می‌کردند، از نظر متکلمان و مفسران رسمی شیعه مقبول نیست. زیرا عصمت به نظریه‌ای مناقشه ناپذیر درباره امامان بدل شده که هیچ چون و چرایی در آن روا نیست. یا اگر روایت‌های پرشماری نشان دهند که اغلب شیعیان تا سده 6 هجری قرآن موجود مصحف عثمان را تحریف شده می‌دانستند و به قرآنی شیعی باور داشتند، برای مفسران راستکیش امروز شیعی پذیرفتنی نیست. زیرا نظریه عدم تحریف قرآن امروزه به گفتاری چیره و مسلط بدل شده است. تاریخی نگری نگاهی است که تقریباً با ریشه داشتن در اندیشه دوران روشنگری از آغاز سده 20 به روشی ناگزیر در تاریخ نگاری مقوله ها و ایده های علوم انسانی و اجتماعی بدل شد و رفته رفته در منظومه فکری علوم انسانی مدرن مشروعیت فراوان یافت. به ویژه مکتب تاریخ نگاری آنال در تبیین روش شناختی تاریخ نگاری نوین سهمی چشمگیر گذارد. امامت تبیینی تاریخی. تاکنون تفسیر معنا و مبنای امامت شیعی بیشتر از نگاه اعتقادی و به دست مفسران رسمی و متعلهان شیعی صورت گرفته است. کتاب مکتب در فرایند تکامل از معدود کتاب‌هایی است که به دست عالمی شیعی اما با تربیتی مدرن در تاریخ نگاری نوشته شده است. مدرسی طباطبایی در این کتاب شرح می‌دهد که تصور شیعیان از امام و مقام او در آغاز چگونه بود و بعدها طی قرون نخستین اسلام و زیر تأثیر شرایط دگرگون شونده تاریخی چه سان تحولاتی را از سر گذراند. عقیده امامت در آغاز آن شکل و شمایلی را که امروز داراست نداشته است. برای شیعیان نخستین امام کسی بود که تدبیر امر دین و دنیا در دست او بود. با این همه علی ابن ابی طالب امام نخستین شیعیان تنها پس از حدود 25 سال توانست قدرت سیاسی را به دست گیرد. همچنین حسین ابن علی امام سوم شیعیان در جنگ با یزید خلیفه اموی کشته شد. مدرسی در کتاب خود توضیح می‌دهد که شیعیان باور داشتند کسی سرانجام قیام خواهد کرد و داد و خون حسین را خواهد خواست و حکومت را به امام شیعی باز خواهد گردانید. روایت‌های تاریخی بسیاری هست که شیعیان از باقر و صادق امامان 5 و 6 شیعیان می‌خواستند قیام کنند، اما آنان نپذیرفتند و صلاح را در قیام ندیدند، اما وعده دادند که قائم خواهد آمد. امام صادق شیعیان را از هر گونه فعالیت سیاسی پرهیز داد و از آنان خواست برای تشیع تبلیغ نکنند و نیروی تازه نگیرند و تصریح کرد که وی قائم نیست. سرباز زدن به ویژه امام صادق از قیام بسیاری شیعیان را سرخورده و مأیوس کرد. در برخی روایت‌ها امام وعده داد که قائم 15 روز پس از قتل محمد ابن عبدالله ابن نفس زکیه ظهور خواهد کرد. این و دسته‌ای دیگر از روایت‌ها نشان می‌دهند که انتظار ظهور قائم برای شیعیان امری موکول به آینده‌ای نامعلوم نبوده و شیعیان توقع داشتند قائم در عصر آنان بر حاکمان عباسی شورش کند و قدرت سیاسی را به دست امام بدهد. همچنین شیعیان در زمان امام باقر و صادق تصوری از 12 امام نداشتند. مدرسی طباطبایی با بررسیدن روایت‌های تاریخی نشان می‌دهد که عقیده به 12 امام یا تشیع اثناعشری باوری بود که خرده خرده و در پی تحولات تاریخی پدید آمد. عصمت امام و مبالغه گران شیعه. در باب عصمت امام طباطبایی تبیین می‌کند که این نظریه در اصل ابداع هشام ابن حکم بود تا امامان از بدبینی‌های مفرط و رو به گسترش شیعیان درباره آنان حفظ شوند.
بسیاری از بزرگان شیعه نسبت به امام باقر و امام صادق گمان بد می بردند و تصور می کردند که آنان وظیفه سیاسی مقام امامت را به درستی انجام نمی دهند و سکوت و سلامت را بر قیام و شورش برگزیدند. در همین دوران جماعتی اندک از شیعیان تصوری مبالغه آمیز را از امام پرورش می دهند که بر پایه آن امام دارای مراتب و مقاماتی مابعد طبیعی است. این جماعت که بعدها غلات یعنی مبالغه گران نام گرفتند در پی آن بودند که با تأکید بر مرتبت هستی شناختی امام جنبه سیاسی وی را در پرده و سایه اندازند. شیعیان می‌پرسیدند اگر امام قیام نکند پس چه سودی در مقام امامت است؟ غالیان پاسخ می‌دادند امام واسطه فیض الهی و سبب آفرینش و بقای موجودات است و اگر امام نباشد زمین مردمان خود را فرو می‌گیرد. بخش عمده‌ای از کتاب در شرح شرایط تاریخی پیدایش عقاید مبالغه‌گران شیعی یا گرایش غلو در میان شیعیان است. انتخاب کودک 7 ساله به عنوان امام جواد بدون رواج نظریه‌ای مابعد و طبیعی درباره امام ممکن نبوده است. در این نظریه که مقام امامت به الوهیت برکشیده می شود، امام فردی غیرعادی است که مانند مسیح در گهواره خود سخن می گوید و رشد فیزیکی غیر متعارف دارد و هر ماه به اندازی 1 سال بزرگ می شود و قد می کشد. مقامی که هرگز پیامبر اسلام برای خود قائل نبود و خود را بشری مانند دیگران می دانست. مدرسی طباطبایی روشنگری تاریخی بسامانی آورده است درباره تردیدهایی که شیعیان نسبت به قابلیت کودک امام رضا برای به عهده گرفتن مقام امامت داشتند. شیعیان بسیاری باور داشتند که امام دانش دین را می آموزد و در نتیجه می پرسیدند که کودک خردسالی که هنوز به مقام تفقه و اجتهاد در دین نائل نیامده چگونه می تواند فرقه ای را رهبری کند. پیدایش تشکیلات مالی امام. کتاب مکتب در فرایند تکامل شرح می دهد که امام باقر و صادق گرفتن مالیات دینی یا خمس را جایز نمی دانستند و اخذ آن را حق انحصاری قائم می انگاشتند. اما امام هفتم کاظم نهاد نیابت را بنیاد گذارد و سرانجام امام نهم جواد شبکه‌ای از نایبان و کارگزاران را تشکیل داد که به نیابت از امام خمس شیعیان را گردآوری کنند. دفتر مالی امام نقش مهمی در گسترش قدرت وی ایفا کرد، اما پرسش‌های فراوانی را درباره حق امام در اخذ خمس در میان شیعیان برانگیخت. بر پایه متون تاریخی نایبان امام دهم هادی به امام گزارش دادند که در برابر تردیدها و پرسش‌های فراوانی درباره حق اخذ خمس قرار دارند، تا آنجا که شیعیان زیدی امام هادی را متهم کردند که در هر شهری کارگزاری تعیین کرده تا خمس را گردآوری کند و پولها را برای خود صرف می کند به جای آنکه به نیازمندان ببخشد. در دوران امام 11 عسکری بود که تأکید بر حق امام در اخذ خمس پررنگتر شد و امام حسن عسکری خودداری از پرداخت خمس به نایبان خود را برابر با کفر اعلام کرد. با این همه فساد مالی در میان کارگزاران بالا گرفت. بسیاری از آنان پول خمس را برای امامان نمی‌فرستادند و در نتیجه امام شماری از آنان را که پیشتر معتمد و نزدیک به وی بودند عزل کرد و خارج از مذهب تشیع دانست. بحران شیعه و ظهور مهدی. برآمد این شرایط گواه بحران فزاینده‌ای در میان جماعت شیعه بود. بحران از زمانی بالا گرفت که معلوم شد امام 11 با وجود داشتن زنان و کنیزان بسیار فرزند پسر ندارد. برآورده نشدن انتظار شیعیان برای ظهور قائم و نگرانی آنان درباره آینده این فرقه مسئله نداشتن پسر و جانشین را برای امام 11 به مشکلی حیاتی بدل می کرد. بحرانی که از دوران امام صادق آغاز شده بود موجب شد فرقه های شیعی تازه‌ای مانند اسماعیلیه پدید آید و بسیاری از شیعیان نیز به مذهب اهل سنت و جماعت بگروند.
خطر پراکندگی و انحلال پیروان امام عسکری را تهدید می‌کرد. در کتاب مکتب در فرایند تکامل تصویر تاریخی شگفت‌انگیزی از رقابت فرزندان امامان بر سر قدرت به دست داده شده است. عثمان بن سعید العمری که نخست نایب مالی امام هادی و سپس سرپرست مالی امام حسن عسکری شد، نقش مهمی در رهبری فرقه شیعه بازی کرد. عثمان بن سعید از جانب بسیاری شیعیان مظنون بود به اینکه دستگاه مالی امام را به سود خود اداره می کند و حتی نامه‌های جعلی با خطاهای نحوی از سوی امامان برای پیروان آنان می‌فرستد. کتاب مدرسی طباطبایی نزاع میان وکیلان و نایبان مالی امامان را به تفصیل شرح می کند و نقش آنان را در تثبیت اعتقاد به امام و مقام وی باز می نماید. امام 11 بدون برجای گذاشتن برادر یا پسری جهان را بدرود گفت. عثمان بن سعید در مقام مهمترین وکیل امام بیدرنگ اعلام کرد امام 11 فرزند پسری داشته که در خفا به دنیا آمده است و هیچ کس او را ندیده و پیش از قیام وی نیز او را نخواهد دید. عثمان بن سعید به شغل خود در مقام رئیس دیوان نیابت امام ادامه داد و همچنان به اخذ و گردآوری خمس پرداخت. عثمان بن سعید ادعا می کرد که تنها او به امام دسترسی دارد و از وی دستورالعملهای لازم را می گیرد. ادعاهایی که بسیاری از شیعیان با بدگمانی آن را می شنیدند. آن دسته از شیعیانی که بدین عقیده گرویدند به نوشته مدرسی طباطبایی هرگز گمان نمی بردند که دوران غیبت بسیار طولانی خواهد شد، زیرا همواره این تصور القا شده بود که قائم به زودی می آید و بساط حکومت عباسیان را بر می چیند و به شیعیان قدرت می بخشد. وجود تاریخی فرزند امام عسکری در این دوران بود که تصور مهدی زاده شد، کسی که پیش از پایان جهان می آید و جهان پر از ستم و ظلم را آکنده از عدل و داد خواهد کرد. مهدی انگاره‌ای بود که از پیشترها وجود داشت، ولی هرگز کسی تصور پایان جهان را به دست فرزند پنهانزاده امام 11 شیعیان نمی برد. در این دوران اعلام شد که تنها 4 نایب خاص امکان دستیابی به فرزند امام حسن عسکری را دارند و شیعیان باید تنها از طریق این 4 تن با وی ارتباط برقرار کنند. نایب 4 پیش از مرگ خود اعلام کرد که با رفتن وی از جهان دیگر کسی امکان دیدار مستقیم امام 12 را نخواهد داشت و دوره غیبت کبری آغاز خواهد شد. مفهومی که تا آن زمان برای شیعیان ناشنیده و ناآشنا بود. در حالی که هیچ تاریخ نگار کهن یا نوعی در وجود تاریخی شخصیت‌های اسلامی و در صدر آنان پیامبر اسلام تردید نکرده است، وجود تاریخی فرزند امام حسن عسکری از آغاز در محل تردید و پرسش بوده است. نه زمان زایش، نه نام مادر، نه زمان فرو رفتن در چاه، نه زمان ظهور. هیچ یک درباره فرزند امام 11 معلوم و مورد اتفاق نیست. در ادبیات حدیثی درباره امام زمان و ظهور وی تشویش‌ها و تناقض‌ها آنقدر فراوان است که حتی مورخان دوران کلاسیک تاریخ اسلام مانند ابن خلکان نیز بدان اشاره کردند. از دوران روایت‌های مربوط به مهدی و آخرالزمان به دشواری می‌توان تصویری منسجم و یک دست بیرون کشید. مدرسی طباطبایی در کتاب مکتب در فرایند تکامل نشان می‌دهد که چگونه ضرورت‌های سیاسی برای حفظ، بقا و تثبیت جماعت و فرقه شیعی مفاهیمی الهیاتی را خلق کرد و پرورد. چگونه مفاهیمی مانند مهدی در بستر زمان زاده شدند و به نیازهای فرقه‌ای مذهبی پاسخ گفتند و نظامی از مقوله‌های عقیدتی و کلامی را به تدریج آفریدند. حقیقت تاریخی و روایت تاریخی. تصویر متفاوتی که حسین مدرسی طباطبایی در کتاب خود از پیدایش تشیع در 3 قرن نخستین اسلام پیش می‌گذارد حقیقتی تاریخی نیست.
حقیقتی در برابر حقیقتی که متکلمان و مفسران رسمی شیعه در میان می‌آورند. کار طباطبایی در مقام تاریخ نگار تنها به دست دادن روایتی تاریخی است. در الهیات گذشته یک مذهب به شکل حقیقتی تاریخی فرانموده می شود. تصویر متعلهان از گذشته تاریخی حقیقت کامل را درباره آن گذشته می گوید و به همین سبب است که چون و چرا کردن در آن تصویر به معنای مناقشه در اصول مذهب است، نه وارد شدن در کاوش و چالشی تاریخ نگارانه. فرض بنیادی تاریخ نگار نوین اما این است که حقیقت هر رخداد یک بار با رخ دادن آن ظهور کرده و برای همیشه نایاب و دور از دسترس شده است. در مقام تاریخ نگار تنها میتوان روشی انتقادی را در برخورد با متنها و داده‌های تاریخی پیش گرفت و روایتی منسجم و بسامان از آن به دست داد. روایتی که تاریخ نگار به دست می‌دهد روایتی است از میان روایت‌های بالقوه پرشمار. تاریخ نگاران دیگر می‌توانند در میان آیند و با بررسی تازه داده‌های تاریخی در دسترس یا پس از دستیابی به داده‌های تاریخی نویافته روایت تاریخی دیگری پیش کشند. هر روایت تاریخی تازه نقدی بر روایت تاریخی پیشین است و شستن و صیقل دادن روش تاریخ نگاری. اما هرچه باشد نسبتی با نظام فکری الهیاتی ندارد و هرگز نمیتواند مدعی فرانمایی صادقانه حقیقت قلمداد شود. واکنش بنیادگرایان در ایران به این کتاب عجیب نیست. تاریخی نگری دشمن تعصب است. غور در تاریخ و تبار ایده ها و عقیده ها یعنی کشف محدودیت های نظری و عملی آدمی و نیز اثرپذیری و اثرگذاری متقابل عقیده و شرایط تاریخی سیاسی، اجتماعی و اقتصادی. بنیادگرایان دشمنان تاریخی نگری هستند، زیرا عقیده را موجودی ماوراءالطبیعی و مجرد و منزه میپندارند و آن را ورای اثرپذیری از شرایط انسانی و تاریخی میشمرند. تقابل میان نگرش الهیاتی و نگرش تاریخی رویارویی بنیادی نیست که در عمل به دو نظام اجتماعی و سیاسی یکسر متفاوت خودکامه یا مداراگر می انجامد. می توانید پینویس‌های مربوط به این نوشتار را در صفحه 101 پیگیری کنید. تاریخ ظهور مجتهد در ایران. نشر نخست وبسایت BBC فارسی آبان 1384 نوامبر 2015. کتاب ایران نوآیین، دین و قدرت در امپراتوری صفوی نوشته رولاجوردی ابیصعب از آثار مهم در مبانی معرفت شناختی، تاریخی و جامعه شناختی فقه معاصر شیعه و نیز شناخت دوره بنیادی صفویه است. به رغم آنکه درباره دوره صفویه تاکنون آثار فراوانی به زبانهای گوناگون نشر یافته، موضوع پژوهش خانم ابیصعب مسئله است که ظاهراً تاکنون با رویکردی تاریخی بررسی نشده است. تشیع به مثابه ایدئولوژی حکومتی. پرسش پایه‌ای کتاب این است: بنیانگذاران سلسله صفویه چگونه تشیع را از مذهب یک فرقه به ایدئولوژی حکومت بدل کردند؟ تشیع برای بدل شدن به ایدئولوژی سیاسی در مبادی و مبانی شریعت چه تغییرات و اصلاحاتی روا داشته است و در نتیجه فقه چگونه از مجموعه دستورها و احکام فقهی به برنامه‌ای گسترده برای تدبیر سیاسی و اجتماعی جامعه بدل شده است. روشن است که این پرسش‌ها تنها پرسشی تاریخی درباره سلسله‌ای فرو افتاده در چند سده پیش نیست، بلکه پرسش امروز جامعه ایران نیز هست و همان گونه که نویسنده کتاب ایران نوآیین تصریح می‌کند، حکومت اسلامی در ایران کنونی برآمده از همان شالوده‌های فقهی و سیاسی است که در دوران صفویه بنا شده است. خانم ابیصعب در پژوهش تاریخی خود اشاره می‌کند که امپراتوری جوان صفوی برای موجه و مشروع کردن حکومت
به نظامی استاندارد و شهری از اعتقاد شیعی نیاز داشت. قزلباش‌ها دل در گرو تشیع عامیانه‌ای داشتند که تا اندازه‌ای بدعت‌آمیز به شمار می‌آمد و بیشتر اعیان، اشراف و دبیران ایرانی نیز سنی مذهب بودند. در نتیجه هیچ یک از این دو گروه نمی‌توانستند نظریه پردازان و مفسران نوع خاصی از تشیع باشند که به کار تأسیس امپراتوری تازه در ایران بیاید، مشروعیت دولت را توجیه کند و آگاهی اجتماعی تازه‌ای پدید آورد. میراث علمای شیعی جبل‌عامل. پایه‌گذاران سلسله صفوی کوشیدند تشیع را از مذهب یک فرقه به تشیعی دولت بنیاد بدل کنند، آن هم در دورانی که شمار فراوانی از عالمان شیعی در جبل‌عامل، اکنون در جنوب لبنان و آن هنگام در شام، به همراه خانواده خود از شام به عراق، مکه، هند و ایران مهاجرت می‌کردند. این عالمان در دربار و دیوان عثمانی که زیر سلطه مذهب تسنن بود کار و شغلی نمی‌یافتند و فقاهت شیعی آنان خریداری نداشت. حتی آزادی کامل برای اقامه حدود شرعی و اجرای احکام فقهی بر حسب فقه شیعه در روستاها و شهرهای منطقه جبل‌عامل نداشتند و از دیوانیان و کارگزاران حکومت عثمانی در بلاد خود خرسند نبودند. از این گذشته تنی چند از عالمان جبل‌عامل که درس فقه می‌دادند و خود را مجتهد می‌دانستند زیر فشار و تعقیب حکومت بودند و دست کم یکی از نامداران مجتهد، شهید ثانی، به دست محتسبان حکومت کشته شده بود. صفویان در این اندیشه افتادند که اجتهاد و برداشت عقل گرایانه از تشیع بیش از هر چیز دیگر میتواند به اقتدار سلطانی آنان مشروعیت ببخشد و در برابر رقیب سیاسی یعنی امپراتوری عثمانی حافظ و نماد اصالت اسلامی آنان باشد. برای نمونه شاه طهماسب صفوی به عالمان جبل‌عامل اعتمادی مطلق کرد و از آن میان خانواده کرکی و بزرگ آنان محقق کرکی را مستشار مؤتمن خیش ساخت. شیخ علی کرکی معروف به محقق کرکی و نویسنده کتاب پرآوازه جامع المقاصد که به عراق هجرت کرده و مهر و همدلی صفویان را بیدرنگ برانگیخته بود، امیدوار بود که در نظم سیاسی صفویه نقشی پررنگ بازی کند و مذهب حقه جعفریه را شالوده ساختار اداری، سیاسی و اجتماعی حکومت نوپای شیعی قرار دهد و اجرای یکی احکام شرع را ممکن گرداند. سلطنت شاه طهماسب با دعاوی تازه عالمان جبل‌عامل همراه بود که اولاً خود را در علم دین برتر از دیگران می‌انگاشتند و ثانیاً فقیه را نایب عام امام معصوم می‌دانستند و ثالثاً نقشی اساسی به فقیه در مشروعیت دادن به امپراتوری صفوی می‌دادند. این ادعاها که به فقیهان قدرتی سیاسی می‌بخشید و آنان را رقیب دبیران و اشراف ایرانی می‌کرد، به تنش میان فقیهان و اشراف و سرانجام پیروزی فقیهان بر اشراف انجامید، چرا که قزلباش‌ها حامیان قدرت فقیهان بودند. امیران قزلباش از دستیابی فقیهان به مناصب حکومتی استقبال می‌کردند تا دست اشراف و دبیران ایرانی را که صدر خوانده می‌شدند از ساختار سیاسی کوتاه کنند. در پایان سده 16 میلادی مجتهدان جبل‌عامل با اشراف زمیندار متحد شدند و در طبقه فرادست جامعه جای گرفتند و راه اقتدار اجتماعی خود و نفوذ در توده مردم را هموار کردند. پیوندهای شیعه عربی با تشیع ایرانی. کتاب ایران نوآیین پژوهشی تاریخی درباره پیوند میان تشیع عربی و تشیع ایرانی است و نشان می‌دهد که تفسیر مجتهدان جبل‌عامل چگونه در پیوند با مقتضیات سیاسی عصر صفوی تحول یافت و به تشیع تازه ایرانی مجال ظهور بخشید. از نظر خانم ابیصعب تشیع عصر صفوی گرچه با مهاجرت مجتهدان شیعه جبل‌عامل شکل گرفت،
با عناصر سراسر ایرانی درآمیخت و رنگ و بوی یکسره ایرانی یافت. او برخلاف بسیاری از نویسندگان ملیگرای عرب یا ایرانی باور ندارد که تشیع عصر صفوی سراپا وارداتی است، زیرا این تشیع در سرزمین‌های دیگر چنین بار و بری نداده و تنها در قلمرو ایرانی توانسته است به دین حکومت و ایدئولوژی امپراتوری بدل شود. نویسنده کتاب ایران نوآیین می‌اندیشد به جای بررسی تحول یک ایده یا فرهنگ بهتر است درباره فرایند اجتماعی پژوهش کنیم و انتقال یک فرهنگ به فرهنگ دیگر را در بستر تاریخی بررسیم و بیش از هر چیز به ساختار درونی و نیروهای تاریخی نهفته در فرهنگ میزبان، در اینجا ایران، توجه نماییم. او در این رویکرد از فیلسوف درگذشته عرب حسین مروه در کتاب گرایش ماتریالیستی در فلسفه عربی اسلامی نزعة المادیه فی فلسفه العربیة الاسلامیه تأثیر پذیرفته است. از دیدگاه کسانی چون حسین مروه، ظهور مفاهیم فلسفی، فقهی یا علمی تازه را تنها نمیتوان در درون دستگاه مفهومی و نظری و با توجه صرف به منطق اندیشه پژوهید، بلکه باید دید این مفاهیم در تخته‌بند کدام تحولات اجتماعی و مادی فزاینده‌ای پدید آمده اند و آرایش سیاسی و تضاد طبقاتی چه اندازه در شکل دادن و تولید ایده ها طی ادوار گوناگون تاریخی دست داشته است. به سخن دیگر، ایده ها و اندیشه ها به خودی خود نمی رویند و از خود تغذیه نمی کنند، بلکه در تعامل با شرایط و موقعیت های اجتماعی و سیاسی برمی آیند، می بالند یا می پژمرند. جذب خلاقانه فقه شیعه در ایران صفوی. این کتاب بررسی دقیقی است از دخالت و نقش فقیهان جبلعامل در تکوین نظریه شیعی حکومت و ابداع دوباره مشروعیت دینی برای نظام سیاسی. نویسنده کتاب ایران نوآیین در نگاه و رویکرد تاریخیش وامدار رفعت ابوالحاج پژوهنده دیگر عرب نیز هست. در پیروی از او باور دارد که در بررسی انتقال علم از مکانی به مکان دیگر نباید فریفته واژه واردات شد، چون بیش از آن که وارداتی در میان باشد، مسئله میزان پاسخگویی آن علم نو آمده به نیازهای سرزمین میزبان اهمیت دارد. سرزمین میزبان هر امر بیرونی را به صورتی خلاقانه جذب می کند و در درون خود می گوارد و آن را سرمایه‌ای برای تعریف خود از هویت می سازد. بدینسان تحلیل چگونگی جذب خلاقانه فقه مجتهدان جبلعامل در درون ساختار صفوی موضوع پژوهش کتاب ایران نوآیین قرار می گیرد. به نظر خانم ابی صعب، تلاش روحانیت در استقرار نظام شیعی ویژه‌ای از ایده‌ها و شعائر و مناسک فقهی تنها در پس زمینه فرهنگی فقیهان جبلعامل ریشه و مایه نداشت، بلکه بیشتر زمینه خود را در قلمرو اجتماعی ایرانی می‌یافت که آن ایده‌ها را پذیرفت، پروراند و دستکاری کرد و علم فقیهان جبلعامل را بیمیانجی در خدمت مشروعیت صفویه، ساختار حکومت و سیاست دینی قرار داد و با تحولات اجتماعی و مناسبات میان نخبگان لشکری و کشوری یا نظامی دیوانی تعامل نمود. با این حال کتاب ایران نوآیین بررسی دقیقی است از دخالت و نقش فقیهان جبلعامل در تکوین نظریه شیعی حکومت و ابداع دوباره مشروعیت دینی برای نظام سیاسی. به واقع فقیهان جبلعامل با نظریه کهن شیعه درباره حکومت درپیچیدند. حکومت از شؤون امام معصوم به شمار می رود، اما در سده‌های آغازین تشیع به خاطر غیبت وی حکومت در واقع به حالت تعلیق در می آید و اقامه حکومت منوط به ظهور امام 12 شیعیان می شود.
در پاسخ به نیاز حاکمان صفوی، فقیهان جبل‌عامل می‌کوشند حق الهی برای شاه فرض کنند و به اقتدار وی مشروعیت دهند. مفاهیم بنیادین سیاسی را از نظر فقهی موجه کنند و در اختیار نظام سیاسی بگذارند و در نتیجه اقتدار از دست رفته خود را در قلمرو عثمانی بازسازی کنند یا از نو بیافرینند. تحول نظام فقهی در پیوند با دولتداری. در حالی که بیشتر پژوهشگران فقه شیعه کوشیدند مفاهیم فقهی را بیرون از بستر اجتماعی و مناسبات قدرت بررسند، خانم ابیصعب تلاش می‌کند در کتاب خود تحول نظام فقهی را در پیوند با مناسبات قدرت در عصر صفوی تبیین کند. صفویان که در آغاز سده 16 میلادی در ایران برآمدند و تا بیش از 2 سده بر این سرزمین حکم راندند، نقطه عطفی چشمگیر در تاریخ ایران ارزیابی می‌شوند، چرا که توانستند تشیع را در ایران مذهب نهاد سیاسی و اجتماعی کنند و از شکل عقیدتی محض بیرون بیاورند. تاریخ نگاران گفتند که حمله مغول اگرچه رویدادی زیانبار برای قلمرو اسلامی بود، به سوس کردن شالوده قدرت خلافت اسلامی و نفوذ آن در ایران انجامید و راه را برای نیرو گرفتن و ظهور حکومت شیعی صفوی در ایران گشود و در نتیجه یورش ویرانگر مغول به ایران ارمغانی گرانبها برای تشیع گشت. بدون حمله مغول، دستیابی شیعیان به قدرت در ایران از نظر تاریخی امری دشوار اگر نه محال به چشم می آید. نویسنده کتاب ایران نوآیین تبیین می کند چگونه در عصر صفوی تشیع توده‌ای و بی‌مرکز به تشیعی زیر کنترل روحانیت و تحت ولایت فقیهان بدل شد. کتاب خانم ابیصعب با بررسی به ویژه اندیشه‌های 9 تن از فقیهان جبل‌عامل نشان می‌دهد که آنان پس از مهاجرت به ایران به چه ترتیب در دربار صفویان مقرب شدند و در دیوان مقام و منزلتی رسمی یافتند. آنها به حکومت صفویه مشروعیت بخشیدند، گرچه برخی از آنان خود در باطن به حقانیت حاکمان باور نداشتند. فقیهان جبل‌عامل که بیشتر از یک قبیله و خانواده بزرگ بودند و از پشتیبانی و همبستگی شبکه خانوادگی خود نیز بهره‌مند می‌شدند، در مدتی کوتاه به متولیان رسمی دین بدل گشتند و از شریعت بستری برای صدور احکام حکومتی و قانون‌های دولتی ساختند. جبل‌عاملیان از طریق ازدواج با اشراف و دبیران ایرانی نیز درآمیختند و حمایت آنان را نیز به تدریج از آن خود کردند. پیریزی شالوده‌های نظری حوزه علمیه. خانم ابیصعب نشان می‌دهد بذری که فقیهان جبل‌عامل کاشتند پس از 1 سده به میوه نشست. پس از افول کامل مکتب جبل‌عامل به منزله پدیده‌ای قومی و علمی، بدنه تازه‌ای از فقیهان شیعی ایرانی ظهور کرد که گفتار فقهی و شیعی را به میان حلقه‌های گسترده‌تری از مخاطبان برد. این فقیهان در عین اشغال مناصب سیاسی جایگاه خود را در حوزه علمیه و تعلیم و تربیت طلبه‌ها تقویت نمود و برای نخستین بار حوزه علمیه شیعه را در این اندازه و معیار در ایران پدید آورد. نویسنده کتاب ایران نوآیین به تفصیل قصه مبارزه گسترده فقیهان با صوفیان را باز می‌گوید و شرح می‌دهد که فقیهان چگونه تصوف را مذهب عوام و سرشار از بدعت و اتهام به دین می‌انگاشتند و از جمله زبان فارسی را که در انحصار صوفیان و مکتوبات عرفانی بود تسخیر کردند و با نوشتن فقه به زبان فارسی تفسیر شریعت مدارانه از تشیع را الگوی جا افتاده دینداری اجتماعی نمودند. همچنین نویسنده با موشکافی پیامدهای فارسی نویسی فقیهان عصر صفوی را در آن دوران باز نموده است.
همه فهم شدن فقه و عوامگیر شدن آن موجب شد بسیاری از اشراف و اعیان و نخبگان نیز با فقه آشنا شوند و آنقدر معرفت کسب کنند که در پاره احکام و فتاوی با فقیهان درافتند و رأی فقهی آنان را برنتابند. از سوی دیگر این کتاب نشان می‌دهد چگونه کرامت‌هایی که به صوفیان نسبت داده می‌شد از آن پس از فضائل فقیهان به شمار رفت، تا آنجا که برخی شاهان صفوی تاج خود را از فقیه دوران و مجتهد اعلم عصر دریافت کردند. این نتیجه تحولاتی گسترده در مبانی فقه و نیز تغییرات بنیادی در جامعه ایران و گسترش معرفت فقهی به منزله علم تدبیر جامعه بود. رولا جوردی ابی صعب که این پژوهش را در اصل برای رساله دکتری خود صورت داده، با چیرگی کم نظیر بر متون و منابع تاریخی به زبانهای فارسی، عربی، انگلیسی و فرانسوی اثری آفریده است که بیگمان دیر زمانی منبع کلاسیک در زمینه تاریخ فقه، نظریه سیاسی شیعه و نیز تاریخ عهد صفوی به شمار خواهد رفت. برخی تاریخ‌نگاران اندیشه سیاسی ایران تأکید کردند که مسائل تاریخ معاصر خود معاصر نیستند و در تاریخ گذشته ریشه دارند. اگر چنین باشد، کتاب ایران نوآیین یکی از مهمترین آثاری است که ما را به فهم نظام سیاسی حقوقی معاصر در ایران راهنمون می شود.